ذهن ما همانند یک کامپیوتره. هر گونه اون رو برنامه ریزی کنیم همان گونه کار میکنه. شما میتونید کامپیوتری با آخرین فناوری ها داشته باشید، آخرین و سریعترین مدل و با حد اکثر ظرفیت حافظه. اما اگر روی اون نرم افزار خرابی رو نصب کنید به درستی کار نخواهد کرد و از حد اکثر توانایی های سخت افزاری اون استفاده نخواهد شد. به طور مشابه هنگامی که خداوند شما رو خلق کرد گفت اشرف مخلوقات رو آفریدم. سخت افزار شما بی‌نقصه، به شما استعدادها و موهبت‌های منحصر به فردی عطا شده. علاوه بر این خداوند در همون ابتدا شما رو به گونه‌ای برنامه‌ریزی کرده بود که زندگی سرشار از موهبت، سلامتی و قدرت داشته باشید. این موارد در وجود شما حک شده بود. تو قادر به انجام هر کاری هستی. دست به هر کاری بزنی ثروت و موفقیت از آن توست. تو یک فرد پیروز هستی، نه یک قربانی. خالق شما را برای ثروت، فراوانی، موفقیت، زندگی سرشار از ایمان طراحی کرده بود. فرض کنید اون کامپیوتر قدرتمند به همراه نرم افزار مناسب باشه، اما بنا به دلایلی با نرم افزار نامناسب کامپیوتر به اصطلاح ویروسی بشه. در این صورت در مدت زمان کوتاهی سرعت کامپیوتر کم میشه. مشکل این نیست که اون کامپیوتر سخت افزار ضعیفی داره، بلکه مشکل اینجاست که نرم افزار اون آلوده شده. به طور مشابه دلیل اینکه زندگی سرشار از فراوانی رو تجربه نمی‌کنیم اینه که نرم افزار ما آلوده شده. دیگران به ما گفتن تو نمیتونی موفق بشی، تو با استعداد نیستی، هرگز نمیتونی از شر اعتیاد خلاص بشی، تو جذاب نیستی، تو دست و پا چلفتی هستی، هیچ امیدی به آینده تو نیست. این گفته ها ذهن ما رو که همانند یک نرم افزار آلوده کرده. در نتیجه ما با اعتماد به نفس پایین صحبت میکنیم، همواره منفی هستیم و به تحقق رؤیاهامون ایمان نداریم. اما خبر خوب اینه که هیچ مشکلی در ذات حقیقی شما وجود نداره. ذات حقیقی شما همچنان کامل و بی‌نقصه و همانند اون کامپیوتر سخت افزار شما سالمه و تنها مشکل از نرم افزار نصب شده است. تنها کاری که باید انجام بدید اینه که هرچه زودتر از شر نرم افزارهای ویروسی خلاص بشید. در طول روز خودتون رو آنگونه خطاب کنید که پروردگارتون خطاب کرده. من برکت داده شده هستم، من قوی هستم، من سالم هستم، من با اعتماد به نفس هستم، من جذاب هستم، من با ارزش هستم، من پیروز هستم. شما باید از شر تمام اون نرم افزارهای ویروسی خلاص بشید. یادتون باشه که اگه تفکرتون محدود باشه زندگیتون هم محدود میشه. زندگی بهتر حاصل اندیشه بهتره. برای اینکه از شر این نرم افزارهای ویروسی خلاص بشیم باید یاد بگیریم چگونه از کلید حذف کردن استفاده کنیم. هنگامی که صداهای منفی و ناامید کننده در ذهنمون جریان یافتن، باید قبل از اینکه زندگی ما رو تحت تاثیر قرار بدن اونها رو حذف کنیم. اون افکار مخرب میگن روزهای خوب تو دیگه به پایان رسیده، از این به بعد فقط سیر نزولی رو طی خواهی کرد. به محض جریان چنین افکاری باید متوجه شید که اون افکار ویروسی میخوان شما رو از تحقق سرنوشتتون باز دارن. حالا برای مقابله با این فکر باید چی کار کرد؟ ساده است. اون رو حذف کنید و با خودتون بگید من هرگز به چنین فکر مخربی نمیچسبم. خداوند به من وعده داده که هرچه بیشتر در مسیر تحقق سرنوشتم پیش برم زندگی باشکوه‌تری رو تجربه میکنم. فکر مخرب میگه تو هرگز خوب نمیشی، نتایج گزارش پزشکی خوب نیست. بلافاصله اون رو حذف کن و به جای اون بگو خداوند سلامتی رو به من باز میگرداند و تمامی این روزهای سخت رو با روزهای فوق‌العاده جبران خواهد کرد. فکر مخرب میگه هرگز رویاها تحقق پیدا نمیکنه، تو به اندازه کافی با استعداد نیستی، تو امکانات لازم برای تحقق رویاهاتو نداری. اون فکر رو بلا فاصله حذف کن و بگو من خارق‌العاده خلق شدم، لطف و رحمت خداوند همواره شامل حال منه، دست به هر کاری بزنم ثروت و موفقیت از آن من است. فکر مخرب میگه تو هرگز از شر اعتیاد خلاص نمیشی، پدر و مادر تو نیز درگیر اعتیاد بودن، اعتیاد بخشی از سرنوشت توست. اون فکر رو حذف کن و بگو خداوند مرا آزاد آفرید، من فردی آزاده هستم. اگه میخواید به حد اکثر توانایی خودتون دست پیدا کنید باید تا میتونید از کلید حذف کردن استفاده کنید. هنگامی که تصمیم داشتم سخنران بشم تمامی اون فکرهای مخرب به من میگفتن جوون تو قادر به انجام این کار نیستی، تو خیلی جوونی، تو هیچ تجربه‌ای نداری، اصلاً نمیدونی در مورد چی باید سخنرانی کنی.
زمانی که تصمیم داشتم سخنران بشم، تمام اون فکرای مخرب به من میگفتن جول، تو قادر به انجام این کار نیستی، تو خیلی جوان هستی، تو هیچ تجربه‌ای نداری، اصلا نمیدونی در مورد چی باید سخنرانی کنی. در آن هنگام آسان بود که به این افکار ویروسی اجازه بدم زندگی منو کنترل کنن و منو از تحقق سرنوشتم بازدارن. من همون کاری رو کردم که از شما میخوام انجام بدید. کلید حذف کردن رو فشار بدید. این افکار رو به ترتیب پاک کردم. تو نمیتونی، تو خیلی جوونی، تو بی تجربه هستی، اوضاع اونگونه که تو میخوای پیش نمیره. اگه در اون زمان اون افکار ویروسی رو پاک نمی کردم، هرگز امروز به این جایگاه نمیرسیدم. کتاب مقدس تأکید میکنه که از ذهنتون محافظت کنید. شما کنترل ورودی ذهنتون رو دارید. شما میتونید به تمام افکار و ورودی های منفی بچسبید یا اینکه اونها رو حذف کنید و گفته های خداوند در مورد خودتون رو در نظر بگیرید. اگه اجازه بدید اون افکار مسموم دائما در ذهنتون پخش بشن، در نهایت اعتماد به نفس و عزت نفس خودتون رو آلوده خواهید کرد. از چسبیدن به افکار منفی که وارد ذهنتون میشه دست بردارید. این افکار منفی همون دشمنای واقعی شما هستن که قصد دارن ذهن شما رو مسموم کنن. اگه دشمنی بتونه ذهن شما رو کنترل کنه، میتونه زندگی شما رو تحت کنترل خودش قرار بده. اگه افکار شما منفی، ناامید کننده و سرزنش کننده است، به اونها نچسبید، اونها رو حذف کنید. در طول روز به نوع افکارتون توجه کنید. اگه با خودتون میاندیشید که با استعداد نیستید، بدون شک نمیتونید گامی در مسیر تحقق رؤیاتون بردارید. اگه شما با خودتون فکر کنید که فردی غیر جذاب هستید، فرصت‌های ملاقات با افراد مناسب رو از دست میدید. اگه با خودتون بیندیشید که دیگه به حد نهایی پیشرفت خودتون رسیدید، هرگز پیشرفت نخواهید کرد. دلیل این موضوع این نیست که محدودیتی برای پیشرفت شما وجود داره، بلکه شما خودتون رو به وسیله افکار نامناسب متقاعد کردید. خبر خوب اینه که هیچ وقت دیر نیست. شما هنوز فرصت دارید به همون کسی تبدیل بشید که برای اون خلق شدید. کلید اینه: ذهنتون رو از تمام افکار مسمومی که دیگران در مورد شما گفتن خالی کنید. شما اون کسی نیستید که مردم در مورد شما حرف میزنن، بلکه اون کسی هستید که خداوند در مورد شما گفته. ذهنتون رو از حرفایی که در گذشته مشاور مدرسه به شما گفته که تو دانش آموز ضعیفی هستی، هرگز در تحصیل موفق نمیشی، خالی کنید. این گفته‌ها رو از ذهنتون پاک کنید. شما قادر هستید دانشجوی عالی باشید. بذر عظمت درون شما نهفته است. اگر نامزد و یا همسر سابقتون به شما گفته که تو جذاب نیستی، تو به اندازه کافی خوب نیستی، این گفته رو حذف کنید. شما شاهکار خلقت هستید. شما زیبا، جذاب و منحصر به فرد هستید. گزارشی رو در مورد کودکانی میخوندم که در دوران مدرسه مورد آزار و اذیت قرار گرفته بودند. توی این گزارش نوشته شده بود که در سنین بزرگسالی این آزار و اذیت‌ها و تمسخرهای دیگران بر روی اونها اثرات منفی گذاشته بود. محقق این گزارش با یکی از اونها که اکنون در دهه 40 سالگی زندگیش بود مصاحبه‌ای انجام داده بود. اون مرد به نظر فردی باهوش و توانا میرسید، اما در عمل نمیتونست در کار و روابط و امور زندگیش خوب عمل کنه و در زندگی سرگردان بود. اون تعریف میکرد که چگونه همکلاسی‌ها اونو با لقب‌هایی مثل بازنده و شکست خورده خطاب میکردند. او اجازه داده بود این کلمات در ذهنش ریشه کنند و در نتیجه سالهای بعد اثرات بسیار غم‌انگیزی رو بر زندگی اون بگذارند. وقتی فردی شما رو با کلمه خاص مورد خطاب قرار میده، بذر اون کلمه در ذهن شما کاشته میشه. حالا به شما بستگی داره که اجازه بدید اون بذر ریشه بدواند و به واقعیت شما تبدیل بشه و یا اینکه اون بذر رو در نطفه خشک کنید. هنگامی که شما به اون کلمات میچسبید، گویی به آن بذرها در حال آب دادن هستید و در نهایت اونها به واقعیت شما تبدیل میشن. به همین دلیله که تأکید میکنم باید مراقب افکار خودتون باشید. البته اگه دیگران به شما میگویند تو باهوش هستی، تو کارهای بزرگ رو به سرانجام میرسانی، بسیار عالی است که این بذرهای مثبت رو آبیاری کنید. این گفته‌های مثبت رو که توسط دیگران به شما گفته شده مرور کنید و به اونها بیاندیشید تا در نهایت به واقعیت شما تبدیل بشه. اما متاسفانه اغلب اوقات ما بیشتر به گفته‌های منفی دیگران در مورد خودمون میاندیشیم. دیگران قادر نیستن کاری کنن که اون دانه‌های منفی در ذهن شما ریشه کنن. این خودتون هستین که باعث رشد و ریشه دواندن اون بذرها میشید. دیگران تنها میتونن اون بذرها رو بکارن. این شما هستید که باید تعیین کنید کدوم بذرها رشد کنن و کدوم بذرها در نطفه خشک بشن. اغلب اوقات ما دیگران رو مقصر میدونیم و میگیم اونها بودن که منو تحقیر کردن، اونها بودن که منو سرزنش کردن. شما نمیتونید دیگران رو کنترل کنید، اما میتونید ذهن خودتون رو کنترل کنید.
هرگز به گفته‌های منفی دیگران نچسبید. هرگز حرف اونها رو در ذهنتون مرور نکنید. هنگامی که ذهن شما سرشار از ایمان، امید و افکار پیروزمندانه باشه، در این صورت این افکار به واقعیت شما تبدیل میشه. میدونید چرا اون مرد در سن 40 سالگی درگیر چنین مشکلاتی بود؟ او گفته‌های منفی دیگران رو طی تمام این سالها در ذهنش مرور کرده بود. هر بار که به اون به این گفته‌ها فکر میکرد، به بذری که در ذهنش کاشته بود آب میداد. خیلی تأسف باره، اما در نهایت اون بذرها ریشه دواندن و زندگی بزرگسالی اون رو نابود کردن. واقعا چی میشد اگه کسی به اون یاد میداد که از افکارش مراقبت کنه و با خودش بگه من شاهکار خلقت هستم، من منحصر به فرد هستم، من با استعداد هستم، بذر عظمت درون من است. آیا در ذهن شما هم افکار ویروسی هستن که از دوران کودکی جای گرفتن؟ آیا شما اجازه دادید که اون بذرهای منفی در ذهن شما ریشه کنه؟ ما هرگز نمیتونیم حرفای منفی دیگران رو متوقف کنیم، اما میتونیم انتخاب کنیم که آیا به اون گفته ها بچسبیم یا نه. با مردی صحبت میکردم که با پدری بسیار منفی زندگی میکرد. پدرش همواره اون رو تحقیر میکرد و به اون میگفت که کاری رو نمیتونه به سرانجام برسونه. تعجب برانگیز نبود که او در دهه 20 سالگیش هیچ کاری رو به سرانجام نرسانده بود و هیچ هدفی نداشت. اون نمیتونست در یک کار بمونه و روابط اون دچار مشکل بود. اون میگفت حرفای پدرش دائما در ذهنش تکرار میشه که میگه تو نمیتونی موفق بشی. حتی پدرش در بستر مرگ نیز به اون یادآور شده بود که تو و برادرت در زندگی به جایی نمیرسید. این آخرین جمله‌ای بود که از پدرش شنیده بود. برای سالیان متوالی او سرگردان و بی هدف روزها رو میگذراند و احساس حقارت میکرد. او خودش رو فردی لایق نمیدونست. تمامی این بدبختی‌ها حاصل همون گفته‌های منفی بود که به او القا شده بود. یه روز او حرفای منو به طور اتفاقی شنید که میگفتم مراقب باشید افکار منفی در ذهن شما در جریان نباشه و مانع پیشرفت شما نشه. او متوجه شد که حرفای پدرش در تمام این سالها مانع پیشرفت اون شده. او شروع به حذف کردن اون برنامه‌های منفی که در ذهنش حک شده بود کرد. اون نرم افزار ذهنش رو از نو برنامه‌ریزی کرد. هنگامی که فکری منفی در ذهنش جریان میافت که میگفت تو قادر به انجام کاری نیستی، تو هرگز کاری رو به سرانجام نمیرسونی، او این فکر منفی رو با این فکر مثبت جایگزین میکرد که تو تجهیز شده هستی، تو توانا هستی، تو سرنوشت رو محقق میکنی و به همون کسی تبدیل میشی که برای اون خلق شدی. امروز او فردی موفق و خانواده فوق‌العاده داره. او این فکر منفی رو با این فکر مثبت جایگزین میکرد که تو تجهیز شده هستی، تو توانا هستی، تو سرنوشت رو محقق میکنی و به همون کسی تبدیل میشی که برای اون خلق شدی. امروز او فردی موفقه و خانواده فوق‌العاده داره و دائما در همایش‌های من شرکت میکنه. تمام زندگی او از لحظه‌ای که تصمیم گرفت ذهنش رو مجدد برنامه‌ریزی کنه تغییر کرد. شاید شما مثل اون باشید و موهبت داشتن یک پدر فهیم رو نداشتید. اصلا مهم نیست چه کسی این بذرهای منفی رو در ذهن شما کاشته باشه. میخواد پدرتون باشه یا دوستتون یا آشنایان، در هر صورت شما میتونید تمام اون گفتار رو حذف کنید و ذهن خودتون رو از نو برنامه‌ریزی کنید. شاید مردم بخوان شما رو تحقیر کنن و کاری کنن که شما احساس بی‌لیاقتی کنید، اما گفته‌های اونها ذات حقیقی شما رو تغییر نمیدن. شما همچنان نور چشمان خداوند هستید. شما با ارزشترین دارایی خداوند هستید و خداوند آینده‌ای باشکوه را برای شما در نظر گرفته. اما به خود شما بستگی داره که اجازه ندید گفته‌های منفی دیگران آینده شما رو محدود کنه. این رو همواره به یاد داشته باشید که میدان اصلی جنگ در ذهن شماست. بانویی رو میشناسم که سالها مشکل عزت نفس داشت. او برای خودش ارزش زیادی قائل نبود. او در محیطی بزرگ شده بود که براش ارزش قائل نبودند. پدر و مادر او با هم دیگه ازدواج نکرده بودند و اون حاصل رابطه‌ای نامشروع بود. یک روز او در همان دوران کودکی کاغذی مربوط به تولد خودش رو دید که بر روی اون کلمه نامشروع نوشته شده بود. این کلمه در ذهن اون حک شده بود. در تمام دوران کودکی و نوجوانی هر بار که میخواست کاری رو شروع کنه، این افکار در ذهن اون تکرار میشد که تو اشتباهی هستی، هیچ کس تو رو نمیخواسته، تو ارزش نداری. او این افکار منفی رو باور کرده بود و همین افکار منفی به بخشی از شخصیت اون تبدیل شده بود. یک روز اون متوجه این موضوع شده بود که ارزش ما توسط مردم تعیین نمیشه، بلکه توسط خداوند متعال تعیین میشه. او گفت این آگاهی همانند انفجاری درونی بود. از اون لحظه به بعد تصمیم گرفت دائما به خودش گوشزد کنه که من اشتباهی نیستم، من تصادفی به این دنیا نیومدم، خداوند مرا برای تحقق هدفی والا آفریده، من از جانب خدا تایید شده هستم، من
با ارزش هستند. از اون روز به بعد زندگی اون برای همیشه تغییر کرد. بله، زندگی او بهتر شد زیرا تفکر او بهتر شد. در این سالها متوجه موضوعی شدم که هرگاه کسی میخواد با ایمان قلبی کاری رو به انجام برسونه، همیشه کسایی هستن که با گفته هاشون ذهن اون رو مسموم کنن. اکثر اوقات اونها قصد بدی ندارن، بلکه فکر میکنن به خیر و صلاح شما صحبت میکنن. اونها به شما گوشزد میکنن که چرا شما نمیتونید اون کار رو به انجام برسونید. مثلا میگن برادر من همین کار رو انجام داد و شکست خورد. تمام صحبت‌های اونها حاکی از اینه که هدف شما غیر ممکنه، اما یادتون باشه خداوند وعده تحقق اون رؤیا رو در قلب اونها قرار نداده، بلکه او وعده تحقق اون رو تنها در قلب شما قرار داده. بنابراین هرگز اجازه ندید حرفای منفی دیگران سرنوشت شما رو محدود کنن. جنگ واقعی درون ذهن شماست. اگه شما در ذهنتون خودتون رو ببازید، در دنیای بیرون هم خودتون رو خواهید باخت. به همین دلیل باید تمام ویروس‌های نرم افزار ذهنتون رو شناسایی کنید و اون رو حذف کنید. هنگامی که کودکان در سنین پایین هستن، تماشای شور و اشتیاق اونها برای زندگی بسیار جالبه. اونها رؤیاهای بزرگی دارن. اونها میخوان دانشمند، فضانورد، خواننده، ورزشکار و یا حتی رئیس جمهور بشن. اونها به هیچ وجه احساس حقارت و ناتوانی نمیکنن و باور دارن که قادر به انجام هر کاری هستن. دلیل این شور و اشتیاق وصف ناپذیر اونها اینه که به تازگی از جانب خالق پای به این کره خاکی گذاشتن. هنوز ذهن اونها آلوده نشده، اما با گذشت زمان ذهن اونها به تدریج توسط جامعه برنامه‌ریزی مجدد میشه. اطرافیان به اونها گوشزد میکنن که قادر به انجام چه کارهایی نیستند. مربی ورزش به اونها میگه تو به اندازه کافی خوب نیستی، قد تو کوتاهه. دوستی رو میبینن که چهره جذابتری داره و همه توجه ها به اوست و اونها احساس میکنن که جذاب نیستن. تمامی این اتفاقات باعث میشه که ذهنیت اونها نسبت به هویت حقیقیشون تغییر کنه. کم کم دست از رؤیاهای بزرگ میکشن و با خودشون فکر میکنن من هیچ وقت نمیتونم کار بزرگی رو به انجام برسونم. من با استعداد نیستم. من فقط یک انسان متوسط هستم. در چنین شرایطی باید از خود بپرسیم واقعا چرا من این گونه میاندیشم؟ چه کسی ذهن مرا این گونه برنامه ریزی کرد که فردی متوسط باشم؟ چه کسی ذهن مرا این گونه برنامه ریزی کرد که دست از رؤیاهایم بکشم؟ این افکار محدود از کجا نشأت گرفته؟ آیا احتمال داره که این ذهنیت‌های محدود و منفی از محیطی که در اون بزرگ شدن به ذهن من القا شده باشه؟ شاید داشتن چنین زندگی محدودی برای اطرافیان شما طبیعی باشه. شاید تمام افراد خانواده شما افرادی منفی باف بوده باشن. شاید هیچ کدوم از دوستان شما رؤیایی بزرگ نداشته باشن. شاید اونها هرگز کار بزرگی رو در زندگیشون به انجام نرسونده باشن. اما هیچ کدوم از این موارد دلیل نمیشه که شما فردی متوسط باشید و زندگی محدودی داشته باشید. فقط به این دلیل که اعتیاد در خانواده شما امری عادیه، فکر نکنید که اعتیاد شما توجیه پذیره. خداوند شما را خلق کرده تا زندگی نامحدود داشته باشید. زندگی سرشار از آزادی، سلامتی و شادمانی، عظمتی درون شما نهفته است. بنابراین شروع به برنامه ریزی مجدد ذهنتون کنید. این اتفاقی بود که برای پدر من افتاد. او در محیطی به شدت فقیر بزرگ شد. دوران کودکی او با رکود بزرگ اقتصادی همزمان شده بود. خانواده اون هیچ پولی نداشتن و به همین دلیل قادر به تأمین مخارج تحصیل اون نبودن. ذهن پدرم برای فقر، شکست و متوسط بودن برنامه ریزی شده بود. او با خودش میاندیشید زندگی من همین است. ما خانواده‌ای شکست خورده و فقیر هستیم. اما در سن 17 سالگی او شروع به تغییر برنامه ریزی ذهن خود کرد. در اعماق وجودش صدایی میگفت تو برای بیش از آنچه که هستی خلق شده ای. قرار نیست که تا پایان عمرت در فقر و نداری باشی. بذر عظمت درونش شروع به جوانه زدن کرد. او با خود فکر کرد شاید جایگاه فعلی من مناسب نباشد، اما قرار نیست همیشه در این سطح بمانم. شاید در حال حاضر شکست خورده باشم، اما برای همیشه بازنده نخواهم بود. من مخلوق خداوند قادر و متعالم. او هر روز تعدادی از افکار منفی خود را از ذهنش پاک می‌کرد که حاکی از این بودند که آیندگی خوبی در انتظار او نیست. افکاری که به او یادآوری می‌کردند که فقیره، افکاری که به او می‌گفتند تو مدرسه رو به پایان نرسوندی، تو نمی‌تونی دستاوردی داشته باشی. او تمام این افکار رو پاک کرد و با خود گفت شاید من راهی سراغ نداشته باشم، اما خداوند راه‌های بسیاری سراغ دارد.
او درهایی را به روی من می‌گشاید که هیچ کس قادر به بستن آنها نیست. او افراد مناسب را در مسیر من قرار می‌دهد. او ذهن خود را با افکار سرشار از ایمان و امید بمباران کرد. نحوه تفکر او بهتر شد، بنابراین او توانست خودش را از فقر نجات دهد و سطح زندگی خانواده‌اش را بالا ببرد. شاید شما نیز همانند پدر من در محیطی نامناسب بزرگ شده باشید، محیطی که در آن الگوی شما افراد فقیر و با اعتماد به نفس پایین و متوسط بودند. هرگز فکر نکنید که شما هم باید ادامه راه اونها باشید. خداوند از شما میخواد محدودیت‌ها رو کنار بگذارید. به این منظور ابتدا باید از شر اون فکرهای ویروسی خلاص بشید. اونها رو از ذهنتون پاک کنید. اگه شما بتونید ذهنتون رو از نو برنامه ریزی کنید، تمام محدودیت‌ها و کمبودها کنار میرن و فراوانی و ثروت رو وارد زندگیتون میکنید. ذهن خود رو از هر گونه افکار منفی پاک کنید و آماده دریافت لطف و رحمت خداوند باشید. هنگامی که کارل لوئیس برای مسابقات المپیک آماده میشد، همه متخصصان میگفتند هرگز کسی قادر نیست بیش از 30 فوت پرش داشته باشه. بر اساس محاسبات علمی دانشمندان هیچ کس قادر به چنین پرش زیادی نیست. یه روز خبرنگاری از کارل لوئیس پرسید که نظرش درباره گفته متخصصان چیست. او در جواب گفت: بله، من نظر اونها رو شنیدم، اما من به حرف اونها اهمیت نمیدم. در همان سال او در مسابقات المپیک رکورد 30 فوت رو شکست. آیا شما اجازه میدید حرفای منفی دیگران توانایی عظیم شما رو محدود کنند؟ چرا شما همانند کارل لوئیس حرفای منفی دیگران رو نشنیده نمیگیرید؟ حرف آخر رو خداوند میزنه. او هرگز وعده‌ای به شما نمیده و رؤیایی رو در قلب شما قرار نمیده مگر اینکه بدون شما قادر به انجام دادن اون هستید. تمام گفته‌های افراد منفی باف رو از ذهنتون پاک کنید. گفته‌های ناامید کننده رو پاک کنید. گزارش‌های منفی رو نادیده بگیرید. چه کسی گفته شما نمیتونید موفق بشید؟ چه کسی گفته شما دانشجوی ضعیفی هستید؟ چه کسی گفته شما به اندازه کافی باهوش نیستید؟ من به شما اطمینان میدم چنین کلماتی هرگز از جانب خالق شما نیست. اینها تنها افکار ویروسی هستند که ذهن شما رو مسموم کردن. هرگز اجازه ندید کسی برای شما در زندگی حد و مرزی مشخص کنه. شروع به برنامه‌ریزی مجدد ذهنتون کنید. در تمام طول روز به گفته‌های پروردگارتون درباره خودتون بیندیشید. با خودتون بگید: من برکت داده شده هستم، من سالم هستم، من با استعداد هستم، من با ارزش هستم، روزهای خوب و با شکوهی در انتظار من است. اگه شما به این گفته من عمل کنید، من باور دارم و اظهار میکنم که هر فکر و ذهنیت محدودی که شما رو از پیشرفت بازداشته از ذهن شما پاک میشه و شما دست به هر کاری که بزنید چیزی جز ثروت و موفقیت نصیبتون نمیشه. والت دیزنی در دوران نوجوانی برای مجله‌ای کار میکرد. ویراستار اون مجله به اون گفت که فردی خلاق نیست و از قدرت تجسم ضعیفی برخورداره. وینستون چرچیل در دوران تحصیل دانش آموز خوبی نبود و بارها امتحان ورودی به کالج رد شد. وجه مشترک تمام افراد موفق اینه که اونها برچسب‌های منفی رو کنار میگذارن. زیرا اونها نزد خودشون میدونن که از اون چیزی که دیگران درباره اونها میگن بهترن. به همین دلیل تونستن زندگی فراتر از چیزی که دیگران برای اونها متصور بودن برای خودشون بسازن. مردم همواره برچسب‌هایی بر روی ما میچسبونن. اونها به ما میگن که چه کاری میتونیم انجام بدیم و چه کاری نمیتونیم انجام بدیم. در اکثر موارد نظر اونها کاملا با اون چیزی که خداوند برای ما در نظر داره کاملا در تضاده. اما اگر مراقب نباشیم گفته‌های اونها رو به عنوان حقیقت میپذیریم و در نهایت نظر اونها در ذهن ما ریشه میدواند و ما را از تحقق سرنوشتمون باز می‌داره. مردی رو ملاقات کردم که در دوران تحصیل مشاور مدرسه به او گفته بود استعداد خاصی نداره و بهتره بر روی کارهای سطح پایین تمرکز کنه. اون مشاور این برچسب رو بر روی اون چسبونده بود که متوسط هست و هیچ استعدادی نداره. اونم این برچسب رو به عنوان واقعیت خودش پذیرفته بود و سالها با این ذهنیت زندگی کرده بود که من فرد باهوشی نیستم و نمیتوانم در زندگیم به جای خاصی برسم. بعد از دبیرستان او در کارخانه‌ای شروع به کار کرد و برای سالیان طولانی در شغل بسیار پایینی مشغول به کار بود. یک روز کارخانه تعطیل شد و او مجبور شد برای پیدا کردن شغل به کارخانه دیگری برود. طبق قوانین اون کارخانه جدید باید قبل از ورود به کارخانه تست هوش میداد. نتیجه تست هوش او به طرز باور نکردنی در حد فردی نابغه بود.
مسئول استخدام با تعجب از او پرسید: با این ضریب هوشی که شما دارید چرا برای چنین شغل سطح پایینی درخواست دادید؟ هیچ کس در تاریخ 63 ساله این کارخونه چنین نمره تست هوش بالایی نگرفته. اون روز بود که تمام برچسب‌های قدیمی از ذهن اون مرد پاک شد. برچسب‌هایی که او برای 17 سال اونها رو به عنوان واقعیت پذیرفته بود. در نهایت او کسب و کار خودش رو راه اندازی کرد و در حال حاضر یکی از ثروتمندترین مردان کشور. به طور مشابه اگر شما تصمیم دارید به سطح بالاتری برید، باید ابتدا تمام اون برچسب‌های منفی رو در ذهنتون پاک کنید. اگه خواهان زندگی بهتری هستید، باید ابتدا تفکر بهتری داشته باشید. آیا تو زندگیتون اطرافیان شما رو متقاعد کردن که هرگز نمیتونید رؤیای خودتون رو محقق کنید چون استعداد و منابع کافی ندارید؟ هرگز با این برچسب‌های منفی نتایج زندگیتون رو محدود نکنید. مردم سرنوشت شما رو تعیین نمی‌کنن، بلکه خداوند سرنوشت شما رو تعیین می‌کنه. زمانی که پدرم در سال 1999 درگذشت، من به عنوان واعظ شروع به کار کردم. من قبل از اون هرگز سخنرانی نکرده بودم. در یکی از همایش‌ها هنگامی که مراسم تمام شد، به صورت اتفاقی متوجه صحبت 2 نفر شدم. یکی از اونها به دوستش گفت: جول نمیتونه به خوبی پدرش صحبت کنه. دوست دیگر گفت: بله درست میگی، به نظر میرسه که به زودی سخنرانی‌های هفتگی تعطیل بشه. من در ابتدای کار افکار منفی داشتم که شاید واقعاً لیاقت کافی برای این کار رو نداشته باشم و با شنیدن صحبت‌های اون 2 نفر این افکار در ذهنم تشدید شد. برچسب‌های منفی در ذهنم حک شده بود که من به اندازه کافی خوب نیستم. کلمات همانند دانه هستند. اگر زمان زیادی اونها رو در ذهنتون آبیاری کنید، ریشه می‌دوانند و به واقعیت شما تبدیل میشن. من تمام سعی خودم رو کردم که اون برچسب‌های منفی رو از ذهنم پاک کنم. اما به این سادگی ها نبود. این افکار منفی مدام در ذهنم پخش می شدن که تو به اندازه کافی خوب نیستی، تو لیاقت جایگاه پدرت رو نداری. پاک کردن این برچسب ها از ذهنتون کار آسانی نیست. همانند اینه که برچسب قدیمی به مدت زیادی بر روی شیشه اتومبیلتون چسبیده باشه و حالا هر کاری می کنید نمیتونید اون برچسب رو از شیشه جدا کنید. مدت‌های زیادی بر روی افکارم کار کردم. در نهایت تونستم اون برچسب‌های منفی رو از ذهنم پاک کنم و این باور رو در خودم ایجاد کنم که من با کمک خداوند قادر و متعال توانایی انجام هر کاری رو دارم. اگه تو اون زمان به طور جدی فکری به حال اون برچسب‌های منفی نمی‌کردم، هرگز نمیتونستم به جایگاه امروز دست یابم. برچسب‌های منفی میتونن شما رو از تحقق سرنوشتتون باز دارن. اجازه ندید 20 سال دیگه و با چنین برچسب‌هایی به زندگیتون ادامه بدید. شما اون کسی نیستید که مردم در مورد شما میگن. شما اون کسی هستید که خداوند درباره شما میگه. مردم به شما میگن تو به اندازه کافی خوب نیستی، تو پیر هستی، تو باهوش نیستی، اما خداوند میگه تو قوی، با استعداد و با ارزش هستی. این برچسب‌های مثبت هستند که به شما کمک خواهند کرد زندگی بهتری داشته باشید. آیا برچسب‌هایی وجود داره که مانع پیشرفت شما شده؟ آیا مربی یا مشاوری به شما برچسبی منفی چسبونده؟ آیا پدر و مادر شما اظهار نظر منفی راجع به شما کردن؟ تنها قدرتی که این برچسب‌های منفی دارن قدرتیه که خودتون به اونها میدید. اگه شما اونها رو در ذهنتون پاک کنید و هرگز به اونها فکر نکنید، اونها هیچ تأثیری در زندگی شما نخواهند داشت. اون 2 دوست در لابی سالن همایش گفتن که به زودی سخنرانی من تعطیل میشه، اما اونها نتونستن مانع تحقق سرنوشت من بشن. اونها نتونستن با صحبتاشون مانع خواسته خداوند بشن. اونها در یک صورت قادر به انجام چنین کاری بودن که خود من به اون برچسب‌های منفی میچسبیدم. با مردی صحبت می‌کردم. اون برام تعریف می‌کرد که چگونه در دوران دبیرستان معلمش به مادرش گفته بود که او کندذهنه. این گفته معلم باعث شده بود که اون به مدت 30 سال با این فکر زندگی کنه که هرگز نمیتونه به موفقیتی دست پیدا کنه. او فقط روزها رو یکی پس از دیگری با این فکر که فردی کندذهنه سپری می‌کرد. من به اون همون توصیه‌ای رو کردم که به شما نیز می‌کنم. تو باید اون برچسب منفی رو از ذهنت پاک کنی. اون معلم شاید بر اساس نمره تو در امتحان این نتیجه گیری رو کرده باشه، اما اون نمیدونسته که خداوند بذر عظمت رو درون تو قرار داده. باید با خودت بگی که من هرگز برچسب کندذهن بودن رو نمیپذیرم. شاید این نظر یکی از معلما باشه، اما نظر دیگری هم وجود داره و اون نظر خداونده. نظر خداوند قادر و متعال اینه که من سرنوشت با شکوه رو محقق خواهم کرد. هرگز اجازه ندید برچسب‌های منفی شما را از پیشرفت باز دارن.
با دانش آموز دبیرستانی صحبت می‌کردم و او از من درخواست کرد که جول برای من دعا کن که بتونم در امتحانم حداقل نمره قبولی رو کسب کنم. از او پرسیدم چرا این چنین دعایی رو نکنم که تو بالاترین نمره رو کسب کنی؟ او گفت نه جول، مشاور مدرسه به من گفته که من دانش آموز ضعیفی هستم و فقط باید تلاش کنم که نمره قبولی رو کسب کنم. شخصی به او برچسبی منفی چسبونده بود و اون هم اون برچسب رو به عنوان واقعیتش پذیرفته بود. به او گفتم آیا تا به حال به خودت فکر کردی خداوندی که تو رو یاری میکنه تا نمره قبولی رو کسب کنی میتونه به تو کمک کنه که بالاترین نمره رو بگیری؟ چرا برچسب منفی ضعیف بودن رو از ذهنت پاک نمیکنی؟ حالا از شما میپرسم آیا تا به حال با خودتون فکر کردید خداوندی که شما رو یاری میرسونه که حداقل مایحتاج خودتون رو برای گذران زندگی به دست بیارید، همون خداوند میتونه شما رو یاری برسونه که در تمام بخش‌های زندگیتون به رفاه دست یابید؟ خداوندی که شما رو یاری میرسونه که آپارتمان کوچکی رو بخرید، همون خداوند میتونه به شما یاری برسونه که ویلای باشکوهی رو خرید کنید. باید برچسبای منفی زیادی رو از ذهنتون پاک کنید. برچسبایی مثل متعلقه، من هرگز نمیتوانم با زوج مناسبی ازدواج کنم. چاق، من هرگز نمیتونم به تناسب اندام دست پیدا کنم. معتاد، من هرگز نمیتوانم این عادت رو کنار بگذارم. به هر برچسبی که اجازه بدید در ذهن شما حک بشه، همون برچسب واقعیت شما تبدیل خواهد شد. شما به این برچسب‌های منفی اجازه میدید زندگی شما رو کنترل کنن. این دلیل اصلیه که خیلی از مردم نمیتونن از شر اعتیاد خلاص بشن، زیرا اونها برچسب معتاد رو پذیرفتن. میدان جنگ واقعی درون ذهن شماست. اگه شما باور کنید که معتاد هستید، همانند یک معتاد زندگی میکنید. کافیه تصمیم قاطع بگیرید که اون برچسب رو از ذهنتون پاک کنید. در اون لحظه خداوند میگه تو آزاد، پاک و سالم هستی. لازم نیست 20 سال آیندت رو با برچسب معتاد بودن بگذرونی. برچسب‌های مثبت جدیدی رو جایگزین اون کن. مرد جوانی با من صحبت میکرد و به من میگفت که سالها به عنوان فروشنده مواد مخدر فعالیت میکنه. او به کاری که میکرد افتخار نمیکرد. او از کار شرمسار بود. او به من گفت جول، من به کاری که انجام میدم افتخار نمی کنم، اما این تنها کاریه که در اون خوب هستم. او برچسب فروشنده مواد رو پذیرفته بود و احساس میکرد قادر به انجام هیچ کار دیگه ای نیست. به او گفتم اگه تو میتونی مواد بفروشی، بدون شک قادر خواهی بود چیزهای دیگری رو نیز به فروش برسونی. چیزهایی که برای جامعه مفید هستن. خودت رو محدود نکن. چه کسی به تو گفته که فقط میتونی مواد فروش باشی؟ چه کسی به تو برچسب مواد فروش رو چسبونده؟ این برچسب رو از ذهنت پاک کن. اگه تو فروشنده خوبی هستی، پس چیزهای با ارزش رو بفروش. یادتون باشه اگر کسی به شما به هر دلیلی برچسبی زده، به این معنا نیست که گفته او حقیقت داره. در اکثر موارد مردم میخوان شما رو پایین بکشن. اما اگه به حرفای اونها بی‌اعتنایی کنید و فقط به خداوند تکیه کنید، او شما رو به جایگاهی میرسونه که خودتون به تنهایی قادر به رسیدن به اون جایگاه نیستید. لازم نیست شما از تمام فرایند سر در بیارید. تنها کافیه خداوند رو باور داشته باشید. اگر شما باور داشته باشید، هیچ چیز غیر ممکن نخواهد بود. اگر شما باور داشته باشید، درهایی از رحمت خداوند به روی شما گشوده میشن. مردم به شما میگن تو دیگه خیلی دچار خطا و اشتباه شدی. راه برگشتی برای تو وجود نداره. اگر شما این برچسب‌ها رو بپذیرید، اون وقت از تحقق سرنوشت باشکوهی که خداوند برای شما در نظر داره باز میمونید. خداوند میگه بخشش من بسیار بزرگتر از هر اشتباه و خطایی است. خداوند می‌فرماید من اتفاقات ناعادلانه ای را که در زندگی تو رخ داده است 2 برابر جبران می‌کنم. چرا برچسب خطاکار بودن رو از ذهنتون پاک نمی‌کنید؟ چرا برچسب‌های مانند گناهکار، محکوم رو از ذهنتون پاک نمی‌کنید و برچسب‌های مثبت مثل بخشوده شده، مورد لطف و رحمت خداوند قرار گرفته شده رو جایگزین اون نمی‌کنید؟ در دوران نوجوانی من از لحاظ قد و جسه بسیار کوچک بودم. هنگامی که بسکتبال بازی می‌کردم از تمام هم‌تیمی‌ها حداقل 30 سانتیمتری کوتاه‌تر بودم. به همین دلیلم هم‌تیمیام نام مستعار بادوم زمینی رو بر روی من گذاشته بودن. تمام مدت مرا این گونه خطاب می‌کردن: سلام بادوم زمینی، صبح بخیر بادوم زمینی. دلیل این نامگذاری این بود که بادوم زمینی کوچیکه و چون من جثه خیلی کوچیکی داشتم، مرا با این نام خطاب می‌کردن. در طول مسابقه تمام همکلاسی‌ها فریاد می‌زدن برو بادوم زمینی. اونا منظور بدی نداشتن، صرفاً برای شوخی و خنده این نام رو بر روی من گذاشته بودن. اما این نام اعتماد به نفس مرا پایین می آورد. هر بار که این لقب رو میشنیدم، این فکر در ذهنم جریان پیدا می‌کرد که من کوتاه‌تر از حد متوسط هستم. من به اندازه کافی بلند نیستم. من این برچسب رو پذیرفته بودم و به مرور زمان ساکت‌تر و گوشه‌گیرتر شدم.
فقط به این دلیل که دیگران مرا با این نام خطاب می‌کردن. یه روز کاری رو کردم که به شما توصیه می‌کنم. تمام اون برچسب‌های منفی رو از ذهنم پاک کردم. با خودم گفتم که خداوند در زمان خلق من هیچ اشتباهی نکرده. او مرا هدفمند آفریده. شاید از لحاظ قد نسبت به بقیه هم‌تیمی‌ها کوتاه‌تر باشم، اما من از تمام اونها چابک‌تر هستم. من تمام برچسب‌های تحقیرآمیز رو از ذهن خودم پاک کردم. با این وجود چند سال بعد در یک بازه چند ماهه چیزی حدود 20 سانتیمتر بلند شدم. به طور مشابه به شما میگم که شما نه خیلی کوتاه، نه خیلی بلند و نه خیلی پیر هستید. خداوند شما را شاهکار خلقت خطاب میکنه. سرتون رو بالا بگیرید و با اعتماد به نفس بگید من مخلوق خداوند قادر و متعال هستم. یکی از اون برچسب‌هایی که اکثر مردم اون رو پذیرفتن متوسط بودنه. خیلی‌ها پیش من میان و میگن جول، هیچ چیز خاصی در من وجود نداره، من فقط یه انسان معمولی بین 6 میلیارد جمعیت جهانم. شما هرگز برای زندگی متوسط خلق نشدید. بذر عظمت درون شما نهفته است. شما برای این خلق نشدید که زندگی کنید و بمیرید و هیچ کس هم از وجود شما خبر نداشته باشه. خداوند رسالتی برای شما قرار داده که هیچ کس دیگر قادر به تحقق آن نیست. شما بخشی از برنامه الهی خداوند هستید. شما خدمتی برای عرضه دارید که هیچ کس دیگری توانایی عرضه چنین خدمتی را ندارد. هیچ کس پیدا نمیشه که شخصیت و ظاهری دقیقاً مشابه شما داشته باشه. چیزی منحصر به فرد در مورد شما وجود داره. هرگز برچسب متوسط بودن رو نپذیرید. اگه باور کنید که متوسط هستید، زندگی متوسطی خواهید داشت. اگه باور کنید معمولی هستید، زندگی معمولی خواهید داشت. در این صورت زندگی رو از سر میگذرونید و هیچ کار بزرگی رو به انجام نمیرسونید. حقیقت اینه که هیچ چیز معمولی در مورد شما وجود نداره. شما توسط خداوند قادر و متعال آفریده شدید. خداوندی که خالق کل جهان هستی است، از روح خود در شما دمیده است. او تاج پادشاهی مخلوقات رو بر سر شما نهاده است. خون پادشاهی در رگ‌های شما جریان داره. شما سرنوشتی برای محقق کردن دارید. سرنوشتی فراتر از اون چه که میتونید در ذهنتون تجسم کنید. اما اگر میخواید به همون کسی تبدیل بشید که خداوند برای شما در نظر داره، یکی از اولین گام‌هایی که باید بردارید اینه که برچسب متوسط بودن رو از ذهنتون پاک کنید. برچسب معمولی بودن رو پاک کنید و برچسب‌های شاهکار خلقت، ارزشمند بودن و منحصر به فرد بودن رو جایگزین اون کنید. دوست خوب من دیل براون که یکی از مربیان اسطوره‌ای بسکتباله، برای من تعریف کرد که روزی برای جمعی از دانش آموزان سخنرانی می‌کرد. در پایان سخنرانی پسری با قد 2 متر و 10 سانتی متر و وزنی در حدود 120 کیلوگرم آمد و گفت: سلام آقای براون، من خیلی به بسکتبال علاقه‌مند هستم، اما پرش‌های من ضعیفه و خیلی زود در زمین خسته میشم و بعد از چند دقیقه دویدن به نفس میافتم. دیل براون تصمیم گرفت به اون پسر کمک کنه تا به رؤیای خودش جامعه عمل بپوشونه. او به پسرک گفت تا چند روز دیگه برای تو برنامه تمرینی می‌نویسم که به وسیله اون میتونی قدرت و استقامت پاهات رو افزایش بدی. 3 ماه بعد او نامه‌ای از اون پسرک دریافت کرد که در اون نوشته بود: آقای براون، من طبق برنامه شما عمل کردم و ساعتها در باشگاه بر روی قدرت پاهام کار کردم. اما در نهایت مربی تیم بسکتبال نام مرا از تیم خط زد. او میگوید من بسیار بزرگ، آهسته و دست و پا چلفتی هستم. دیل براون در جواب نامه او نوشت: پسرم، اگر تو به تلاشت ادامه دهی و هر روز بهترین خود را به نمایش بگذاری و از خداوند یاری بجویی، او تو را به جایگاهی که باید به آن برسی خواهد رساند. آن پسر جوان باید تصمیم می‌گرفت که آیا می‌خواهد همان برچسب‌های منفی رو بپذیره؟ برچسب‌هایی که حاکی از این بود که او خیلی بزرگ، آهسته و دست و پا چلفتیه، و یا اینکه اون برچسب‌ها رو کنار بگذاره و به دنبال تحقق رؤیایی بره که خداوند در قلب او قرار داده. او تصمیم گرفت برچسب‌های منفی رو کنار بگذاره. شکیل اونیل در نهایت با تلاش و پشتکار به تیم LSU که مربی اون دیل براون بود پیوست. او تمام رکوردها رو شکست و به یکی از بزرگترین بسکتبال‌های تاریخ تبدیل شد. همکنون مجسمه او در مقابل استادیوم بزرگ LSU ساخته شده. بسیار شگفت زده هستم که چه اتفاقی برای اون پسر جوان میافتاد. اگه اون برچسب‌های منفی رو قبول می‌کرد، اگه با خودش فکر می‌کرد که شاید درست میگه، شاید من بیش از حد بزرگ، آهسته و دست و پا چلفتی هستم، در این صورت مجسمه برنزی او هیچگاه ساخته نمی‌شد. آیا کسی به شما گفته که نمیتونید رؤیاتون رو محقق کنید؟ خداوند اون رؤیا رو در قلب اون فرد قرار نداده، بلکه اون رو در قلب شما قرار داده. در مسیر تحقق رؤیاتون صداهای منفی همواره وجود دارند.
اما این رو بدونید که خداوند رؤیایی رو در قلب شما قرار نمیده مگر اینکه شما رو برای تحقق اون رؤیا تجهیز کرده باشه. شما هم اکنون به هر آنچه که برای تحقق رؤیاتون لازم دارید تجهیز شدید. خیلی از چیزهایی که فکر میکنید محدودیت هستن در واقع موهبتایی هستن که به منظور خاصی به شما عطا شدن. خداوند میدونه چه کار میکنه. او شما را به گونه خاص برای تحقق رؤیاتون آفریده. شاید مثل شکل اونیل کسی به شما بگه که برای انجام کاری مناسب نیستید. متخصصان به شما بگن رؤیای شما غیر ممکنه، اما حتی متخصصان هم میتونن اشتباه کنن. سالها پیش متخصصان به مادر من گفتن که تا چند هفته دیگه زنده نیست، اما او 35 ساله که در سلامتی کامل زندگی میکنه. افراد به اصطلاح متخصص زیادی گفتن که من نمیتونم واعظ خوبی شم، اما اونها اشتباه کردن. در طول زندگیم به خوبی یاد گرفتم که مردم میتونن برچسب‌های متفاوتی رو به شما نسبت بدن، اما شما اون چه که دیگران میگن نیستید. اونها شاید به شما بگن تنبل، پیر، خطاکار و انواع برچسب‌های دیگه، اما شما اون چه هستید که خداوند شما رو خطاب کرده است: پیروز، با استعداد و تاریخ ساز. اگه شما مصمم بشید که برچسب‌های منفی رو از ذهنتون پاک کنید، من باور دارم و به شما اعلام میکنم که امروز نقطه عطف زندگی شماست. اگه شما تفکر خودتون رو بهتر کنید، زندگی شما متناسب با اون بهتر خواهد شد و در نهایت به همون کسی تبدیل میشید که خداوند شما رو برای اون آفریده است. درون هر یک از ما یک فرد خوشبخت، کامیاب و پیروز وجود داره. این فرد از اعتیاد و عادتهای بد مبراست. این فردی با اعتماد به نفس، بیباک، با استعداد، خلاق، منضبط و حواس جمعه. اما اینکه این فرد در درون شما وجود داره به این معنی نیست که خود به خود قرار ظاهر بشه. این فرد باید آزاد بشه. پولقدیس میگه با نو کردن ذهن دگرگون شد. در زبان اصلی واژه دگرگون شدن به معنای تغییر شکل دادنه. واژه دگردیسی از اینجا گرفته میشه. همه ما میدونیم که کرم ابریشم چگونه با دگردیسی تبدیل به پروانه میشه. پول میگه اگه افکارتون رو در مسیر درست هدایت کنید و با افکار منفی و نمیتونم ها زندگی نکنید و ذهنتون رو با چیزی که خداوند در موردتون گفته برنامه ریزی کنید، دگرگونی اتفاق میافته. وقتی افکارتون بهتر بشه، زندگیتون بهتر خواهد شد. کرم ابریشم رو در نظر بگیرید. لاروی کوچیک کرم مانندی که زندگیش رو به عنوان یکی از زشت‌ترین موجودات آغاز میکنه. ساده است. هیچ چیز خاصی در موردش وجود نداره، اما خداوند مقدر کرده که دوچار دگرگونی بشه. در یک مقطع زمانی کرم به دور خودش پیله میکشه و دگردیسی شروع به رخ دادن میکنه. دگردیسی یک فراینده. کرم کم کم تغییر میکنه تا اینکه یک روز شروع به بیرون کشیدن خود از پیله میکنه. اول یکی از پاهاش رو بیرون میاره، بعد یکی از بالهاش رو. کمی بعد نیز سرش رو بیرون میاره. مدت زمان زیادی طول نمیکشه که کاملا از پیله بیرون میاد. یکی از ساده ترین حشرات به یکی از زیباترین، رنگارنگترین و دلرباترین حشرات تبدیل میشه. یک پروانه. حالا به جای اینکه مجبور باشه بر روی زمین بخزه، میتونه پرواز کنه و به هر جای دلش خواست بره. در اصل ما نیز همانند او زندگی خودمون رو مانند یک کرم شروع میکنیم. افکارمون بدون اینکه آموزش ببینن به طور طبیعی به سمت افکار منفی گرایش پیدا میکنه. با خودمون فکر میکنیم نمیتونیم ترفیع بگیریم، صلاحیتش رو نداریم، یا من هیچ وقت بیشتر از این پیشرفت نمیکنم. خانواده‌ام خانواده درستی نیست، یا خطاهای بسیاری کردم. خداوند مرا نمیبخشد. میدونید اینا چیان؟ افکار کرمگونه. اما خب این که زندگیمون رو این گونه شروع کردیم دلیل نمیشه که همینجوری نیز تموم بشه. خداوند مقدر کرده که دوچار دگرگونی بشیم. از کرمی که روی زمین میخزه و با زحمت زنده است به پروانه زیبایی که در هوا اوج میگیره تبدیل بشیم. نکته اینه که این تغییر به خداوند بستگی نداره، به خود ما بستگی داره. تنها راه آزاد شدن پروانه درونتون اینه که افکارتون رو در راستای سخن خداوند قرار بدید. چه چیزی شما رو در درون پیله نگه می‌داره؟ آیا شما همواره چنین افکاری دارید؟ هیچ وقت از شر این اضافه وزن لعنتی راحت نمیشم. کار و بارم هیچ وقت رونق نمیگیره. من اصلاً والدین خوبی نیستم. این افکار مانع ظاهر شدن خود کاملتون میشه. باید بدونید که همکنون نیز یک والد فوق‌العاده در درونتون وجود داره که در انتظار آزاد شدنه.
اگه میخواین دگردیسیتون اتفاق بیفته، باید خودتون رو متقاعد کنید که همکنون یک پدر فوق‌العاده و یک مادر فوق‌العاده وجود داره. میخوام ذهنم رو نو کنم تا اون رو آزاد کنم. ممکنه با اعتیاد دست و پنجه نرم کنین، اما در درونتون فردی وجود داره که کاملا آزاده. ممکنه وضع مالیتون خراب باشه، کار و کاسبی کساد باشه، اما در درونتون فردی وجود داره که به دیگران پول قرض میده، نه اینکه قرض بگیره. کسی که رئیس نظیر است. اگر همچنان به نوسازی ذهنتون ادامه بدید و چیزی رو که خداوند در موردتون گفته قبول کنید، مدت زمان زیادی طول نمیکشه که اون شخص ظاهر میشه. وقتی افکارتون به شما میگن تو هیچ وقت عوض بشو نیستی، اوضاع هیچ وقت بهتر نمیشه. فقط به خودتون بگید من متحول شدم، دگرگونیم آغاز شده. اینگونه است که میتونید خود کامل درونیتون رو آزاد کنید. من انسانهایی رو میشناسم که استعدادهایی باور نکردنی دارن. چیزای زیادی برای ارائه به دیگران دارن، اما هرگز اجازه نمیدن این تحول و دگرگونی در اونها ایجاد بشه. اجازه میدن همون نوار منفی در تمام طول روز در ذهنشون پخش بشه. وقت اونه که از پیلتون بیرون بیایید. خداوند آماده است تا شما رو به سطح جدیدی ببره. وقت اونه که از پیلتون بیرون بیایید. خداوند آماده است تا شما رو به سطح جدیدی ببره. آماده است تا موج جدیدی از الطاف خودش رو به شما ارزانی کنه. اکنون باید برخیزید و بگویید همین است. دیگر با آن افکار کرمگونه کاری ندارم. وقت آن است که متحول بشم. میدانم که خداوند من را بخشیده است. من رستگار، با استعداد، خلاق و منضبط هستم. من آدم توانایی هستم. این فقط مثبت نگری نیست، نوسازی ذهنه. وقتی این کار رو انجام میدید، میتونید بخشی از بالهاتون رو که در حال پدیدار شدنه ببینید. میتونید پاتون رو که در حال خارج کردن خودش از پیله است ببینید. به این کارتون ادامه بدید و به زودی زود خود کامل درونیتون رو رها کنید. تبدیل به پروانه زیبا خواهید شد که در هوا اوج میگیرید و به جاهایی میرید که حتی خوابش رو هم ندیدید. تحول زمانی رخ میده که اقدام به نوسازی ذهنتون میکنید. رابرت با ناپدری بزرگ شده بود که همیشه او رو سرزنش میکرد. بارها و بارها به او گفته بود که خیلی کنده و از پس هیچ کاری بر نمیاد. چرا نمیتونی حداقل کمی مثل برادرت باشی؟ رابرت اجازه داده بود که این افکار منفی ذهنش رو برنامه‌ریزی کنه و بر زندگیش تأثیر بذاره. او بسیار ترسو و شکاک بزرگ شده بود و هیچ رؤیایی برای آینده‌اش نداشت. وقتی از دبیرستان فارغ التحصیل شد، به عنوان دربان در یک مجتمع کوچک اداری مشغول به کار شد. یک روز مادرش مجدداً ازدواج کرد. ناپدری جدید کاملاً برعکس ناپدری قبلی بود. دائما به رابرت میگفت که میتونه برای خودش کسی بشه که چقدر با استعداد و آینده درخشانی در مقابلش قرار داره. ناپدریش با ایمان با او صحبت میکرد. به او کمک میکرد تا طرز فکرش رو مجدداً برنامه‌ریزی کنه. از رابرت میپرسید که میخواد با زندگیش چیکار کنه و رؤیاش چیه. رابرت گفت فقط میخوام به عنوان دربان ساختمانی که در اون هستم کار کنم. سالها افکار کرمگونه در سرش ریخته بودن. این افکار یک شبه از ذهنش محو نمی شدند. ناپدریش گفت رابرت، تو چیزهای خیلی بیشتری در وجودت داری. من با تو معامله‌ای میکنم. اگه به دانشگاه بری، پول شهریه، کتاب، خورد و خوراک و هر مدرکی رو که بخوای بگیری پرداخت میکنم. وقتی رابرت این رو شنید، چیزی در وجودش زنده شد. هیچ کس تا حالا به او به این قدر بها نداده بود. هیچ کس تا حالا به او نگفته بود که بذر عظمتی درونش نهفته است. او به دانشگاه رفت و ظرف 4 سال با افتخار مدرک لیسانسش رو گرفت. تصمیم گرفت به تحصیل ادامه بده و سپس مدرک فوق لیسانس و بعد دکتراش رو نیز بگیره. اما کارش تموم نشده بود. به دانشکده الهیات رفت و اونجا نیز مدرک گرفت. بعد از گرفتن 4 مدرک، ناپدریش به او گفت کار من دیگه تموم شد. دیگه راحت رو پیدا کردی. این روزها رابرت کارهای فوق‌العاده‌ای انجام میده. زندگی موفقی داره و به بقیه نیز کمک میکنه. اما اگه او ذهنش رو از نو برنامه ریزی نکرده بود، هیچ کدوم اینها اتفاق نمی افتاد. او باید از شر برنامه ریزی اشتباهی که در ذهنش انجام شده بود خلاص میشد. وقتی شروع به تفکر در مورد افکار درست کرد، او پروانه درونش رو آزاد کرد. شاید شما هم مثل رابرت افکاری منفی دارید که به خوردتون دادن. مردم به شما گفتن که از پس هیچ کاری بر نمیایید و هیچ کسی نخواهید شد. بگذارید به شما بگم که شما واقعا چه کسی هستید.
خداوند میگه شما سعادتمندید، با استعدادید، با ارزشید، با اعتماد به نفسید. شما به دست خالق کائنات برگزیده شدید. تفکر در مورد این که مردم به شما میگن چی هستید رو کنار بگذارید و ذهنتون رو با چیزی که خداوند در مورد شما میگه برنامه ریزی کنید. همکنون در درون شما یک موجود پیروز، موفق، متحول کننده جهان وجود داره که منتظر رها شدنه. پروانه درونتون منتظر اوج گرفتنه. از شما میخوام که خود کاملتون رو آزاد کنید. سرنوشت شما اینه که یک نسل رو تحت تأثیر قرار بدید. وقتی شما طرز تفکرتون رو تغییر میدید و کم کم باور میکنید که سعادتمند، ارزشمند و بی‌نظیر هستید، دیگه هیچ محدودیتی در مورد چیزی که خداوند از طریق شما به وجود میاره وجود نداره. وقتی ذهنتون رو از نو برنامه ریزی کنید، تحول رخ میده. از پیلتون رها شید. سال 1999 وقتی کار به عنوان واعظ رو شروع کردم، بسیار مضطرب بودم. فکر میکردم از عهده‌اش بر نمیام. صدایی به من میگفت جل، بهتره اونجا در مقابل مردم بلند نشی. خودت رو مسخره عالم و آدم میکنی. نمیدونی که چی بگی. هیچ کس به حرفت گوش نمیده. دشمن دوست داشت من رو در پیلم نگه داره تا به این افکار کرم زده فکر کنم. او نمیخواد که من و شما رها بشیم، اوج بگیریم و مثل پرنده ها زندگی کنیم. دلش میخواد تقلا کنیم، سست و دودل باشیم و عادتهای بد داشته باشیم. همه چیز در ذهنمون شروع میشه. اگه کنترل افکارمون رو به دست بگیریم، کنترل کل زندگیمون رو به دست گرفتیم. من کاری رو انجام دادم که از شما میخوام اون رو انجام بدید. تمام طول روز با خودم میگفتم من با کمک خداوند از پس هر کاری برمیام. با توکل به خدا قوی خواهم بود. اگه خدا پشت من باشه، چه کسی جرأت میکنه در مقابلم بایسته؟ ماها این کلمات را به زبان آوردم. کم کم خودم را از پیله رها کردم. در 2 سال اول به قدری سست و دودل بودم که با یک نظر منفی دل سرد میشدم. باید خودم رو تغییر میدادم، اما همونطور که ذهنم رو نو کردم و طرز تفکرم رو بهبود بخشیدم، متوجه شدم که به تأیید دیگران نیازی ندارم، چون تأیید خداوند متعال رو دارم. چه اتفاقی در حال رخ دادن بود؟ دگردیسی و تغییر در وجود من در حال کامل شدن بود. واقعیت اینه که من هنوز هم به طور کامل متحول نشدم، ولی دیگه هرگز اون افکار کرمگونه رو ندارم. وقتی خودم رو با زمانی که تازه کارم رو شروع کردم مقایسه میکنم، میبینم که دیگه همون آدم سابق نیستم. مضطرب نیستم، سست و دودل نیستم. به چیزی که خداوند منو براش ساخته اطمینان دارم. اگه کسی از من خوشش نیاد، حتی سر سوزنی هم منو اذیت نمیکنه. من خوشبختم، سعادتمندم، زندگیم بسیار بهتر شده. شاید شما هم هنوز به طور کامل از پیلتون خارج نشدید، اما دل سرد نشید. خداوند هنوز در حال کار کردن بر روی شماست. هر روزی که به چیزهای درست فکر میکنید، اندکی بیشتر خودتون رو از اون پیله آزاد میکنید. در زمان مناسب قرار به طور کامل از پیله بیرون بیایید و به پرواز در بیایید و خدا شما را به جایگاهی خواهد رسوند که هرگز خودتون به تنهایی نخواهید تونست به اون جایگاه دست پیدا کنید. در کتاب مقدس داستان مردی به نام گیدون آمده است. خداوند خواست او رهبری قوم بنی اسرائیل رو در برابر سپاه مخالفانش بر عهده بگیرد. اما ذهن گیدون پر از این افکار کرمگونه بود. او در پیله‌اش گیر کرده بود. روزی فرشته الهی در مقابلش ظاهر شد و گفت درود بر تو گیدون، ای مرد توانای شجاع بیباک. می توانم تصور کنم که گیدون نگاهی به دور و برش انداخته و گفته او با کیست؟ من که مرد توانای شجاع بیباک نیستم. گیدون دقیقاً برعکس اینها بود. او ترسو، وحشت زده و شکاک بود، اما توجه کنید که خداوند او را آنگونه که بود نخوانده بود. خداوند او را به چیزی که میتوانست تبدیل شود صدا زد. خداوند استعداد شما رو میدونه. او میدونه که شما چه توانایی هایی دارید. ممکنه احساس ضعف کنید، اما خداوند شما رو قوی مینامه. ممکنه امروز وحشت زده باشید، اما خداوند شما رو با اعتماد به نفس مینامه. ممکنه احساس ناتوانی کنید، اما خداوند شما رو توانا مینامه. اگر امروز فرشته الهی در مقابلتون ظاهر بشه، همون چیزهایی رو به شما خواهد گفت که به گیدون گفت. درود بر تو ای مرد توانا، درود بر تو ای زن شجاع بیباک. چرا با خداوند توافق نمی کنید و چیزی رو که در موردتون گفته باور نمی کنید؟ گیدون به فرشته گفت چگونه باید قوم بنی اسرائیل را نجات دهم؟ من در یکی از فقیرترین خانواده ها به دنیا آمدم و کوچکترین فرزند خانواده هستم.
به افکار کرمگونش توجه کنید. اکثر اوقات ما نیز مانند گیدون همین کار رو میکنیم. هیچ کار فوق‌العاده‌ای نمیتونم انجام بدم. اونقدرها با استعداد نیستم. فقط اگر اهل کشور دیگری بودم، اگر شخصیت بهتری داشتم، اگر این همه اشتباه نکرده بودم. این بهانه ها رو کنار بگذارید. شما آماده هستید. شما قدرتمندید. شما نیز همین حالا همه چیزهایی رو که برای عملی کردن سرنوشتتون لازمه در اختیار دارید. کسی رو که میتونی به اون تبدیل بشی در مقابل چشمانت ببین. یک بار داستانی در مورد مرد کهنسالی خوندم که مجسمه ساز نامداری بود. او در یک کلبه در جزیره کوچک در اقیانوس آرام جنوبی زندگی میکرد. او بسیار با استعداد بود و کل عمرش رو با کار با چوب و شکل دادن اشیای مختلف گذرانده بود. یه روز وقتی داشت از کنار مزرعه بزرگ زیبایی که ثروتمندترین مرد جزیره اونجا زندگی میکرد میگذشت، چندین تنه بزرگ درخت دید که قطع شده و روی هم انباشته شده بودن. از صاحب اونجا پرسید که میخواد با اونها چیکار کنه. صاحب اونجا گفت اینها آشغالن، به درد من نمیخورن، میخوایم از اینجا ببریمشون. مجسمه ساز پرسید اشکالی نداره اگه من یکی از اونها رو بردارم؟ مرد صاحب خونه با تعجب به اون نگاه کرد و گفت یه تیکه چوب پیر و مرده به درد نخور رو میخوای؟ برو برش دار. مجسمه ساز بزرگترین تنه درخت رو پشت گاریش انداخت و به خانه برد و اون رو به صورت عمودی در کلبه گذاشت. او به آهستگی شروع به قدم زدن دور تنه درخت کرد. مثل اینکه داشت با دقت اون رو تجزیه و تحلیل میکرد، گویی که سعی داره چیزی رو که درون اون گیر افتاده آزاد کنه. 1-2 ساعت بعد شروع به کندن چوب کرد. روزها پس از روزها چوب را با ظرافت می‌تراشید. پس از 2 هفته او زیباترین عقابی که تصورش هم نمیتونید بکنید بر روی چوب تراشیده بود. عقاب بسیار باشکوه بود، با بالهای گشوده و سری افراشته در هوا اوج گرفته بود. او مجسمه را در ایوان کلبه کوچکش گذاشت. روزی صاحب مزرعه از اونجا میگذشت. عقاب رو دید و به شدت تحت تاثیر قرار گرفت. جلو رفت و با شگفتی و حیرت به جزئیاتش نگریست و اینکه چقدر باشکوه بود. به مرد گفت این رو از کجا آوردی؟ مایلم این رو از تو بخرم. مجسمه ساز آرام با خود خندید و گفت نه آقا، فروشی نیست. ولی صاحب مزرعه اصرار داشت. گفت قیمتی تعیین کن، هرچی بخوای به تو میپردازم. مجسمه ساز بالاخره گفت بسیار خوب، $500 چطوره؟ مرد پول رو به او پرداخت. وقتی که داشت از اونجا دور میشد، مجسمه ساز گفت آقا، نمیدونم متوجه شدید یا نه، شما همکنون همون تیکه چوب بی مصرفی رو که چند هفته پیش به من داده بودید از من خریدید. مرد مجسمه ساز چیزی در اون تنه درخت به درد نخور دید که دیگران نمیتونستن ببینن. صاحب مزرعه اون رو یک تیکه آشغال بی مصرف و بی ارزش دید، اما مجسمه ساز تونست فراتر از اون سطح سخت، فراتر از اون شکاف ها رو ببینه. میدونست که اون چوب به ظاهر بی ارزش تبدیل به چه چیز باشکوهی میتونه بشه. به طور مشابه خالق شما چیزهایی رو در شما میبینه که دیگران نمیتونن ببینن. گاهی اوقات مردم سعی میکنن شما رو زمین بزنن و کاری کنن احساس ناچیز بودن کنی. گاهی اوقات افکار خودمون سعی میکنن ما رو متقاعد کنن که به اندازه کافی خوب نیستیم، اما خداوند فراتر از سطح رو مینگره. فراتر از اشتباهاتی که مرتکب شدید، فراتر از چیزی که دیگران در مورد شما میگن. خداوند ارزش شگرف شما رو میبینه. ممکنه فکر کنید من افتضاحم، گند زدم، شکست خوردم، دیگه کارم تمومه. خبر خوب اینه که خداوند شکوه و عظمت رو در وجود شما میبینه. او فقط چیزی رو که الان هستید نمیبینه، بلکه چیزی رو که میتونید بشید میبینه. ممکنه مردم سعی کرده باشن شما رو زمین بزنن، اما خداوند بلند شدنتون رو از زمین میبینه، اوج گرفتنتون رو میبینه. حالا وقت اونه که شما وظیفتون رو انجام بدید و از شر افکار خود سرزنشگر خلاص بشید. از شر چیزایی که دیگران به خوردتون دادن خلاص بشید و ذهنتون رو از نو برنامه ریزی کنید. از ته دلتون شروع به باور این موضوع کنید که رستگار، با استعداد و تندرست هستید. خداوند هنوز هم میتونه شما رو به جایی که باید باشید برسونه. باور داشته باشید که هنوز هم میتونید خود کاملتون رو آزاد کنید. خلق شده برای اوج گرفتن. ممکنه تنها چیزی که شما رو از یک زندگی عالی باز داشته افکار پیش روتون باشه. شما بر روی خطاهاتون تمرکز کردید، اینکه چگونه همه چیز رو خراب کردید، اینکه هیچ وقت به اندازه کافی خوب نبودید. باید طرز فکرتون رو تغییر بدید، از شر افکار کرمگونه خلاص بشید.
من معتقدم امروز قرار شروع تحول زندگیتون باشه. یک دگرگونی در حال اتفاق افتادنه. باید آماده بشید. استعدادی قراره در وجود شما متجلی بشه که تا به حال حتی از وجود اون خبر نداشتید. دژ مستحکم خودکمبینی در حال فروپاشی است. قراره یه احساس بیباکی و اعتماد به نفس جدیدی رو حس کنید تا قدم در راه تحقق سرنوشتتون بگذارید. ممکنه فقط یکی از بالهاتون از پیله خارج شده باشه، اما همین هم خوبه. خداوند دلش نمیخواد شما تو پیلتون بمونید. او شما رو برای خزیدن و لولیدن نیافریده. او شما رو خلق کرده تا اوج بگیرید. وقت اونه که بال دیگرتون رو نیز خارج کنید. همچنان به چیزهای خوب فکر کنید. اگه ذهنتون رو از نو برنامه ریزی کنید، خود کاملتون آزاد خواهد شد. من خود با اعتماد به نفستون رو فرا میخونم. خود موفقتون، خود سعادتمندتون، خود با استعدادتون، خود منضبطتون، خود فوق‌العاده‌تون. من باور دارم و اعلام میکنم که پادشاه درونتون در حال پدیدار شدن. عقاب درونتون در حال پدیدار شدنه. پروانه درونتون در حال پدیدار شدنه. شما قرار نیست همون جایی که هستید بمونید. شما در حال تغییر و دگرگونی هستید. با یاری خداوند قراره به جایگاهی دست یابید که خودتون به تنهایی قادر نبودید به اون جایگاه دست پیدا کنید. تحقیقات نشون میده که ما روزانه در ذهنمون تا 30,000 بار با خودمون صحبت میکنیم. همواره صدایی در ذهن ما در حال پخش شدنه. کتاب مقدس به ما میگه که به وعده های خداوند تفکر کنیم. واژه تفکر یعنی به چیزی بارها و بارها فکر کردن. ما باید حواسمون به چیزی که تفکر میکنیم باشه. سرچشمه تفکر مثل سرچشمه نگرانیه. زمانی که نگران هستید در حال تفکر کردن بر موضوع اشتباه هستید. در حقیقت در حال استفاده معکوس از ایمانتون هستید. اگر روز خودتون رو با نگرانی در مورد وضعیت مالیتون، نگرانی در مورد خانواده‌تون و نگرانی در مورد آینده‌تون سپری کنید، به خاطر اینکه اجازه پخش شدن صدای افکار اشتباه رو تو ذهنتون دادید، باعث خواهد شد که دلواپس، هراسان، منفی و بی‌انگیزه باشید. تمام مسئله اینه که چه چیزی رو برای تفکر انتخاب میکنید. شما دروازه‌های ذهنتون رو کنترل میکنید. وقتی که اون افکار منفی در میزنن، شما مجبور نیستین که در رو روشون باز کنید. میتونید بگید نه ممنونم، من انتخاب میکنم که روی اونچه که خداوند درباره من میگوید تفکر کنم. زمانی که نگران هستید روی مسئله اشتباه تفکر میکنید. در حقیقت در حال استفاده معکوس از ایمانتون هستید. امروزه عذاب و غم و اندوه زیادی وجود داره. اگه اخبار رو برای مدتی طولانی مشاهده کنید، ممکنه دچار افسردگی بشید. بازار بورس، شرایط اقتصادی، بدهی‌های دولت، عبارتی که من بارها در روزنامه‌های متعددی مشاهده کردم، ترس مطلق در بازار. مردم وحشت زده هستن. بعضی افراد کل روز خودشون رو در این فکرن که اوضاع چقدر بد میگذره و از خودشون میپرسن آیا من میتونم از این بحران جان سالم به در ببرم؟ اگه شغلم رو از دست بدم چی؟ اگه بیمه بازنشستگیم از بین بره چی؟ اگه شما این افکار هراس‌انگیز رو در سر بپرورونید، حتما دچار استرس و نگرانی خواهید شد. من دوست دارم که اخبار رو مشاهده کنم، اما یاد گرفتم که در مورد گزارش‌های منفی تفکر نکنم. در کتاب مقدس اومده که به چه چیزهایی تفکر کنید که کامل هستند، چیزهایی که خالصند، چیزهایی که از جنس گزارش‌های خوب هستند. اگه چیزی یک گزارش یا خبر خوب نیست، خب خودتون رو درگیر اون نکنید، چون روح شما رو مسموم میکنه. به جای اینکه عذاب و غم و اندوه رو بارها و بارها تکرار کنید، سخن خداوند رو مرتب تکرار کنید. بله، شرایط اقتصادی ممکنه که کمی ناامن باشه، اما خداوند میفرماید که او تمام نیازهای تو را تأمین خواهد فرمود. او فرموده است که حتی در شرایط قحطی خودش رونق رو برای تو مقدر خواهد فرمود. او گفته است که خود پنجره‌های آسمان را خواهد گشود و باران رحمت بر تو فرود خواهد ریخت. روزهای خود رو به تفکر و مراقبه در مورد موضوعات خوب بگذرونید. ذهن خودتون رو در مسیر صحیح هدایت کنید. به هر حال این اقتصاد نیست که منبع ماست، بلکه منبع ما خداوند.
ایمان ما به بازار بورس یا به اقتصاد نیست. من محترمانه میگم، اما ایمان ما حتی به دولت هم نیست. ما تنها به پروردگار و رب خودمان توکل داریم. داوود نبی فرمود برخی افراد به عرابه ها اتکا می کنند، برخی به اسب ها، اما توکل ما بر نام پروردگارمان است. در عصر مدرن این فرموده این گونه معادل سازی میشه که برخی به پول اتکا می کنند، برخی به شغلشان تکیه می کنند، برخی به گفته های اقتصاددانان ایمان دارند، اما ایمان ما به خداوند است که همه اینها رو خلق کرده. نام او الله است، پروردگار رازق. هنگامی که به این گفته ها تفکر می کنید دیگه ترس مطلق نخواهید داشت، بلکه آرامش مطلق خواهید داشت. در صلح کامل خواهید بود. خواهید دانست که کنترل در دستان خداونده و او میتونه پیروزی مطلق رو نصیب شما کنه. اما اینها همه به آنچه که در تفکر شما میگذره بستگی داره. شما میتونید بر روی مشکل تفکر کنید یا بر روی وعده های خداوند. میتونید روی گزارش های خبری تفکر کنید یا روی گزارش خداوند. هر صدایی که اجازه بدید در ذهنتون پخش بشه تعیین خواهد کرد که چه زندگی را تجربه خواهید کرد. وقتی که بهتر فکر میکنید بهتر زندگی خواهید کرد. آرامش کامل. خداوند در کتاب مقدس می‌فرماید اگر ذهن خود رو روی من متمرکز نگاه دارید، من تو را در آرامش کامل نگاه خواهم داشت. دقت کنید که این راه رسیدن به آرامش کامله. چجوری؟ افکارتون رو تنها روی خداوند متمرکز نگه دارید. به صدایی که در ذهنتون در حال پخش توجه کنید. افکاری مثل ای کاش فرزندم سر به راه بشه، یا اگر از کارم اخراج بشم چه بلایی سرم خواهد اومد، یا امکان نداره که بتونم از شر این بیماری خلاص بشم. نباید روزتون رو با چنین افکاری سپری کنید. هنگامی که روی چنین افکاری متمرکز میشید ممکن نیست که به آرامش برسید. تمرکز کردن بر روی مشکلات اونها رو بهتر نمیکنه، بلکه به عکس اونها رو بدتر میکنه. باید کانون تمرکز خودتون رو تغییر بدید. در طول روز این گونه فکر کنید که من در دستان قدرتمند خداوند هستم. تمام کائنات برای نیکی رساندن به من دست به دست هم دادند. این مشکل خاص برای من اتفاق نیفتاده است تا بماند، بلکه آمده است که بگذرد. مشکلات و سختی ها هر چقدر هم که بزرگ باشند، با این حال پروردگارم من را از تمامی آنها به سلامت گذر خواهد داد. این شیوه بهتر فکر کردنه. زمانی که این گونه فکر کنید آرامش عظیمتری خواهید داشت، شادی بیشتر و قدرت برتر. پل مقدس این اصل رو به خوبی درک کرده بود. او گفت من در مورد خودم شاد فکر میکنم. شادی در تفکر ما آغاز میشه. پل مقدس با ناکامی ها و سختی های زیادی دست و پنجه نرم کرده بود. کشتی او غرق شده بود، زندانی شده بود، مورد بدرفتاری قرار گرفته بود. با این حال او روی مشکلات خودش تمرکز نکرده بود. او روی اینکه شرایطش چقدر بد بود تفکر نمی کرد و تمامی آن ناکامی ها رو مرتباً در ذهن خودش تکرار نمی کرد. او کسی است که گفت سپاس خدایم را که همواره فتح و ظفر را برایم مقدر می فرماید. من از یک فاتح برتر هستم. ذهن او مملوف از تفکر امید، تفکر ایمان، تفکر پیروزی. او می گفت اوضاع ممکن است که به ظاهر بد باشد، اما من راز این که چگونه با تفکرم خودم را شاد سازم آموختم. برخی از مردم خودشون رو با تفکرشون به افسردگی بردن. اونها به قدری طولانی روی مشکلاتشون تمرکز کردن که با تفکرشون خود رو به بی انگیزگی رسوندن. اونها به اندازه گزارش‌های اخبار رو مشاهده کردن که با تفکرشون خودشون رو به ترس سوق دادن. اما خبر خوب اینه که همونجوری که شما میتونید با تفکرتون خودتون رو به افسردگی، ترس و منفی گرایی ببرید، میتونید خودتون رو با تفکرتون به سعادت هدایت کنید. میتونید با تفکر خودتون رو به آرامش برسونید. حتی میتونید با تفکر حال خودتون رو بهتر کنید. شما میتونید با تفکر خودتون رو خوشبخت کنید. شما میتونید با تفکر خودتون رو به آرامش برسونید. کتاب مقدس به ما میگه از آن افسردگی که تو را زمین گیر کرده است برخیز.
بلند شو برای یک زندگی تازه. اولین جایی رو که باید برخیزانیم تفکر ما است. باید رفتاری جدید با افکاری بهتر برگزینیم. روزتون رو با تفکر در مورد مشکلاتتون سپری نکنید یا با سر و کله زدن ذهنی با افرادی که آزارتون میده. این کار شما رو بی انگیزه نگاه خواهد داشت. شما بایستی در فکرتون خودتون رو شاد ببینید. در تمام طول روز ما بایستی اینگونه فکر کنیم که بهترین روزهای من پیش روی من هستند. نعمتی بزرگ در سر راه من قرار دارد. هرچه را که به ضرر من هست خداوند به نفع من تمام خواهد فرمود. عظیمترین پیروزی های من در آینده هم وجود دارد. افکار قدرتمند کننده رو به صورت هدفمند تکرار کنید. من قوی هستم، من سالم هستم، من سعادتمند هستم. هنگامی که صبح از خواب بلند میشید و افکار منفی به سراغتون میاد، با اون تفکرات منفی مقابله به مثل کنید و اونها رو با افکار مثبت جایگزین کنید و با خودتون بگین امروز قراره یه روز عالی باشه. من در مورد آینده خودم هیجان زده هستم. امروز حتما اتفاق خوبی برای من خواهد افتاد. نکته کلیدی اینه که هرگز روز خودتون رو در حالت خنثی آغاز نکنید. نباید منتظر باشید تا ببینید که امروز چه جوری خواهد بود، بلکه باید تصمیم بگیرید که چه روزی خواهد بود. اولین کاری که پس از برخاستن از رخت خواب میکنید، پیش از مطالعه اخبار، پیش از بررسی وضع آب و هوا، باید این باشه که ذهنتون رو در مسیر صحیح تنظیم کنید و با خودتون بگید امروز قراره که یک روز عالی باشه. اگه ذهنتون رو خودتون تنظیم نکنید، اهریمن اون رو برای شما تنظیم خواهد کرد. او به شما یادآوری خواهد کرد که چه روز بدی خواهید داشت، چه اشتباهاتی مرتکب شده اید و تمامی افرادی رو که علیه شما اقدام خواهند کرد رو به خاطر شما خواهند آورد. خیلی وقتا شیوهی که ما روزمون رو آغاز میکنیم تعیین میکنه که کل روز چطور خواهد بود. اگه روزتون رو منفی، بی‌انگیزه و با غر زدن شروع کنید، شما فرکانس یه روز نکبتی رو تنظیم کردید. باید ذهن خودتون رو بر روی فرکانس درست تنظیم کنید. زندگی شما از افکار شما پیروی خواهد کرد. اگر با این افکار بیدار بشید که هرگز چیز خوبی برای من اتفاق نمیافته، هرگز هیچ فرصتی نصیب من نمیشه، یا من هرگز از زیر بار قرض خارج نخواهم شد، گمان نکنم که هرگز فرد مورد نظرم رو ببینم و ازدواج کنم. در این صورت شما تنها ایمان خودتون رو تضعیف میکنید. شما همون چیزی میشید که باور دارید. حضرت مسیح فرمود آنچه که باور دارید میشوید. اگه باور دارید که هرگز فرد مناسبتون رو برای ازدواج پیدا نمی‌کنید، متاسفانه شما احتمالاً اون رو هرگز نخواهید یافت. ایمان شما به هر حال کار خودش رو انجام میده. اگه باور دارید که هرگز از شر بدی خلاص نمیشید، خلاص نخواهید شد. اگه باور دارید که از کار اخراج خواهید شد، اگه اخراج شدید تعجب نکنید. شما همان چیزی خواهید شد که باور دارید. من از شما درخواست میکنم به اون چه که خداوند در مورد شما میگه باور داشته باشید. باور داشته باشید که سعادتمند هستید. باور داشته باشید که بهترین روزها پیش روی شما هستند. باور داشته باشید که قدرتمند، سالم، باهوش، خلاق و توانمند هستید. از شر اون افکار باطل که تفکرات شما رو آلوده میکنن خلاص بشید و تفکر جدیدی رو بر مبنای اونچه که خداوند در مورد شما میفرماید آغاز کنید. در کتاب مقدس آمده است که اگر روز و شب بر کلام خداوند تفکر و مراقبه نمایید، مانند درختی خواهید بود که در کنار آب کاشته شده است. برگ شما پژمرده نخواهد شد، بلکه بدون شکست در تمامی فصلها میوه خواهید داد. توجه کنید که گفته نشده در بعضی فصلها میوه خواهید داد، بلکه در تمامی فصلهای زندگیتون. این به این معناست که حتی اگر شرایط اقتصادی افول کنه، شما در رونق به سر خواهید برد. این یعنی در زمانی که دیگران به واسطه مشکلات در حال پایین رفتن هستند، شما از روی موانع عبور خواهید کرد. زمانی که دیگران در ترس کامل به سر میبرند، شما در آرامش مطلق خواهید بود. زمانی که دیگران در حال غر زدن هستند، شما سرود ستایش سر خواهید داد. هنگامی که دیگران در ترس کامل هستند، شما میتونید در آرامش مطلق باشید.
در کتاب مقدس آمده است که زمانی که تو بر کلام خداوند تفکر می‌کنی همواره در شکوفایی خواهی بود. این رؤیای خداوند برای زندگی توست که همواره لبخند بر لب داشته باشی، که همواره در آرامش باشی، که همواره برای آینده هیجان داشته باشی. و البته این به این معنا نیست که هرگز دچار مصیبت نخواهی شد، بلکه در زمان سختی ها چون افکارت بر روی خداوند ثابته، در اعماق وجودت اعتماد و توکل وجود خواهد داشت و میدونی که همه چیز درست خواهد شد. او به جای تو در جنگ هایت شرکت خواهد کرد و تو فقط جان سالم به در نخواهی برد، بلکه در انتها تو بهتر از قبل خواهی بود. من دوستانی دارم که در ایالت دیگری زندگی میکنن. شغل مرد خانواده در بخش فروش یک شرکت بزرگه. اخیراً او ترفیع خیلی بزرگی که مدتها بود آرزویش رو داشت دریافت کرد. دوستانم خیلی هیجان زده بودن. اما این ترفیع به این معنا نبود که باید به شهر دیگه‌ای نقل مکان کنه. مشکل این بود که بازار مسکن در محله اونها در رکود بود. به ندرت خونه‌ای به فروش میرفت. اونها پول خرید یک منزل دیگر رو نداشتن و مجبور بودن که خونه کنونیشون رو پیش از دریافت ترفیع بفروشن. اما به جای اینکه بی انگیزه بشن یا با خودشون فکر کنن که شانس ما رو ببین، ترفیع در زمان نامناسب اومد یا خونمون اصلاً به فروش نخواهد رفت، در عوض ذهن خودشون رو با ایمان سرشار کردن. در تمام طول روز با خودشون میگفتن که خداوندا، تو گفتی که برکات تو ما را مانند یک حفاظ در بر گرفته است. تو فرمودی که ما همواره در شکوفایی خواهیم بود. تو گفتی که حتی در قحطی در رونق خواهیم بود. این یعنی بهتر فکر کردن. در محله اونها بیش از 60 خانه برای فروش گذاشته شده بود. در 7 ماه قبل از اون تنها 3 تا خونه به فروش رسیده بود. شرایط به ظاهر اصلاً خوب نبود، اما اونها به هر حال خونشون رو برای فروش گذاشتن و تنها 2 هفته بعد قرارداد فروش خونشون امضا شده بود. اونها از سر کنجکاوی از مالکان جدید پرسیدن که چرا از بین این همه خونه ما رو انتخاب کردین؟ خریداران گفتن که ما به بیش از 30 تا خونه در این منطقه سر زدیم، اما وقتی که با ماشین از کنار خونه شما رد شدیم بیش از هر خونه دیگه‌ای به چشم ما اومد و وقتی که داخل خونه رو دیدیم احساس آرامش خیلی زیادی کردیم و دونستیم که اینجا باید خونه ما باشه. این چیزیه که وقتی روی وعده خداوند تفکر میکنید براتون اتفاق میفته. شما همواره در شکوفایی خواهید بود. به عبارت دیگه ملک شما حتی زمانی که املاک دیگران به فروش نمیرسد فروش خواهد رفت. زمانی که گزارش پزشکی میگه که حالتون بهبود نخواهد یافت، شما سلامتی خودتون رو باز خواهید یافت و این شما خواهید بود که ترفیع رو دریافت میکنید. حتی اگه شما شایسته ترین فرد نباشید، چرا این اتفاقات میفته؟ چون شما ذهن خودتون رو مملو از کلام خداوند کردید. وقتی که شما همسو با خداوند هستید، خالق جهان دست به کار میشه. خداوند برکاتش رو در زندگی شما جاری خواهد کرد. او باعث خواهد شد که خانه شما در اون همسایگی متمایز بشه. او باعث خواهد شد که در زمان مناسب در مکان مناسب باشید و اطمینان حاصل خواهد کرد که موفق خواهید شد. شما همون چیزی خواهید شد که باور دارید. فهرستی از صداهایی که در ذهنتون پخش میشه رو نگه دارید. با خودتون این افکار رو نداشته باشید که خانه من هرگز فروش نخواهد رفت. باید محله ما رو ببینید که چه تعداد خونه بهتر برای فروش است. در این صورت باور منفی شما اتفاقات منفی رو به سوی شما جذب خواهد کرد. ایوب گفت هر آنچه که از آن میترسیدم بر سرم فرود آمد. همون جوری که ایمان ما میتونه در جهت درست کار کنه، به همون نسبت در جهت اشتباه هم میتونه کار کنه. به صداهایی که در ذهنتون پخش میشه توجه کنید. یک بار در مورد خانومی شنیدم که یک درخچه بنجامین 2 متری رو برای اتاق خواب خودش خریده. اون عاشق گل و گیاه بود. سر تا سر خونش پر از گیاه بود و البته کاملا در نگهداری از اونها تبحر داشت. اما صبح روز بعد که بیدار شد با خودش گفت که این گیاه دوام نخواهد آورد و خشک خواهد شد. اون افکار منفی به یک باره از ناکجا در ذهنش اومد و او مرتکب اشتباه تمرکز کردن روی اون فکر منفی شد و اون رو بارها و بارها در ذهنش تکرار کرد. او حتی به شوهرش هم گفت فکر کنم که پولمون رو برای این گیاه هدر دادیم. میترسم که دووم نگیره. شوهرش پرسید درباره چی حرف میزنی؟
تمام گیاهای تو که خیلی سالم و سر حالن، چرا در مورد این یکی این حرف رو میزنی؟ او گفت یه چیزی به من میگه که این یکی خشک میشه. 3 هفته بعد بدون هیچ دلیل مشخصی برگ‌های گیاه شروع به زرد شدن کرد. چند روز بعد دیگه تمامی برگ‌هاش افتاده بودن و چند هفته بعد درخچه کاملاً پژمرده و خشک شده بود. یک روز او در مورد اون گیاه مرده با خودش میاندیشید. او احساس کرد که انگار خداوند چیزی به او گفت، نه با صدای بلند، بلکه به صورت یک احساس درونی. او فرمود من میخواهم تو بدانی که این تو بودی که با افکارت آن درخت چرا کشتی. وقتی که این پیام را شنید لرزه‌ای خفیف بر اندامش افتاد. وقتی که ما بر نکات منفی تمرکز میکنیم در حقیقت ایمانمان را در جهت اشتباه رها میسازیم. او بعد سرش گفت میدونم که ممکنه فکر کنی که دیوونه شدم، اما فکر میکنم که من بودم که با افکارم این درخت را کشتم. شوهرش با تعجب به اون نگاه کرد و گفت فقط میتونم بگم که امیدوارم در مورد من افکار خوبی داشته باشی و اون چه که در ذهنتون تکرار میشه توجه کنید. منظورم این نیست که هر فکر منفی که در ذهنتون به اتفاق بدی تبدیل میشه، بلکه میخوام بگم که اگه روی چیز اشتباهی تمرکز کنید ممکنه درهای سختی رو به روی خودمون باز کنید. ذهن خودتون رو با افکار صحیح پر کنید. من یاد گرفتم که اگر ذهنتون رو با افکار درست پر کنید هیچ جایی برای افکار اشتباه باقی نخواهد موند. وقتی که همواره با خودتون فکر کنید که من قوی هستم، من سالم هستم، من سعادتمند هستم، الطاف الهی شامل حال من است، اون وقت زمانی که افکار منفی درب ذهن شما رو میزنن با علامت ظرفیت تکمیل است مواجه میشن. متاسفیم اما برای شما هیچ جایی وجود نداره و اونها نمیتونن وارد ذهنتون بشن. یه روز با پدرم در حال رفتن به هندوستان بودیم. هواپیمای ما به دلیل آب و هوای بد دچار تأخیر شده بود. به همین دلیل پرواز متصل کننده از اروپا به هند رو از دست دادیم و چون آخر شب به اروپا رسیده بودیم مجبور شدیم که در هتلی در فرودگاه اقامت کنیم. ما مستقیما به سمت پیشخوان رفتیم و پدرم از مسئول جوان هتل درخواست یک اتاق کرد. مرد جوان رایانش رو چک کرد و گفت متاسفم ظرفیت ما امشب کاملا پره. پدر من نمیخواست که نه بشنوه و محترمانه گفت میتونم از شما درخواست کنم که لطفاً دوباره نگاه کنین، ما واقعا خسته هستیم. مرد جوان گشت و دوباره گفت واقعا متاسفم ولی ما هیچ جای خالی نداریم، تمامی اتاقهای ما کاملا پرن. پدرم درخواست کرد که با مدیر هتل صحبت کنه که بیرون اومد و همون فرایند بررسی در رایانه رو تکرار کرد. مدیر حتی به دفتر خودش رفت تا باز هم بیشتر جستجو کنه و نهایتاً برگشت و گفت جناب من حقیقتاً معذرت میخوام، ما هیچ اتاق خالی نداریم. پدرم گفت ما فقط چند ساعت قراره که اینجا بمونیم، آیا هیچ جایی برای اینکه بمونیم نیست؟ مدیر به پدرم نگاه کرد و گفت ببینید من که نمیتونم کسی رو مجبور کنم که هتل رو ترک کنه، ما کاملا پر هستیم. این دقیقاً همون اتفاقیه که وقتی ذهنتون رو با کلام خداوند پر میکنید میافته. یک حس ترس میاد و در میزنه که تو نمیتونی از پس اون بر بیای. مشکل بیش از اندازه بزرگه، بذار من وارد بشم، یه اتاق به من بده که بمونم. اما درست مثل مدیر هتل شما اعلام خواهید کرد متاسفم جناب ترس، هیچ جای خالی وجود نداره، هیچ اتفاقی نیست، شما مجبور هستید که برید و جای دیگه ای اقامت کنید. شما باید لیستی از افکاری که در خانه ذهنتون هستن تهیه کنید. چه افکاری در اتاقهای ذهن شما اقامت دارن؟ اگه شما اتاقی رو به ترس بدید ایمان بیرون خواهد موند. جا برای هر دوی اونها به طور همزمان وجود نداره. اگه به نمیتوانم یک اتاق بدهید برای میتوانم جایی باقی نمیمونه. اگه به حس کمبود و هرگز از پس اون برنمیام یه اتاق بدید ارتقا و فراوانی بیرون خواهد ماند. از شر افکار اشتباه خلاص بشید و بذارید اون چه که خداوند در مورد شما میگه در ذهن شما اقامتی دائمی داشته باشه. شما باید حواستون به این که چه افکاری در منزل ذهنتون ساکن هستن باشید. به این قضیه اینجوری نگاه کنید. هر شب پیش از این که به رخت خواب برید درب منزلتون رو قفل میکنید. شما نمیخواین که هیچ غریبه‌ای وارد منزلتون بشه، چون اینجا جاییه که شما در اون زندگی میکنید.
این خونه شماست. شما باید همین طرز فکر رو برای ذهن خودتون هم داشته باشید. این جاییه که من در اون زندگی میکنم، این کسیه که من هستم، این آینده منه. من به هر فکری اجازه نخواهم داد که بیاد و در ذهنم اقامتی دائمی برگزینه. من مراقب دروازه‌های ورودی به ذهنم خواهم بود و تنها اتاق‌های ذهنم رو در اختیار افکار امیدبخش، افکار ایمان آور قرار خواهم داد. من همین موضوع رو با بیان دیگه‌ای هم شنیدم که اگه شما یه مجتمع آپارتمانی داشته باشین و 80% واحدها رو به قاچاقچیان مواد مخدر و دزدها و کلاهبردارها اجاره بدید و 20% دیگر رو به شهروندان سالم قانونمند اجاره بدید، پس از چند ماه قاچاقچی‌ها و کلاهبردارها تمامی افراد رو از اون مجتمع فراری خواهند داد. این موضوع در مورد افکارتون نیست صادقه. اگه شما همیشه در مورد موارد منفی فکر میکنید، بر مشکلاتتون تمرکز کنید. به همه اون چیزهایی که ندارید و اینکه آیندهتون چطور خواهد شد فکر کنید. تمامی این افکار منفی حتما هر فکر مثبتی رو از ذهنتون فراری خواهد داد و محدودیت رو در زندگیتون به ارمغان خواهد آورد. شما باید دست از اجاره دادن فضای ذهنتون به مشکلات بردارید. از اجاره دادن این فضای ارزشمند به حس ترحم بر خودتون دست بردارید. اون رو به افکار نمیتوانم و اتفاق نمیافتد اجاره ندید. شما تنها مقدار مشخصی فضا در ذهنتون دارید. شاید لازم باشه که دستور تخلیه برای برخی افکار رو صادر کنید. به افکار منفی بگید شما به اندازه کافی اتاقهای من رو اشغال کردید. الان قراره که مستاجر جدیدی اینجا ساکن بشه. مستاجر جدید من ایمان، شادی، آرامش و بهبوده. مستاجر جدید من پیروزی است. کلام آخر رو مردم نمیزنن. من نمیگم که افکار منفی رو که حقیقت دارن انکار کنید و طوری رفتار کنید که گویا اونها وجود ندارن. من فقط میگم که روی اونها تمرکز نکنید. اجازه ندید که مثل خوره به جون شما بیفتن تا جایی که تبدیل بشن به تمام اون چیزی که در موردش صحبت یا فکر میکنید. یاد بگیرید که برخی چیزها رو در چشم انداز قرار بدید. در کتاب مقدس اومده که یک بار حضرت مسیح داشت به مسیرش میرفت تا برای شفای فردی که خیلی بیمار بود دعا کند. اما در طول مسیر با تأخیرهای مختلفی مواجه میشه. بالاخره افرادی از خانه فرد بیمار آمدند و گفتند به عیسی بگویید که دیگر لازم نیست که نزد بیمار برود. دیگر خیلی دیر شده است. او دیگر از دنیا رفته است. کتاب مقدس میگوید که عیسی خیلی نزدیک آنها بود و صدای آنها را میشنید اما توجهی نمیکرد. او خبر منفی را شنید اما اجازه نداد که ریشه بدواند. او روی آن خبر بد تفکر نکرد. او بی‌انگیزه نشد. او برنگشت و به خانه نرفت. او این خبر صحیح را انکار نکرد یا تظاهر نکرد که اون فرد نمرده است. عیسی میدونست که تصمیم نهایی با مردم نیست. این خداونده که کلام آخر رو میزنه. گاهی برای اینکه ایمانتون رو حفظ کنید لازمه که اخبار منفی رو نادیده بگیرید. باید حرفی رو که کسی پشت سر شما گفته نشنیده بگیرید. باید به اون چه که افکارتون در ذهنتون میگه بی‌محلی کنید. شما ممکنه اون رو بشنوید اما میتونید به مانند مسیح عمل کنید و انتخاب کنید که روی اون تمرکز نکنید. گاهی برای اینکه ایمانتان را حفظ کنید لازم است که افکار منفی رو نادیده بگیرید. هنگامی که فرزندانمون جوان‌تر بودن، گاهی یکی از دوستانشون خیلی حرافی میکرد و اگه اونها دیگه نمیخواستن که صدای اون رو بشنون، دستشون رو دراز میکردن و روبروی صورت دوستشون میگرفتن و میگفتن با دستم حرف بزن. این به این معنا بود که تو داری حرف میزنی اما من گوش نمیدم. این دقیقاً همون کاریه که باید زمانی که افکار منفی میان انجام بدید. در خیال خودتون دستتون رو دراز کنید و بگید با دستم حرف بزن. تو داری حرف میزنی اما من به تو گوش نمیدم. تو تلاش میکنی که یه اتاق اجاره کنی اما من به تو میگم که اینجا جای خالی وجود نداره. چند سال پیش یه بازی راگبی رو تماشا میکردم. یه بازی حذفی خیلی مهمی هم بود. فقط چند ثانیه تا پایان وقت قانونی باقی مونده بود. تیم مهمان 2 امتیاز پایین‌تر بود و میتونستن با زدن یک گل میدانی بازی رو به نفع خودشون به پایان برسونن. بازیکنی که باید توپ رو شوت میکرد در میدان و پشت توپ قرار گرفته بود و در حال آماده شدن برای زدن مهمترین شوت زندگیش میشد. طرفداران تیم مقابل با صدای بلند سر و صدا راه انداخته بودن و جیغ و داد بر سر اون میزدن تا حواسش رو پرت کنن. همون لحظه که او آماده زدن شوت میشد، تیم مقابل درخواست وقت استراحت داد تا به تماشاچیان خودش وقت بیشتری بده برای اینکه تلاش کنن تا بازیکن تیم میهمان رو بترسونن.
در صفحه نمایش بزرگ استادیوم شروع کردن به نمایش دادن تمامی مواردی که در گذشته این بازیکن شوتاش به خارج دروازه رفته بود. هر بار که او در فیلم خراب میکرد کل جمعیت تماشاچیان دیوانه‌وار فریاد میزدند. در حالی که 80,000 نفر علیه او فریاد میزدند، او رفت و توپ رو مستقیما به دروازه بالایی شوت کرد و بازی رو برنده شد. پس از بازی یک گزارشگر از او پرسید چطور تونستی که بر فشار چندین هزار نفر که بر سر او فریاد میزنند فائق بیاد؟ او گفت من صدای فریاد هیچ کسی رو نشنیدم. من فقط به خودم میگفتم تو میتونی این کار رو بکنی. تو هر آنچه که برای این کار لازم هست رو داری. گزارشگر گفت خب پس مانیتور بزرگ استادیوم چی؟ وقتی که بارها اشتباهاتت رو نشون میداد. او با لبخند پاسخ داد اونو دیدم اما توجهی بهش نکردم، فقط بیخیالش شدم. در زندگی زمانهایی پیش میاد که انگار هر صدایی به شما میگه تو نمیتونی این کار رو بکنی. عمرن کار نخواهد کرد. هرگز نمیتونی که از پس این مشکل بر بیایی. این ممکنه صدای اطرافیان شما باشه، منتقدها، منفی بافها، یا میتونه صرفاً صداهای درون ذهن خودتون باشه. افکاری که تلاش میکنن شما رو بی انگیزه کنن. حتی اگر دشمن شروع به بازپخش تمامی ناکامی‌های گذشته شما، بازپخش تمامی مواردی که به هدف نزده بودید و بازپخش تمام ناامیدی‌های شما کرد، متعجب نشید. شما باید همون کاری رو بکنید که بازیکن جوان انجام میده. انتخاب کنید که اون رو نادیده بگیرید و انتخاب کنید که یک گزارشگر بهتر رو باور کنید. انتخاب کنید که اون رو نادیده بگیرید و انتخاب کنید که یک گزارش بهتر رو باور کنید. اگه با خداوند همسو بشین و اجازه ندید که اون حواس پرتی‌ها شما رو از اون مسیر منحرف کنن، خداوند شما رو به جایی که خودش براتون در نظر گرفته خواهد. پیروزی در تفکر شما آغاز میشه. دوست من، اولین جایی که ما پیروزی رو از دست میدیم در فکر کردن خودمونه. شما ممکنه حس کنید که همین الان انگار 80,000 صدا علیه شما فریاد میزنن و میگن این مشکل هرگز درست نمیشه، این مسئله بیش از حد بزرگه، بهتره که با همین شرایطی که داری کنار بیای. دستت رو دراز کن، به اون افکار منفی بگو با دستم صحبت کنیم. اگه اونها بخوان که اتاقی اجاره کنن، به اونها علامت ظرفیت تکمیل است رو نشون بدید. اگه افکارتون رو روی اون چیزی که خداوند میگه متمرکز نگه دارید، بر مشکلات غلبه خواهید کرد و رؤیاهاتون رو محقق خواهید. این دقیقاً همون اصلیه که در کتاب مقدس اومده. اگه روز و شب بر روی کلام خداوند تفکر و مراقبه کنی، حتماً کامیاب خواهی شد و به موفقیت بزرگ دست خواهی یافت. در حال حاضر در ذهن شما چه افکاری در حال گذر است؟ بر روی چه موضوعی تفکر و مراقبه می‌کنید؟ تصمیم بگیرید که افکارتون رو روی اون چی که خداوند می‌فرماید ثابت نگه دارید. باورهای نیروبخش رو در ذهن خودتون حک کنید. من قوی هستم، من با استعداد هستم، من خلاق هستم، من مشمول الطاف الهی هستم. به خاطر داشته باشید که در نهایت شما همان چیزی خواهید شد که باور دارید. وقتی که هر روز صبح از خواب بلند میشید، ذهنتون رو در جهت صحیح تنظیم کنید. روی مشکل فکر نکنید، روی وعده ها تفکر نکنید. بیاموزید که با فکر کردن خودتون رو شاد کنید. با فکر کردن خودتون رو به آرامش برسونید. با فکر کردن خودتون رو پیروزمند کنید. پیروزی در تفکر شما آغاز میشه. خیلی مواقع ما به دیگران نگاه میکنیم و با خودمون فکر میکنیم چقدر او شگفت انگیزه، اما من خیلی معمولیم. یا اینکه میگیم دختر عموم خیلی خوشگله اما من خیلی عادیم. ما از سر کار به خونه برمیگردیم و به همسرمون میگیم همکارم خیلی باهوشه و من خیلی متوسط هستم. با وجود اینکه ممکنه این درست باشه که اونها در برخی موارد خاص شگفت انگیزن، اما باید در خاطر داشته باشید که شما نیز در برخی موارد خاص خودتون شگفت انگیز هستید. شما با استعداد هستید، شما جذابید. خداوند نمیخواد که ما فقط راه بیفتیم و دیگران رو تقدیر کنیم و به اونها انگیزه بدیم. البته اینها کار خوبیه، اما خداوند میخواد که شما هم مورد تقدیر واقع بشی. وقتی که خداوند نعمات، استعدادها و یا نیکرویی رو قسمت میکرد، تو از قلم نیفتاده بودی. او چیزی رو هم در وجود تو قرار داد که باعث درخشیدن تو بشه. تو میتونی یه تاجر بزرگ بشی، یه کارآفرین مطرح، یه معلم خبره، یه مادر عالی. انقدر روی چیزی که فرد دیگه‌ای داره متمرکز نشو که از اون چیزی که خودت داری غافل میمونی.
باید متوجه باشی که تو هم در زمینه شگفت انگیز هستی. طی جنگ جهانی دوم بازیگر زن معروف بتی گرابل به داشتن پاهای زیبا مشهور بود. استودیوی او پاهایش را در بیمه لویدز لندن به مبلغ $1,000,000 بیمه کرده بود. چنین چیزی تو اون زمان بی سابقه بود که یک جفت پا به ارزش $1,000,000 باشه. اما آیا میخوایم به یک جفت پای $1,000,000 دیگه نگاه کنید؟ کافیه به پایین و به پاهای خودت نگاه کنی. اگه کسی به تو پیشنهاد میداد که در ازای $1,000,000 پاهات رو بخره، تو این پیشنهاد رو قبول نمی‌کردی. چند سال پیش مردی یکی از بازوهاش رو توی تصادف از دست داد. دادگاه دیه اون بازو رو $11,000,000 تعیین کرد. به بازوی خودت نگاه کن. این بازو $11,000,000 ارزش داره. در شهر دیگه یه خانم جوان وقتی که در حال سفر با یک اتوبوس شهری بود، پشتش آسیب دید و از کار افتاده شد. شهرداری به او $20,000,000 خسارت داد. به این موضوع فکر کن. فقط با این 3 از نعمت‌هایی که داری تا الان $32,000,000 قیمت داری کم کم احساس بهتری نسبت به خودت پیدا می‌کنی. مگه نه؟ گاهی اوقات ما همیشه دیگران رو تجلیل می‌کنیم، اما خداوند می‌فرماید که الان وقت آن شده که خودت رو تجلیل کنی. چیزی شگفت‌انگیز در مورد تو وجود داره. زمان برخاستن است. برای سالیان دراز من مشوق پدرم بودم. بابا قهرمان من بود. وقتی که یک پسر بچه بودم همیشه به شهرهای مختلف سفر می کردیم و من پدرم را می دیدم که پشت تریبون برای هزاران نفر سخنرانی می کرد. رفتار او گرم و دوستانه بود. همه اونو دوست داشتن و من از این که او پدر من بود خیلی احساس غرور می کردم. در پس ذهنم با خودم فکر می کردم که من هیچ وقت نمیتونم چنین کاری رو انجام بدم. پدرم خیلی خاصه، او خیلی بااستعداده. وقتی که از کالج فارغ التحصیل شدم برای مدت 17 سال در پشت صحنه سخنرانی‌های پدر و مادرم کار می‌کردم و مشغول پخش و تولید تلویزیونی بودم. هفته به هفته پدرم رو روی صحنه تماشا می‌کردم که در حال سخنرانی بود. تغییری در دنیا به وجود می‌آورد. کاری بزرگ انجام می‌داد. من بهترین تلاش خودم رو می‌کردم تا پدرم در تلویزیون خوب به نمایش در بیاد. اطمینان حاصل می‌کردم که زاویه دوربین‌ها دقیقاً همونطور که باید باشه و نورپردازی عالی باشه. من حتی شنبه شب‌ها به خونه پدرم می‌رفتم و برای اون کت و شلوار کراوات انتخاب می‌کردم که صبح روز بعد برای پخش تلویزیونی در کلیسا بپوشم. همینطور که پدرم مسن‌تر میشد، مردم میپرسیدن جول، وقتی که پدرت نزد خداوند رفت چی میشه؟ چه کسی قراره که واعظ بشه؟ پدرم هیچ وقت به فکر یک جانشین یا تربیت چنین فردی نبود. با گذشت سالیان او بارها تلاش کرده بود که من رو برای سخنرانی کردن تشویق کنه، اما من هرگز فکر نمی کردم که توانایی این کار رو داشته باشم. اما وقتی که او در سال 1999 فوت کرد، یک باره شور عظیمی حس کردم که برخیزم و واعظ کلیسا بشم. من هیچ وقت سخنرانی نکرده بودم و در معارف و الهیات تحصیل نکرده بودم، اما در اعماق وجودم صدای آهسته و کوچک میشنیدم که میگفت جول، وقت اونه که برخیزی و به مرحله جدیدی از سرنوشتت وارد بشی. من همواره میدونستم که پس از فوت پدرم کلیسا به کار خودش ادامه میده، اما حتی در خواب هم نمیدیدم که از طریق من باشه. من فکر میکردم که این عهد خداوند از طریق دیگری اتفاق بیفته، اما دریافتم که عهد خداوند در حقیقت در خود من. خداوند همین جمله رو به تو نیز میگه. تو تاکنون دیگران رو بزرگ داشته ای، حالا زمان اینه که خودت رو بزرگ داری. زمان اون رسیده که در مورد خودت افکار بهتری در سر داشته باشی. وقت اون شده که بدرخشی. در درون تو دانه‌ای وجود داره که فقط منتظر شکوفا شدن. ممکنه با وجود این که میتونی این کار رو بکنی چنین حسی در مورد خودت نداشته باشی، اما خداوند هرگز این شرایط رو بر سر راه تو قرار نمیداد اگر از پیش تو رو مجهز نکرده. تو هر چیزی رو که لازم هست در وجودت داری. وعده الهی از طریق خود تو اجابت خواهد شد. من در مورد واعظی شنیدم که یک بار پیش از سخنرانی یک اسکناس $100 به مردی داد و از او خواست که اون رو مخفیانه لای کتاب مقدس همسرش بگذاره و مطمئن بشه که او بویی نبرد. اونها همگی با هم دوست بودن. پس اون مرد قبول کرد و همین کار رو انجام داد.
در زمان ایراد خطبه کشیش از همسر اون مرد خواست که از جا برخیزه. خطاب به او گفت آیا به من اعتماد داری؟ اون زن لبخند زد و با تردید از اینکه منظور کشیش رو متوجه نمیشد گفت بله دارم. آیا کاری رو که از تو درخواست کنم انجام خواهی داد؟ او در حالی که همانطور تردیدآلود نگاه میکرد سرش را به علامت موافقت تکان داد و سپس گفت بله انجام خواهم داد. پس کتاب مقدست را باز کن و یک اسکناس $100 به من بده. او سرش را به نشانه انکار تکان داد و گفت آخه متاسفم من اسکناس $100 ندارم. کشیش با تأکید بیشتر پرسید آیا به من اعتماد داری؟ بله دارم. آیا کاری را که از تو درخواست کنم انجام خواهی داد؟ بله انجام خواهم داد. پس کتاب مقدست را باز کن و یک اسکناس $100 به من بده. او با بیمیلی کتاب مقدسش را باز کرد و در کمال تعجب پول را لای کتاب دید. او دوباره سرش را تکان داد و در حالی که بلند بلند میخندید پرسید این از کجا آمده؟ کشیش لبخندی زد و گفت من آن را آنجا قرار دادم. به همین ترتیب خداوند هرگز از تو چیزی را نخواهد خواست مگر آنکه از پیش توان انجام اون رو در تو قرار داده باشه. وقتی که خداوند رؤیایی به تو میده، وقتی که میل و خواسته ای داری و میدونی که تو بایستی قدم اول رو برداری، ممکنه احساس کنی که فاقد شرایط و صلاحیت لازم برای انجام اون هستی. ممکنه به خودت بگی که تو هوش و دانش یا توانایی این که اون قدم رو برداری نداری، اما اگر جرأت کنی و اون قدم رو برداری، همونطور که من برداشتم، حتما چیزهایی رو در خودت کشف خواهی کرد. وقتی که خداوند رؤیایی به تو میده، وقتی که میل و خواسته ای داری و میدونی که تو بایستی قدم اول رو برداری، ممکنه احساس کنی که فاقد شرایط و صلاحیت لازم برای انجام اون کار هستی. ممکنه به خودت بگی که تو هوش، دانش یا توانایی این که اون قدم رو برداری نداری، اما اگر جرأت کنی و اون قدم رو برداری، همونطور که من برداشتم، حتما چیزهایی رو در خودت کشف خواهی کرد که هرگز نمیدونستی که اونها رو داری. من هرگز استعداد سخنران بودن رو که در درونم بود نمیشناختم. من هرگز نمیدونستم که میتونم جلوی مردم بایستم و براشون سخنرانی کنم. نمیدونم که چه استعدادهای مختلف درون شما وجود داره که فقط منتظر رها شدن. اون چیزی که خداوند در قلب تو به ودیعه نهاده، از طریق همسایه تو، خویشاوند تو، همکار تو، دوست تو یا والدین تو محقق نخواهد شد. خداوند میفرماید من تو را برکت دادم، من تو را مجهز کردم، من از روح خودم در تو دمیدم. حالا از نگاه کردن به افراد دیگر دست بردار. این تفکر رو که تو کافی نیستی کنار بگذار. تو توسط خالق جهان برگزیده شدی. خود تو دقیقاً همان فرد مورد نظر هستی. دکتر تاد پرایس از دوستان من. اون در یک شهر کوچیک در تنگ دستی بزرگ شد. در ظاهر این گونه به نظر نمی رسید که بتونه آینده موفقی داشته باشه. اما او از زمانی که یک پسر کوچک بود آرزوی این رو داشت که به کودکان نیازمند یاری برسونه. روزی او در تلویزیون برنامه‌ای رو مشاهده کرد که نشون میداد چگونه شما میتونستید یک کودک نیازمند رو در یک کشور جهان سومی با $15 در ماه پشتیبانی مالی کنید. او هیچ پولی نداشت، اما قلبش تحت تأثیر اون برنامه قرار گرفته بود. در نتیجه شروع کرد به کار کوتاه کردن چمنها و انجام کارهای باغبانی در همسایگی محل سکونت خودش تا پول جمع کنه. او وقتی که فقط 12 سال داشت شروع کرد به پشتیبانی از یک دختر کوچک در آن سوی کره زمین. چه چیزی باعث شد که او این کار رو بکنه؟ چرا او چنین شور و عشقی داشت؟ اون عهد خداوند بود که در وجودش قرار داده بود. اون دانه عظمت بود که در وجودش منتظر رشد و نمو بود. دکتر پرایس در خانواده مذهبی بزرگ نشده بود، اما هر شب پیش از این که به رخت خواب بره دعا می‌کرد و می‌گفت خداوندم لطفاً فردی ثروتمند را بفرست که به این بچه‌های نیازمند کمک کنه. او تونست به کالج بره و در طول تابستان با عده‌ای از پزشکان به خارج از کشور سفر کنه تا کودکان نیازمند رو مداوا کنه.
وقتی که او به چشمان آن کودکان نگاه می‌کرد با حرارت بیشتری دعا می‌کرد که خداوندا لطفاً فردی ثروتمند را بفرست که به این بچه‌های نیازمند کمک کنه. او موفق شد که راه خود را برای تحصیل در دانشگاه پزشکی ادامه بده و همچنان به رفتن به کشورهای فقیر ادامه میداد. نهایتاً او خودش یک دکتر شد و فعالیت پزشکی خودش را آغاز کرد. یکی از افرادی که وسایل پزشکی او را تأمین می‌کرد شنید که او به کودکان نیازمند کمک می‌کنه. از او پرسید که آیا وسایل درمانی رایگان، واکسن‌ها و آنتیبیوتیک‌ها برای کمک به این کودکان به کارش میان؟ واضحه که به کارش میاد و خیلی زود دکتر پرایس شروع کرد به این که در هر سفر 2 چمدان پر از دارو رو نیز با خودش ببره. این کار به قدری رشد کرد که او مجبور شد این اقلام دارویی رو در جعبه‌هایی قرار بده و اونها رو جداگونه ارسال کنه. در نهایت به قدری گسترش یافت که او کانتینرهای بزرگی از اقلام دارویی رو به خارج از کشور ارسال می‌کرد. در تمام این مدت او کماکان دعا می‌کرد که خداوندا لطفاً فردی ثروتمند را بفرست که به این کودکان نیازمند کمک کنه. در این چند سال اخیر مؤسسه مأموریت‌های پزشکی دکتر پرایس با نام توسعه پزشکی بین‌المللی بیش از 50 میلیون کودک رو در 21 کشور درمان کرده. او اقلام پزشکی و دارویی رو به ارزش حدود 1 میلیارد دلار تأمین کرد. او گفت حدود 2 سال پیش وقتی 20 میلیون کودکم را معالجه می‌کردم بالاخره متوجه شدم که خداوند دعاهای مرا اجابت کرده، اما نه اونطوری که من فکر می‌کردم. من همیشه از خداوند میخواستم که فردی ثروتمند را بفرستم. الان فهمیدم که من خودم همان فرد ثروتمندم. او میگفت وعده الهی در خود من بود. شما به هیچ فرد دیگه نیاز ندارید که اون چرا که خداوند در قلب شما نهاده است محقق کنه. شاید شما منتظر فرد مناسبی هستید که بیاد. خداوند میفرماید خود تو همان فرد مناسب و درست هستی. تو مجهز و قدرتمند شدی. تو میتونی کاری عظیم انجام بدی. خداوند هرگز نظر خود را تغییر نمیده. وقتی که پدرم فوت کرد در پس ذهنم فکر میکردم که خداوند یک واعظ رو با شخصیتی پویا و صدایی رسا و چندین مدرک دانشگاهی پشت اسمش برای ما خواهد فرستاد. من به اطراف نگاه می‌کردم و با خودم می‌اندیشیدم که او کجاست؟ در تمام مدت در درون وجودم صدای آرام و کوچک را می‌شنیدم که می‌گفت جول، الان نوبت توست. حالا وقت تو رسیده. وعده الهی در توست. من می‌گفتم خداوندا، من صدایی رسان ندارم. من شخصیت پویا ندارم. من مدرک تحصیلی ندارم. خداوند فرمود جول، من پیش از خلقت جهان تو را شکل دادم. من هر چیزی رو که تو نیاز داشته باشی در درونت قرار دادم. اگر تو از پیش تمام آنچه را که لازم است در خودت نداشتی، هرگز از تو نمیخواستم که این کار را انجام دهی. من برخاستم و درست همان کاری رو که دکتر پرایس کرد انجام دادم و کشف کردم که من خودم پاسخ دعاهایم. شاید تو هم دعا میکنی که یک فرد دیگری از راه برسه و رؤیاهای تو رو محقق کنه. خداوند میگه تو خودت پاسخ دعاهایت هستی. تو مجهز شده هستی. تو میتونی کاری عظیم انجام بدی. آتش درونی خودت رو باز روشن کن. رؤیاهایت رو از سر بگیر. تو هنوز هم قراره که هر آنچه که خداوند در قلبت به ودیعه نهاده به دست خودت محقق کنی. این همون کاریه که کالب انجام داد. در کتاب مقدس اومده که او و جاشوا 2 تن از 12 مردی بودند که موسی برای جاسوسی به سرزمین موعود فرستاد. وقتی که اونها از مأموریت برگشتن گفتند ما قطعاً قادریم که اون سرزمین را فتح کنیم. بیایید همگی با هم به همراه زنان و کودکان به سمت آنجا حرکت کنیم. اونها میدونستن که عهد الهی در خود اونها وجود داره، اما گزارش منفی 10 جاسوس دیگر کل قوم بنی اسرائیل رو قانع کرد که اونها نخواهند توانست که دشمن رو شکست بدن و در کنار سرزمین موعود چادر زدن و هرگز نتونستن به سرزمین موعود وارد شن. 40 سال بعد وقتی که کالب 85 ساله بود میتونست که دیگه روی یک صندلی راحتی بشینه و روزگارش رو با آسایش طی کنه. اما کالب هنوز در دلش آتش رسیدن به سرزمین موعود شعله‌ور. او میدونست که هنوز هم تحقق وعده الهی در او بود. او باز هم به همان مکانی که 40 سال قبل رفته بود رفت.
همان مکانی که دیگران حاضر نشدند که برند و پس از رسیدن به اونجا اعلام کرد که این کوه را به من بدهید. نکته جالب اینه که در این کوه 3 نفر پیل پیکر خشمگین زندگی می‌کردند. 40 سال پیش آن 10 جاسوس دیگر در مورد این پیل پیکران گفته بودند که ما در مقابل آنها مثل تعدادی ملخ هستیم. قاعدتاً خیلی ساده تر بود اگر کالب کوه دیگری را که در آن با مخالفت کمتری مواجه میشد انتخاب میکرد. شاید مثلا کوهی با فقط 1 پیل پیکر یا حتی کوهی بدون هیچ پیل پیکری. اما رویکرد کالب این بود که خداوندا، این همان چیزی است که تو به من وعده داده ای و من به متوسط بودن قانع نخواهم بود وقتی که تو در وجود من عظمت را قرار. اما رویکرد کالب این بود که خداوندا، این همان چیزی است که تو به من وعده داده ای و من به متوسط بودن قانع نخواهم بود وقتی که تو در وجود من عظمت را قرار دادی. بله، درسته که من اکنون پیرتر هستم. زمان زیادی گذشته. من اشتباهاتی رو مرتکب شدم. من از ناامیدی ها گذشتم، اما خداوندا، من هنوز هم به وعده ای که به من دادی ایمان دارم. در سن 85 سالگی او رفت و بر دشمنان چیره گشت و پیل پیکران را بیرون کرد. کوه رو تصرف کرد و تحقق رؤیا رو به چشم خودش دید. ممکنه که شما هم فکر کنید که دیگه خیلی دیر شده. شما خیلی مسن شدید. شما فرصت‌های زیادی رو از دست دادید. خداوند می‌فرماید تو هنوز هم می‌توانی به سرزمین موعود برسی. تو هنوز هم می‌توانی کاری عظیم انجام دهی. کتاب مقدس میگوید که بر آتش بدمید و نعمتهایتان را به کار گیرید، زیرا وعده الهی در خود شماست. از مواجهه با مخالفان شوکه نشوید. برادر من پاول یک جراحه و چندین ماه از سال رو در آفریقا به انجام عملهای جراحی در دهکده‌های کوچک مشغوله. یکی از راهبلدها یک بار به او گفت که زمانی که یک آهو یا یک 4 پای وحشی حامل است و زمان زایمانشون نزدیک میشه، یک شیر به آرامی در کمین اون حیوان میشه. برای چندین روز اون شیر مادر حامله رو تعقیب میکنه و منتظر میمونه که زمان وضع حمل اون آغاز بشه. در اون هنگام او شکار خیلی ساده‌ای خواهد بود، زیرا نمیتونه از خودش دفاع کنه و فرار کنه. پس در حقیقت شیر منتظر میمونه تا مادر وضع حمل کنه، تا نه تنها به او حمله کرده و او رو شکار کنه، بلکه نوزادش رو نیز شکار کنه. در زندگی نیز همین اصل صدق میکنه. شما زمانی با بزرگترین حملات به خودتون مواجه خواهید شد که نزدیک به دست یافتن به رؤیاهایی هستید که خداوند در قلب شما قرار داده است. دشمنان صبر میکنند تا شما آماده گرفتن ترفیع باشید، تا نزدیک موفقیت باشید. سپس درست در زمانی که میخواهید پای به مرحله بعدی بگذارید، به شما حمله میکنند. از مواجهه با مخالفان شوکه نشید یا به ورطه ناامیدی وارد نشید. شاید دوستی که روش حساب می‌کردید در زمان لازم در دسترس نباشه یا کارها بیش از اون چه که انتظار داشتید به طول بیانجامه. این صرفاً به این معنیه که شما در شرف تحقق اون چه که خداوند در قلبتون قرار داده هستید. خبر خوش اینه که نیروهایی که پشتیبان شما هستند بزرگتر از نیروهایی هستند که علیه شما. امکان نداره که سرنوشت شما با یک شکست بعد، با ناامیدی یا مقاومت‌های سر راه یا توسط دیگر افراد متوقف بشه. این خداونده که کلام پایانی رو خواهد گفت. او می‌فرماید هر سلاحی که بر ضد تو ساخته شود هرگز کارساز نخواهد. ممکنه که در حال دست و پنجه نرم کردن با مشکلات بزرگی باشی یا چیزهایی که بر ضد تو هستن مواجه باشی. این علامت اینه که تو در نزدیکی تحقق رؤیاهات هستی. الان زمان اون نیست که دل سرد بشی. الان زمان اونه که آستین‌ها رو بالا بزنی و اعلام کنی که من تا پیروزی ادامه خواهم داد. من میدانم که وعده الهی در من است. من اجازه نمیدهم که این ناکامی، این مانع یا این فرد سرنوشت مرا از من بگیرد. من هر آنچه که خداوند در قلبم به ودیعه نهاده است محقق خواهم. این درست رویکرد مرد جوانی به نام تروی بود. او در خانواده تحت سرپرستی فقط یک والد بزرگ شده بود. خانواده‌اش در کشمکش‌ها و سختی‌های زیاد به سر می‌بردند. مادرش بیمار شد و بایستی عمل مغز انجام می‌داد. سیل بزرگی اومد و اونها همه چیزشون رو از دست دادن.
یک شکست پس از شکست دیگر بر سرشون فرو می‌آمد. در ظاهر تروی هرگز فرصت انجام کاری بزرگ را نمیتونست به دست بیاره. همه شرایط علیه او بود، اما تروی همیشه برای زندگیش رؤیای بزرگی در سر داشت. وقتی که در کلاس سوم بود، در انشای مدرسه نوشت که برای رفتن به کالج بورسیه دریافت خواهد کرد. حتی به عنوان یک پسر جوان نیز او میتونست عهدی رو که در وجودش برای پیشرفت کردن و تأثیرگذار بودن به ودیعه نهاده بود حس کنه. رویای او این بود که به دانشگاه جورج تاون بره و تا مقطع دکترای روابط بین الملل تحصیل کنه و وزیر امور خارجه ایالات متحده آمریکا بشه. برای مادر بدون همسر چنین سطحی از تحصیلات غیر قابل تصور بود. تروی میتونست با خودش بیاندیشه من چقدر بیچاره هستم. من رؤیای بزرگ دارم اما پول رسیدن به اون رو ندارم. من روابط و آشنایان مورد نیاز رو ندارم. اما نگرش تروی اینگونه بود که وعده الهی در من، هر آنچه که خداوند در مورد زندگی من تقدیر کرده است به وقوع خواهد پیوست. اینها افکار بهتری بودند که او لازم داشت. او همونطور سر جای خودش ننشست بین انتظار که خداوند همه کارها رو براش مهیا کنه، بلکه او در مدرسه به صورت جهشی پیشرفت کرد. او درس‌های کالج رو در کلاس دهم می‌گذراند. او با رتبه دوم کلاس در دبیرستان فارغ التحصیل شد. تروی نه تنها اون یک بورسیه رو که میخواست دریافت کرد، بلکه 9 بورسیه به او عطا شد که روی هم رفته بیش از $1,000,000 ارزش داشت. تمام هزینه‌های مقطع کارشناسی ارشد و دکترای او در دانشگاه جورج تاون برای او پرداخت شد. اون چرا که خداوند به تو وعده داده است خودش به واقعیت خواهد رساند. ممکنه که تو راه اون رو نبینی، اما خداوند حتما راه خودش رو داره. اگه تو در هر چیزی که میتونی، در همون جایی که هستی بهترین خودت باشی، خداوند هم تو رو به جایی که او میخواهد اونجا باشی خواهد رسوند. آتشی محبوس در استخوان‌هایتان. در کتاب مقدس خداوند به ارمیا عهدی میده که او پیامبری خواهد شد و ملت‌های مختلف را دعوت خواهد کرد. ارمیا جوان بود، می‌ترسید و فکر نمی‌کرد که بتونه از پس این مأموریت بر بیاد. مردم و موانعی بر سر راه او اومدن. او به قدری دل سرد شد که نزدیک بود تسلیم بشه. در انتها ارمیا خطاب به خداوند شروع کرد به غر زدن در مورد شرایط بد خودش. او شکایتی رو پس از شکایت دیگه لیست کرد. خداوندا، این مردم مرا ریشخند میکنن. وقتی که صحبت میکنم مرا تمسخر میکنن. من را دست میاندازن. دیگر خسته شدم. من تنها هستم. من میترسم. لیست ارمیا خیلی طولانی بود، اما زمانی که در ظاهر نزدیک بود که ارمیا پا پس بکشد، او گفت خداوندا، من میخواهم که تسلیم شوم، اما کلام تو در دلم همچون آتشی سوزان میگردد که محبوس در استخوان‌هایم است. او داشت میگفت که خداوندا، من نمیتوانم ببینم که چطور ممکن است موفق شوم. همه چیز علیه من است، اما این وعده‌ای که تو در وجودم نهادی جایی نخواهد رفت. آن مانند یک آتش است، مثل یک سوز. من نمیتوانم از آن فرار کنم. وقتی که ارمیا شروع کرد به بهتر فکر کردن و اجازه داد که آتش درونش شعله ور گردد، شور زندگیش بازگشت. تو ممکن است در جایی باشی که به راحتی ناامید شوی و از آنچه که خداوند در قلبت نهاده است دست بکشی. اما خبر خوش اینه که همونطور که در مورد ارمیا صدق میکرد، آتشی هست که در استخوان‌های تو محبوسه. عهدی است که خداوند در مورد تو بیان فرموده که هرگز از بین نخواهد رفت. تو میتونی تلاش کنی که اون رو نادیده بگیری و ذهن خودت و دیگران ممکنه که تلاش کنن تو رو قانع کنن که هرگز به وقوع نخواهد پیوست. اما تو در درون خودت سوزی رو احساس خواهی کرد. یک نارامی، یک آتش. این همان عهدی است که خداوند در وجود تو نهاده است. خداوند بیش از اینها عاشق تو است که اجازه دهد متوسط باقی بمانی. او تو را به سوی عظمت هل خواهد داد. تو قرار است که خیلی بیشتر از آنچه را که فکر می‌کردی امکان پذیر است به انجام برسونی. تو قراره که از نهایت رؤیاهات نیز بیشتر پیش بری. تو قراره که عظمت فزاینده قدرت خداوند رو با چشم خودت مشاهده کنی. اون چرا که او برای زندگی تو مقدر فرموده حتماً به وقوع خواهد پیوست. دست از چشم دوختن به افراد دیگه بردار.
تو خودت فرد مورد نظر، مناسب و درست برای تحقق رؤیاهات و عهد الهی هستی. تو مجهز شده ای، تو برکت داده شده ای، تو هر چیزی رو که لازم هست داری. حالا اون چرا که در درونت هست به کار ببند. وقت اون شده که تو به مرحله بعدی صعود کنی. این بار نوبت توست که کاری عظیم رو انجام بدی. وقتی که خداوند نقشه زندگی تو رو میچید، اون فقط اون چرا که برای زنده موندن و گذراندن روزگار نیاز داشتی در اون قرار نداد، بلکه او بیش از حد نیاز از نعمات و منابع رو در زندگیت قرار داد. او خداوند فراوانی هاست. ما این رو در سر کتاب مقدس میبینیم. پس از اینکه مسیح 5 تکه نان و 2 عدد ماهی ناهار اون پسر بچه رو چندین برابر کرد، هزاران نفر از مردم از اون خوردن، سیر شدن و در انتها هنوز هم 12 سبد پر از غذا اضافه اومد. نکته جالب اینه که مسیح میدونست که اون جمعیت دقیقاً چند نفر هستن. اگه اون میخواست که دقیق باشه میتونست فقط به اندازه‌ای غذا رو چند برابر کنه که هیچ چیزی اضافه نیاد. اما اتفاقاً از روی عمد او بیش از حد فراهم کرد. خداوندی که ما پرستش میکنیم این گونه است. داوود نبی گفت فنجان من همواره سرریز میگردد. بله، ما بایستی خداوند رو شاکر باشیم که نیازهامون برآورده میشه. ما باید سپاسگزار باشیم که به اندازه کافی داریم، اما نباید تنها به همین اندازه بسنده کنیم. این سرنوشت تو نیست. او خداوندی وهاب، عطا کننده بیش از اندازه است. او میخواد که تو غرق در فراوانی باشی تا اینکه بتونی یک منبع خیر برای اطرافیان خودت باشی. این همون نکته‌ایه که قوم بنی اسرائیل از اون غافل موند. اونها برای سالیان دراز در بردگی و اسارت بودند تا جایی که به اندازه کافی نداشتن هم خوب گرفته بودند. به اینکه به زور زندگی رو سر کنن عادت کرده بودند. وقتی که فرعون از دست موسی خشمگین شد، به مباشرانش گفت که بنی اسرائیل رو مجبور کنید که همون تعداد خشت‌های کاهگلی رو تولید کنند. اما حالا بدون اینکه کاه و منابع به اونها تحویل داده بشه، این بار خودشون باید به دنبال کاه و دیگر منابع برن. و اگر نمیتونستن به تعداد تعیین شده خشت کاهگلی تولید کنن، متحمل شکنجه های شدید میشدن. من مطمئنم که قوم بنی اسرائیل در اون زمان دعا میکرد که خداوندا به ما کمک کن که بتونیم هنوز هم به تعداد لازم خشت درست کنیم. لطفاً به ما کمک کن که مواد اولیه‌ای رو که لازم داریم به موقع پیدا کنیم. اونها با روحیه بردگی دعا میکردن، با ذهنیتی محدود. به جای اینکه از خداوند بخوان که از شر ستمگران رها بشن، اونها درخواست میکردن که بردگان بهتری باشن. به جای اینکه برای تحقق اونچه که خداوند به اونها وعده داده بود، یعنی سرزمینی که جوی‌هایی از شیر و عسل در اون جاری است. آیا امروز تو هم از خداوند میخوای که برده بهتری باشی، یا اینکه لبریز شدن از نعمت‌ها و داشتن بیش از حد کفایت که خداوند برای تو در نظر گرفته دعا کنی؟ خداوند می‌فرماید که تو قرار است که در زندگیت حکم فرمایی کنی. تو برکت داده شده ای. تو به هر کاری که دست بزنی به موفقیت و سعادت خواهی رسید. فقط برای گذران شرایط و تحمل اون دعا نکنید. جرأت کنید که بزرگ درخواست کنید. اون چیزی رو که خداوند به شما وعده داده درخواست کنید. گزارش پزشکی شما ممکنه به ظاهر خوب نباشه. هیچ ایرادی نداره، چون گزارش دیگه‌ای هم وجود داره. خداوندا، تو گفتی که تو سلامتی من را به من باز خواهی گرداند. تو بودی که تعداد روزهای زندگی مرا مقدر کردی و تو اون رو به انجام خواهی رساند. شاید در یک دوره ناامیدی به سر میبری یا با یک شکست عشقی مواجه شده باشی. اینجوری دعا نکن که خداوندا کمکم کن که با این تنهایی کنار بیام. خداوندا توان تحمل این افسردگی رو به من عطا کن. این ذهنیت بردگیه. اون رو با افکار بهتری جایگزین کن. خداوندا، تو فرمودی که زیبایی را به جای خاکستری ها، لذت را به جای مهنت ها به من خواهی بخشید. و فرمودی که در عوض این شرایط ناگوار در همین دنیا 2 چندان به من عطا خواهی کرد. شاید رؤیاتون ظاهراً غیر ممکن به نظر بیاد. تو ممکنه نتونی بفهمی که چطور ممکنه که رؤیاهای تو به حقیقت بپیونده. با این وجود همواره بگو خداوندا، تو فرمودی که هر کجا که برم تمامی برکات تو مرا دنبال خواهد کرد و از من
پیشی خواهد گرفت و اینکه من در برکت، نیکبختی و رحمتی که در هر کجا به دنبالم هستند خوتور خواهم بود و اینکه تو خواسته های قلب مرا به من عطا خواهی فرمود. فقط برای گذران زندگی و تحمل شرایط موجود دعا نکنید. به خودتون جرأت بدید و بزرگ درخواست کنید. محدودیت‌ها رو از خداوند برای اعطا کردن نعمت‌هایش به شما بردارید و از او بزرگ درخواست کنید. نه با ذهنیت بردگی، نه با یه ذهن محدود. از خداوند نخواهید برای اینکه در جای ناصحیح خودتون بهتر عمل کنید شما رو یاری کنه. از خداوند بخواید که بهتر و بزرگتر تفکر کنید تا بتونید بهتر نیز زندگی کنید. از او رؤیاهاتون رو بخواید، از او دستیابی به سطوح جدید رو درخواست کنید. از او خواهان غرق شدن در رحمتش باشید. از او بخواید که شما رو به سمت هدفتون پرتاب کنه. بیش از حد کفایت. بانویی رو میشناختم که اینطور عمل کرد. او 4 نوه خردسال داشت که سرپرستی اونها به اون محول شده بود. اون برای این کار برنامه‌ریزی نکرده بود، اما اتفاقی برای دخترش افتاد که منجر به این شد که حضانت فرزندانش بر عهده مادر بزرگشون قرار بگیره. در ابتدا او دل و جرأت پذیرفتن این همه مسئولیت رو نداشت، چون نمیدونست که چطور میتونه از پس اون برمیاد. علل خصوص این که 3 از بچه‌ها در مدرسه غیر دولتی درس می‌خوندن که خیلی پرهزینه بود و مادر بزرگ درآمد کافی برای پرداخت شهریه اونها رو نداشت. اون میتونست با ذهنیت بردگی دعا کنه که خداوندا این عادلانه نیست. من هرگز نخواهم توانست که نوه‌هایم را تأمین مالی کنم. لطفاً به من کمک کن که فقط بتوانیم حداقل‌های زندگیمان را بگذرانیم. اما در عوض او جرأت این رو داشت که بزرگ درخواست کنه. او گفت خداوندا، من پول این را که نوه‌هایم را در مدرسه غیر دولتی نگاه دارم ندارم، اما میدانم که تو خداوندی غنی و مالک همه ثروت ها هستی. تو خداوند فراوانی ها هستی و خداوندا، من از تو میخواهم که خودت یک راهی پیدا کنی. با اینکه من اصلا نمیدانم چطور چنین چیزی میتواند اتفاق بیفتد. در پایان اولین سال تحصیلی او مبلغ کمی از شهریه اونها را بدهکار بود. پس به مدرسه رفت تا اون رو بپردازه. منشی پرونده مالی او رو در کامپیوتر باز کرد و گفت نه، شما هیچ بدهی ندارید، همه چیز کاملا پرداخت شده. مادر بزرگ گفت این امکان نداره، من توی دفتر یادداشت خودم دقیقاً نوشتم ما این مبلغ رو بدهکاریم. منشی صفحه نمایشگر کامپیوتر رو به سمت او برگردوند و گفت نه خانم، ببینید اینجا نوشته که شهریه هر 3 بچه کاملا پرداخت شده، اونم نه فقط برای امسال بلکه تا آخر کلاس 8 همه اونها از پیش تصفیه شده است. یه فرد خیر ناشناس پا پیش گذاشته بود و تمام شهریه ها رو حتی برای سالهای آتی نیز پیشا پیش پرداخته بود. خداوند قادر است که اتفاقاتی را به وقوع بیانجامد که شما هرگز توان انجام اونها را نمیتونستید داشته باشید. او از پیش فراوانی رو در آینده شما قرار داده. او از پیش افراد درست رو در سر راه شما به صف کرده. از پیش فرصت‌های مناسب رو براتون تعیین کرده. درپایی رو از پیش براتون باز کرده که شما هرگز نمیتونستید به تنهایی بازشون کنی. پرسش من اینه که آیا تو بزرگ درخواست میکنی یا اینکه اجازه میدی که شرایط، اینکه چگونه بزرگ شدی یا اون چه که دیگران گفتن تو رو از بزرگ درخواست کردن منصرف کنه؟ اگه عمرت رو با درخواست کردن دعاهایی مبنی بر این که بتونی زندگی رو فقط بگذرونی طی میکنی، حتما از دریافت کمال سرنوشت خودت باز خواهی. اما اگر این رو در روح خودت نهادینه سازی کنی که همون خداوندی که زندگی رو در تو دمید، همون خداوندی که تو رو فراخوانده، خودش تاج برکاتش رو بر سر تو نهاده است. همون خداوند وهابه، همون خداوند رزاقه، همون خداوند لبریز کردنه. اون وقت جرأت این رو پیدا خواهی کرد که برای چیزهای بزرگ دعا کنی و بزرگ درخواست کنی. دیگه فقط درخواست این رو نخواهی کرد که بتونی اعتیادت رو کنترل کنی، بلکه رها شدن کامل از اعتیاد رو درخواست خواهی کرد. دیگه فقط دعا نخواهی کرد که فرزندت به راه راست برگرده. دیگه فقط دعا نخواهی کرد که فرزندت به راه راست برگرده، بلکه دعا میکنی که خداوند فرزندت رو به عنوان فردی نمونه در نسل تو انتخاب کنه. خواسته تو دقیقاً چیست؟ کتاب مقدس شرح داستان مسیح را آورده، زمانی که از یک دهکده گذر می‌کرد که در اون 2 مرد نابینا در کنار جاده نشسته بودند.
وقتی که اونها صدای همهمه مردم رو شنیدن که مسیح از اون مکان رد میشه، شروع به فریاد زدن کردن که ای عیسی، برای ما هم نظر مرحمتی داشته باش. عیسی نزد آن دو مرد نابینا رفت و فرمود درخواست شما از من چیست؟ این به ظاهر پرسش عجیبی بود. واضحه که اونا چه چیزی نیاز داشتن. اونها نابینا بودن، پس چرا عیسی از اونها پرسش کرد؟ زیرا او میخواست ببینه که اونها به چه چیزی باور دارن. اونها ممکن بود بگن که عیسی، ما نابینا هستیم و اینجا به کمک مالی نیاز داریم. ما فقط یک جای بهتری برای زندگی کردن و کمی غذا برای خوردن میخوایم. اگه اونها با ذهنیتی محدود درخواست میکردن، اون درخواستشون اونها رو در شرایط ضعف باقی میذاشت. اما در عوض اونها بزرگ درخواست کردن و گفتن ای سرور ما، میخوایم که بینا شویم. ما میخوایم که چشمانمان باز شود. اونها در حقیقت داشتن میگفتن که ما میدونیم که تو قادر هستی کارهای غیر ممکن رو انجام بدی. وقتی که مسیح درخواست اونها رو شنید، او چشمانشان را لمس کرد و در همان لحظه آنها شفا یافتند و قادر به دیدن شدند. خداوند از ما میخواد که وقتی از او درخواست میکنیم دقیقاً همونطور که اون دو مرد نابینا عمل کردن دعا کنیم. اون چرا که از من میخوای چیست که برایت انجام دهم. حال اینکه چگونه این پرسش رو پاسخ دهی تأثیر عظیمی روی آنچه که خداوند برایت انجام خواهد داد دارد. نگو که خداوندا من فقط میخوام که امسال رو بگذرونم. آیا دیده‌ای که بهای اجاره آپارتمان ها چقدر امسال بالا رفته؟ خداوندا ما با مشکلات خانوادگی زیادی درگیر هستیم، کاری کن که خانواده من از هم نباشد. یا خداوندا من شغلم رو دوست ندارم، کمکم کن که بتونم اون رو تحمل کنم. این چنین گفته‌ها و درخواست‌هایی سرنوشت شما رو محدود خواهد کرد. همون کاری رو انجام بدید که اون دو مرد نابینا انجام دادن. جرأت کنید که بزرگ درخواست کنید و خواسته های بزرگ رو از خداوند بخواید. خداوندا من میخواهم که از شر این اعتیاد به کل رها گردم. خداوندا من میخواهم که زوج مناسبم را بیابم. خداوندا من میخواهم که کسب و کار خودم رو آغاز کنم. رؤیاهاتون رو از خداوند درخواست کنید. حتی چیزهایی رو که در ظاهر غیر ممکن هستن از خداوند درخواست کنید. کتاب مقدس میگوید آنگاه که درخواست میکنید نمییابید، زیرا کژ درخواست میکنید. آن واژه کژ در زبان اصلی کتاب مقدس به معنای بیمار، ضعیف، حقیر و نادرست است. وقتی که ما درخواست میکنیم که برده‌های بهتری باشیم، این یک دعای حقیره. وقتی که درخواست میکنیم که بتونیم زندگی رو فقط بگذرونیم، تحمل کنیم، به زور سر کنیم، یک دعای ضعیفه. این کژ و نادرست دعا کردنه. خداوند میفرماید من جهان را خلق کردم، من مالک کل آن هستم. با یک دعای حقیر نزد من نیا و از من نخواه که تو را در این یاری رسانم که متوسط زندگی کنی، مشکلات را تحمل کنی و یک ماه دیگه دوام بیاری. وقتی که نزد من میایی بزرگ درخواست کن و در یاد داشته باش که من خداوند وهاب و عطا کننده بیش از حد کفایت هستم. او میفرماید از من بخواه که در زندگیت با انجام معجزات غیر قابل باور خودم را بنمایانم. از من بخواه که تو را از بیماری شفایت دهم. از من بخواه که نیل به اهدافت را تسریع کنم. وقتی که تو بزرگ بخواهی و خواسته بزرگ داشته باشی، خداوند آن را یک دعای سالم و صحیح خواهد دانست و به فرشتگان امر خواهد فرمود دست به کار شوید، رحمت من را بر او جاری سازید، درهای جدید به روی او بگشایید. اما جل، من فقط دارم دعا میکنم که از این شرایط سخت گذر کنم. اوضاع کار کساده. آیا ممکن نیست همین درخواست خودم رو محترمانه از خداوند مطرح کنم؟ این دعای ضعیفه. من فقط دعا میکنم که بتونم این اعتیادم رو مدیریت کنم. مادر بزرگم درگیر اون بود، مادرم هم درگیر اون بود، حالا هم من درگیر اون هستم. این یک دعای ضعیفه. رویکرد شما باید اینجوری باشه: خداوندا این اعتیاد نسل به نسل در خانواده من وجود داشته، اما من باور دارم که امروز روزی تازه است و تو مرا بالا برده ای تا بتوانم نقطه پایانی بر این روند بگذارم و برکت را در خانواده‌ام جاری سازم. درخواست نکنید که برده بهتری باشید، بخواید که فرد بهتری باشید که در اطرافش تغییری مثبت ایجاد کنه. بخواید که شما با دستاوردهای خودتون استاندارد تازه‌ای رو تعیین کنید. وقتی که میگید خداوندا به من کمک کن که اون بورسیه رو دریافت کنم تا بتونم به دانشگاه برم، این فقط امیدوار بودن و خوشبین بودن نیست، بلکه این ایمان شماست که در حال رها شدن.
این همون چیزیه که باعث میشه خداوند کارهای عظیم رو در جهت رسوندن شما به رؤیاهاتون انجام بده. یا خداوندا من هنوز پول کافی رو برای اتمام پروژه ساختمانی ندارم، اما سرورم من میخوام از تو سپاسگزاری کنم که موقعیت‌های مناسب به سمت من در حرکت هستند، که برکات به دنبال من روانه هستند و مرا پشت سر خواهند گذاشت. دیگه دعاهای نادرست و کژ بسه. بند محدودیت ها رو از خداوند بردارید. بزرگ درخواست کنید. امسال همون سالیه که خداوند در زندگیتون نمایان خواهد شد و برکات خودش رو برای پرتاب تو به سوی اهدافت روانه خواهد ساخت. دعاهای محقرانه و بیمار دیگر بحث است. در کتاب مقدس در مورد مردی به نام جیبز صحبت شده. معنای لغوی اسم او درد، پشیمانی و رنجه. هر بار که کسی به او میگفت سلام جیبز، در حقیقت اونها میگفتن سلام درد سر، سلام پشیمانی، سلام رنج. اونها در حقیقت شکست و درماندگی رو صدا میزدن و بدین وسیله انتظار اون رو میکشیدن. میتونید تصورش رو بکنید که چطور میتونست اجازه بده که این قضیه او رو در متوسط زندگی کردن قرار بده و به او احساس حقارت و ناامنی بده. اما در مورد جیبز چیز متفاوتی وجود داشت. با وجود شرایط سختی که در اون بزرگ شده بود، با وجود برچسبی که مردم بر وی می‌زدند، او روی به آسمان کرد و گفت خداوندا، همانا من میخواهم که تو محققاً مرا برکت دهی. او میتوانست بگه که خداوندا مرا برکت ده، این کافی بود، اما او جسارت این رو که بزرگ درخواست کنه داشت. جیبز مردی بود که با توجه به نامش قرار بود که همیشه درد سر و دل شکستگی داشته باشه و افسرده و شکست خورده زندگی کنه، اما او ذهنیت بردگی رو از ذهنش زد. رویکرد او این گونه بود که مهم نیست که مردم در مورد من چی میگن، اهمیتی نداره که شرایط من در ظاهر چگونه است. من میدونم که چه کسی هستم، بنده خداوند قادر و متعال. او ادامه داد و گفت خداوندا قلمرو مرا وسیع تر گردان. او در حقیقت میگفت خداوندا به من کمک کن که از حد وسط فراتر بروم. فراوانی را به من نمایان کن، بگذار که رحمت تو را بیشتر و بیشتر مشاهده کنم. من مطمئن هستم که افکارش به او میگفتن که جیبز، خداوند به تو برکت نخواهد داد. تو در خانواده اشتباه متولد شدی. حتی پدر و مادر خودت هم نام تو را پشیمانی و رنج و درد سر گذاشتن. اما این مردم نیستن که زندگی تو رو تعیین میکنن. این فقط در حیطه قدرت خداونده. کتاب مقدس میگه که خداوند دعای جیبز رو اجابت کرد. خداوند محققاً او را برکت داد. تو هم درست مانند جیبز ممکنه که توجهات زیادی برای اینکه قانع بشی که به شرایط کنونی خودت راضی بشی و در اون باقی بمونی داشته باشی. مثلا چیزهایی که به تو داده نشده، حرفایی که دیگران زدن، یا اینکه چقدر موفقیت تو غیر ممکن به نظر میرسه. ممکنه که در ظاهر همه چیز علیه تو باشه، اما خبر خوش اینه که خداوند همواره پشتیبان توست. او از هر نیروی دیگری که تلاش میکنه تو رو متوقف کنه قدرتمندتره. او میدونه که چطور همه چیزهایی رو که از تو سلب شده جبران کنه. او میتونه تو رو در ورای اون چیزی که حتی تصورش هم نمیتونستی بکنی پرتاب کنه. اما لازمه اون اینه که تو همانند جیبز عمل کنی و دعاهای جسورانه بکنی. بدون توجه به اینکه شرایط کنونی چگونه میمونه دعا کن. بدون در نظر گرفتن اونچه که مردم میگن دعا کن. بدون توجه به اونچه که اهریمن همواره در گوش تو زمزمه میکنه درخواست کن. جیبز میتونست یک دعای حقیر و بیمار بکنه و با خودش بیاندیشه خداوندا من شکستای زیادی داشتم. من در شرایط خیلی سختی بزرگ شدم. من فقط از تو میخوام که کمکم کنی بتونم این شرایط رو تحمل کنم. اگه او چنین کاری میکرد که ما امروز در مورد او صحبت نمیکردیم. اگه شما هم میخواین بر شرایط ظاهراً بد خودتون غلبه کنید، در بین مردم برجسته باشید و به بالاترین پتانسیل های خودتون برسید، بایستی اصل بزرگ درخواست کردن رو بیاموزید. امروز روز میلاد توست. خداوند در کتاب مقدس میفرماید تو فرزند من هستی و امروز روز میلاد توست. چه چیزی از من میخوایی؟ فقط نام ببر. توجه کنید که خداوند چقدر بزرگ میاندیشه. گاهی اوقات ما برای افزایش ساعتی $3 حق و زحممون دعا میکنیم. ما برای دریافت ترفیع شغلیمون دعا میکنیم. ما برای پرداخت قبوز و بدهی هامون دعا میکنیم.
این چه معنایی میده که امروز روز میلاد توست؟ تو در روز تولدت بیش از هر زمان دیگه‌ای به خودت حق میدی که چیزی بیش از میزان معمول رو درخواست کنی. معمولا تو نمیخوای که فردی به خاطر تو از کار خودش باز بمونه، اما در روز تولدت با خودت میاندیشی باشه ولی امروز اون خواسته خودم رو درخواست میکنم. امروز درخواست یک لباس نو یا ست چوب‌های بازی گلف میکنم. با گذشت زمان و بالاتر رفتن سن ممکنه که هیجان ما در روز تولدمون کمی تقلیل یابد، اما گذشته و زمانی که کودک بودی رو به خاطر بیار. تو میدونستی که امروز روز ویژه توست. تو جرأت درخواست اون چه رو که واقعا میخواستی داشتی. چند وقت پیش پسر بچه‌ای در راهروی بیرونی کلیسا نزد من اومد. او 5 ساله است و من همیشه او رو در کلیسا میبینم. او دوون نزد من اومد و با هیجان فریاد زد امروز روز تولد منه. من اونو محکم در آغوش کشیدم و گفتم تولدت مبارک. هنوز 5 قدم دور نشده بود که دوباره اومد و پای منو گرفت و باز گفت امروز روز تولدمه. با خودم گفتم بله میدونم، همین 5 ثانیه پیش همین جمله رو به من گفتی. دوباره مثل همون بار اول او رو در آغوش کشیدم و همون صحبت ها رو کردیم و تا خواستم که برم باز همون اتفاق برای چند بار دیگه هم تکرار شد. برای 7مین بار او اومد و پای منو گرفت. این بار به جای اینکه به من بگه که روز تولدشه، او به بالا نگاه کرد و گفت برای هدیه تولدم چه چیزی میخوای به من بدی؟ دلیل اون که او مرتباً برمیگشت این بود که او خودش رو محق میدونست هدیه‌ای دریافت کنه. او میدونست که امروز روز مخصوص است. خداوند میفرماید وقتی که تو دعا میکنی طوری رفتار کن که امروز روز تولد توست. با پررویی نزد من بیا، از من اون چیزی رو که واقعا میخوایی درخواست کن. خجالت نکش، پا پس نکش، رؤیاهات رو به من بگو، باورهای قلبیت رو به من بگو. از همون چیزهای مخفی که خودم در قلبت نهادم درخواست کن. وقتی که پسرمون جاناتان کوچک بود، او شخصیت‌های کارتونی ابرقهرمانان رو خیلی دوست داشت. او هرگز چیز زیادی از ما درخواست نمی‌کرد، اما در روز تولد 6 سالگیش گفت بابا من واقعا عروسک اون ابرقهرمان جدید رو که در تلویزیون دیدم میخوام. ما با ماشین به نزدیک مغازه اسباب بازی فروشی رفتیم، اما عروسک اون ابرقهرمان تماماً فروخته شده بود. به فروشگاه بعدی رفتیم و اونها اون عروسک رو نداشتن و یکی دیگه و یکی دیگه و یکی دیگه. در شرایط معمول در این مرحله من دیگه از ادامه جستجو کردن دست میکشیدم، اما اون روز تولد پسرم بود. من نمیخواستم که اون رو ناامید کنم. بالاخره ما تونستیم مغازه‌ای رو که 1 ساعت با ماشین از ما فاصله داشت پیدا کنیم که اون عروسک خاص رو داشت. ما برای خریدن عروسک یک شخصیت کارتونی $14 نصف روز وقت گذاشتیم، اما من به عنوان یک پدر اصلاً برام مهم نبود که کار زندگی خودم رو در اون روز خاص کنار بگذارم. میدونید که به عنوان والدین شما حاضرید هر کاری برای فرزندانتون انجام بدید، مخصوصاً در روز تولدشون. تصورش رو بکنید که پدر آسمانی شما چقدر از این هم بیشتر مشتاقی که خواسته های شما رو محقق کنه. از او تحقق رؤیاهاتون رو بخواید. از او درخواست کنید که فرزندتون به راه راست برگرده. از او شفا یافتن رو درخواست کنید. نگران نباشید، شما خداوند رو به زحمت نخواهید انداخت. خب جل خداوند کارهای بزرگتری از رسیدگی به خواسته های من برای انجام دادن داره. نه، شما بزرگترین کار خداوند هستید. شما با ارزشترین داشته او هستید. همونطور که من کل شهر رو گشتم که عروسک اون شخصیت کارتونی رو که پسرم آرزوش رو داشت در روز تولدش به اون بدم، خداوند زمین و زمان را به هم خواهد دوخت تا سرنوشتی رو که او برای شما در نظر گرفته به واقعیت برسونه. جرأت کنید که بزرگ درخواست کنید. این خوشنودی پدر شماست. بسیاری مواقع ما به جای اینکه مثل وقتی که روز تولدمون هست به درگاه خداوند بریم و باور داشته باشیم که او کاری ویژه برای ما انجام خواهد داد، ما دقیقاً برعکس این کار رو انجام میدیم. چون من نمیتونم چیزی رو که واقعاً میخوام درخواست کنم. این صحیح نیست. این کار یعنی طمع ورزی. این خودخواهانه بود. در کتاب مقدس آمده است که خوشنودی کامل پدر آسمانی تو در این است که به تو پادشاهی ببخشد. هیچ چیزی خداوند رو بیشتر از این خرسند نمی‌کنه که ببینه شما به اون چیزی که شما رو برای اون خلق کرده رسیدید. در کتاب مقدس اومده که امروز روز تولد توست. چه چیزی می‌خوایی؟ دقت کنید. امروز همیشه یعنی همین حال حاضر.
فردا صبح وقتی که از خواب بیدار میشی خداوند میگه امروز روز تولد توست. 2 هفته دیگه امروز روز تولد توست. فردا صبح وقتی که از خواب بیدار میشی خداوند میگه امروز روز تولد توست. 2 هفته دیگه امروز روز تولد توست. 7 سال بعد از امروز روز تولد توست. هر روز صبح وقتی که از خواب برمیخیزی فقط خداوند رو تصور کن که میفرماید تولدت مبارک پسرم، تولدت مبارک دخترم. چرا او چنین میفرماید؟ به این دلیل که تو امروز جرأت درخواست کردن چیزهایی رو داشته باشی یا در روزهای عادی اونها رو درخواست نمی کنی. امروز روز تولد توست. چه چیزی میخوایی؟ دقت کن که امروز همیشه یعنی همین روزی که در اون هستی. وقتی خبر این که کامپکت سنتر به فروش گذاشته شد به من رسید، چیزی در درونم شعله ور شد. من میدونستم که اون مرکز باید برای ما باشه و کلیسای خودمون رو به اونجا منتقل کنیم، اما هر کسی که منو میدید به ما میگفت چنین چیزی هرگز اتفاق نخواهد افتاد. این برات بیش از حد بزرگه. جول، تو لیاقت اون رو نداری. تو خیال کردی که کی هستی که حتی به خودت جرأت بدی که چنین درخواستی رو بکنی؟ به جای اینکه اون دروغ ها رو باور کنم، من همین کاری رو انجام دادم که شما رو دعوت به انجام اون میکنم. من مثل کسی که روز تولدش هست به درگاه خداوند رفتم و گفتم خداوندا، من میدونم که این درخواست خیلی بزرگیه. در شرایط عادی من هرگز چنین درخواستی نمیکردم، اما خداوندا، من ایمان دارم که تو این مرکز رو در تقدیر ما قرار دادی. این قسمتی از سرنوشت منه. پس خداوندا، من از تو درخواست میکنم که خودت راهی برای دستیابی من به خواستم بیابی، حتی اگر من هیچ راهی را پیش روی خودم نبینم. نکته جالب اینه که در مورد تمام چیزهای بزرگی که تاکنون از خداوند درخواست کردم، حتی یه بار هم احساس نکردم که مثلا خداوند در پاسخ بگوید که جون، تو دیگه واقعا خیلی رو داری. چطور به خودت جرأت داری که چنین چیزی رو درخواست کنی؟ اتفاقا کاملا به عکس، در قلبم همیشه میتونم خداوند رو حس کنم که نجوا میکنه. جول، من عاشق این هستم که تو به خودت جرأت بزرگ درخواست کردن رو میدی. من عاشق این هستم که تو باور داری من میتونم غیر ممکن ها رو انجام بدم. نکته اینه که اگه تو با ایمانی کودکانه به درگاه خداوند بری، در حالی که باور داری که امروز روز تولد توست و چیزی رو درخواست کنی که معمولا درخواست نمی‌کردی، یقینا در مواردی خواهی دید که خداوند در زندگی تو به شیوه‌های حتی عظیمتر از بالاترین حد تصوراتش نمایان خواهد شد. برجسته باش و در زندگی تأثیر بگذار. در کتاب مقدس در مورد سلیمان چنین آمده است: او چیزی را از خداوند درخواست کرد که به ظاهر دعای کاملا خود محورانه بود. او از خداوند درخواست کرد که او از خداوند خواست که او را مشهور کند تا جایی که آوازش در سر تا سر زمین پخشه، که ثروت و فخر تمامی ملت‌ها به او داده بشه و تمامی پادشاهان و ملکه ها در پیش روی او تعظیم نمایند. ممکنه فکر کنین که خداوند باید پاسخ میداد: ای سلیمان، آیا حالت خوبه؟ من تو رو هرگز مشهور نخواهم کرد. من چنین ثروت و فخر و نفوذی رو به تو عطا نخواهم کرد. تو لازمه که کمی تواضع و فروتنی یاد بگیری. اما خداوند درخواست او رو رد نکرد. خداوند به اون نگفت که خودخواه و طمع ورزه. اتفاقا خداوند دقیقاً همون چیزی رو که درخواست کرده بود انجام داد. سلیمان یکی از مشهورترین افراد دوره خودش شد. ملکه سرزمین سبا نزد او آمد، پیش روی او تعظیم کرد و برایش طلا و نقره پیشکش آورد. کلید ماجرا اینجاست. دلیل اینکه خداوند چنین دعاهای جسورانه ای رو اجابت فرمود اینه که سلیمان این گونه دعا کرد که خداوندا، اگر تو نام من رو مشهور گردانی، اگر تو نفوذ و ثروت به من عطا کنی، من اینها رو به کار خواهم بست که یتیمان رو یاری نمایم. عدالت را برای سرکوب شدگان پیاده سازم که صدای بی صداها باشم. او بزرگ درخواست کرد، نه فقط به خاطر اینکه حسادت برانگیز باشه. بر باشکوه ترین عرابه ها سوار شد و در بزرگترین قصرها زندگی کرد. هدفش از این درخواست این بود که بتونه دست زمین خوردگان رو بگیره، شکسته ها رو بازسازی کنه و به صدمه دیدگان کمک کنه تا پادشاهی خداوند رو گسترش بده. خداوند با اینکه به شما قدرت نفوذ، احترام، ثروت و حتی شهرت عطا کنه هیچ مشکلی نداره تا اون زمانی که این رؤیای شما به نحوی به کمک کردن به دیگران و به تبدیل کردن این جهان به جایی بهتر برای همه ارتباط پیدا کنه. وقتی که افکار شما با افکار خداوند برای دیگران هم جهت میشه، او کمک خواهد کرد که زندگی شما بهتر بشه.
بشه. بزرگ درخواست کنید تا اینکه بتونید دست افتادگان را بگیرید. شکسته ها را بازسازی کنید و صدمه دیدگان را کمک کنید تا پادشاهی خداوند را گسترش دهید. خداوند در حال پرورش نسل جدیدی از سلیمان هست. انسان‌هایی که جرأت این رو دارن که چنین درخواست کنن که خداوندا مرا در زمینه کاری خودم مشهور بگردان. بگذار که نعمت‌ها و استعدادهای من برجسته تر از همه باشد. اجازه بده که کار من به قدری عالی بشه، به قدری تاثیرگذار باشم که تمام انسان‌های اطراف من بدونن که من کی هستم. نه برای تجلیل شخص من، بلکه به این دلیل که بتونم از نفوذ خودم استفاده کنم تا پادشاهی تو را گسترش دهم. شما در هر زمینه‌ای که هستید، در پزشکی، فروش، ساخت و ساز، حسابداری، تعلیم و تربیت، من شما رو دعوت می‌کنم که این گونه دعا کنید که خداوندا مرا در زمینه کاری خودم مشهور کن. بگذار که بدرخشم، به من قدرت نفوذ عطا فرما. اگر شما یک معمار هستید، جرأت کنید که دعا کنید که خداوندا به من ایده ها، خلاقیت ها و طرحهایی بده که منحصر به فرد و برجسته باشن. سپس از نفوذ خودتون استفاده کنید که یک خانه حمایت از کودکان خیابانی یا یک یتیم خونه رو طراحی کنید. اگه شما یه مکانیک هستید، جرأت کنید که دعا کنید خداوندا مرا مشهور ساز. بگذار به قدری متبحر باشم و تخصصی داشته باشم که مردم برای آموختن مهارت به من مراجعه کنند. سپس از نفوذ خودتون برای تعمیر ماشین زنان سرپرست خانوار و تربیت مردان جوان و آموزش اونها برای پیشه‌وری استفاده کنید. اگه شما در حرفه پزشکی هستید، جرأت کنید که این گونه دعا کنید: خداوندا مرا مشهور گردان. بگذار که من روش‌های درمانی را توسعه دهم که به بشریت خدمت کنم. سپس از این نفوذ خود جهت کمک کردن به افرادی که از پس هزینه‌های درمان برنمیان استفاده کنید. هیچ حد و مرزی برای اونچه که خداوند برای تو انجام داده وجود نداره، به شرط اینکه تو از اونچه که او به تو عطا فرموده در جهت کمک کردن به دیگران استفاده کنی. یه بار من با یکی از دوستانم بسکتبال بازی می‌کردم و مجبور بودم که زودتر بازی رو تموم کنم تا به قرار ملاقاتی که با دکتر داشتم برسم. یکی از هم‌تیمیای من در زمینه پزشکی مشغول به فعالیت بود و او از من پرسید که با کدوم دکتر وقت ملاقات دارم. من گفتم دکتر پرایس که یکی از دوستان منه. او با تعجب نگاه کرد و گفت همون دکتر پرایس معروف؟ جواب دادم نه، همین دکتر پرایز خودمون که 30 سال اون رو میشناسم. آیا او همون دکتر پرایزه که در زمینه داروهای بیماریهای واگیردار فعالیت میکنه؟ من گفتم بله خودشه. او با هیجان گفت اوه پسر، اون بهترینه، اون خیلی معروفه، مردم از همه جا برای ملاقات با اون میان. من در فصول پیش این کتاب گفته بودم که دکتر پرایس از این شهرت خودش و ثروت و نفوذ خودش چگونه استفاده میکنه. او اینها رو در راه کمک کردن به مردم نیازمند در کشورهای جهان سومی به کار میگیره. دکتر پرایس هرگز حتی تصورش رو هم نمیکرد که در جایگاهی که امروز قرار داره باشه. من خیلی دوست دارم بدونم که برای تو چه اتفاقی میفته اگه جرأت میکردی که این گونه دعا کنی که خداوندا مرا مشهور ساز، خداوندا مرا برجسته ساز که بتونم تأثیر بزرگی در این جهان بگذارم. خداوند میتونه چیزهایی رو محقق کنه که تو هرگز نخواهی تونست خودت اونها رو انجام بدی. او تو رو برجسته خواهد ساخت تا بتونی از نفوذت نه فقط برای رسیدن به اهداف شخصیت، بلکه برای کمک کردن به دیگران در طول مسیر زندگیت استفاده کنی. حالا سهم خودت رو انجام بده. دیگه دعاهای کج و نادرست نکن. دیگه دعاهای ضعیف رو کنار بگذار. از شر ذهنیت بردگی خلاص شو. با ذهنیت اینکه امروز روز تولد توست به درگاه خداوند برو. از او تحقق رؤیاهات رو درخواست کن. تو هم مانند جیبز عمل کن و جرأت کن که دعا کنی خداوندا علی‌رغم همه شرایط مرا محققاً برکت بده. اگه این کار رو بکنی، من باور دارم و اعلام میکنم که همونطور که او برای سلیمان عمل فرمود، خداوند به تو نیز نفوذ بیشتر، منابع بیشتر و شهرت بیشتر عطا خواهد فرمود. تو به محقق کردن رؤیاها دست خواهی یافت و از هر اندازه‌ای که فکرش رو هم نمیتونستی بکنی بالاتر خواهی رفت و همه اون چیزی خواهی شد که خداوند تو رو برای رسیدن به اون خلق فرموده بود. خیلی مواقع پیش میاد که ما با خودمون فکر میکنیم اگه من پول بیشتری داشتم میتونستم رؤیاهام رو محقق کنم. اگر استعداد بیشتری داشتم، اگر شخصیت قدرتمندتری داشتم و اگر پارتی و آشنایی با افراد سرشناس داشتم، میتونستم کاری بزرگ انجام بدم. اما تا زمانی که طوری احساس میکنید که گویا کم بود دارید، برای خودتون دلیل خواهید تراشید تا برای رسیدن به بهترین چیزی که میتونید باشید تلاش نکنید.
باید چشمانداز جدیدی رو انتخاب کنید. خداوند دقیقاً همون چیزی رو که در فصل کنونی زندگیت به اون نیاز داری به تو داده. تو استعداد، دوستان، روابط، منابع و تجربه کافی رو که همین الان به اون نیاز داری در اختیار داری. این به این معنی نیست که کل چیزهایی که تو هرگز خواهی داشت فقط به همین ها محدود میشه، بلکه ممکنه ماه آینده یا سال آینده به بیشتر از اون چیزی که اکنون داری نیاز داشته باشی. اما وقتی که زمان اون برسه خداوند اطمینان حاصل خواهد کرد که در اون زمان اون مقدار بیشتری رو که لازم خواهی داشت نیز داشته باشی. در کتاب مقدس آمده است آنهایی که به پروردگار توکل می کنند هرگز در کمبود هیچ چیز خوبی نخواهند. به دلیل اینکه تو به خداوند اطمینان و توکل داری لازم نیست که اصلا نگران باشی. خداوند هر چیزی رو که تو نیاز داری در همون زمان که واقعا لازمش داری به تو خواهد رسوند. تو هرگز در کمبود هیچ چیز خوبی نخواهی بود. این یعنی اگه تو الان چیزی رو نداری لازم نیست برای به دست آوردن اون بجنگی. ناامید نباش، شاید الان به اون نیاز نداری. رویکرد ما باید این گونه باشه که من برای همین لحظه‌ای که در اون هستم تجهیز شده، قدرتمند شده و برکت داده شده هستم. من کمبود ندارم، ناقص نیستم، ناکارآمد نیستم، ناکافی نیستم یا کمتر از چیزی که باید باشم نیستم. من همه اون چیزی رو که همین امروز به اونها نیازمند هستم دارم. این رویکرد خیلی بهتر از این گونه فکر کردنه که اگه من شرایط مالی لازم رو داشتم، اگه وام بانکی جور می شد، اگه فلانی دوست من بود، اگه من شخصیت بهتری داشتم. اگه شما به شخصیت بهتری نیاز داشتید خداوند اون شخصیت بهتر رو به شما میداد. اگه شما به استعداد بیشتری نیاز داشتید به شما استعداد بیشتری میداد. اگه شما به دوستان بیشتری نیاز داشتید به شما دوستان بیشتری میداد. برای داشته‌های فعلیتون شکرگزار باشید و بهترین بهره رو از اونها ببرید. این دقیقاً همون کاریه که همین الان باید انجام بدید. تو هیچ چیزی کم نداری. سالها پیش اینطوری فکر می‌کردم که اگه من ساختمانی بزرگتر برای کلیسا داشتم، اگر اعضای کلیسای ما بیشتر بودن، اگر میتونستم بهتر سخنرانی کنم، اگه تجربه بیشتری داشتم، همیشه یه چیزی بود که یا نداشتم یا نمیتونستم انجام بدم. همیشه یه دلیلی بود که نمیتونستم نسبت به خودم احساس خوب داشته باشم. اگه من اون افکار رو تغییر نداده بودم، اونها شیوه زندگی منو محدود میکرد. یک روز همین چیزی رو که به شما میگم متوجه شدم. من هر چیزی رو که برای لحظه حال نیاز هست دارم. من قدرتی رو که برای امروز نیاز دارم در وجود خودم دارم. ممکنه این مقدار از قدرت برای فردا کافی نباشه، اما ایرادی نداره. وقتی که فردا بیاد خداوند به من قدرت لازم برای همون روز رو خواهد داد. من استعداد، صلاحیت و تجربه ای رو که همین الان باید داشته باشم دارم. ممکنه به اندازه استعداد، صلاحیت و تجربه ای که فرد دیگه ای داره نباشه، اما مشکلی نیست. من که با اونها در مسابقه نیستم. من باید به همون کسی تبدیل بشم که خداوند برای من در نظر گرفته. سالها پیش فردی مقاله منتقدانه چاپ کرد و در اون مقاله در مورد این که من تحصیلات مذهبی و الهیات نداشتم و به چه دلایلی صلاحیت کافی برای رهبری یک کلیسای بزرگ رو ندارم صحبت کرده بود. در ابتدا ناراحت شدم، اما بعد کتاب مقدس رو مطالعه کردم. اونجا که سنت پولس که بیش از نیمی از کتاب‌های عهد جدید رو نگاشته است گفته است که من رسولی هستم که رسالتش نه از جانب انسانها و نه به واسطه انسان بلکه به واسطه خداوند است. ممکنه مردم شما رو تایید نکنن، نگران این نباشید. خداوند شما رو تایید می‌فرماید. این انسان‌های دیگه نبودن که رسالت شما رو تعیین کرده باشن. مردم سرنوشت شما رو ننوشتن. مردم نمیتونن نقشه خداوند برای زندگی شما رو متوقف کنن. این خداونده که تو رو فراخوانده. خداوند تو رو تجهیز کرده. خداوند تو رو برکت داده. وقتی که به پایان زندگیت خواهی رسید، این مردم نیستند که باید به اونها جواب پس بدی. اجازه نده چیزی که برخی افراد میگن یا کاری که میکنن در تو احساس کم بودن یا احساس عدم صلاحیت ایجاد کنه. تو برای موفقیت در لحظه حال هیچ چیزی کم نداری. پس حالا دست از فکر کردن به تمام چیزهایی که نداری یا همه اون چیزی رو که آرزو داشتی که طور دیگه‌ای بودن بردار. اما جل،
همه دارایی من همین ماشین قدیمیه. واقعا افسرده هستم. روحیه جدید داشته باشید و بگید این ماشین قدیمی همون چیزیه که من همین الان به اون نیاز دارم. خداوند روی تخت پادشاهی نشسته و قدمهای مرا هدایت می‌فرماید. زمانی که بیش از این را نیاز داشته باشم، او خود به من بیشتر خواهد داد. من از دار دنیا فقط همین یک دوست را دارم. این جمله رو طور دیگری بگو. این یک دوست همه چیزی است که در این فصل از حیاتم به اون نیاز دارم. من قرار نیست که بنشینم و به حال خودزاری کنم. وقتی که نیاز به دوستان بیشتری داشته باشم، خداوند به من دوستان بیشتری عطا خواهد فرمود. همه دارایی من همین کار سطح پایینه. به خودت بگو این همه چیزی است که همین الان به اون نیاز دارم. وقتی که زمان ترفیع گرفتن من فرا برسه، هیچ چیز نمیتونه در مقابل اراده خداوند بیسته. من حتما ترفیع خواهم گرفت. اما تا آن زمان در همین جایی که الان هستم بهترین خودم خواهم بود. این شیوه قدرتمند کننده برای زندگی کردنه. تو با این روش برای خودت بهانه تراشی نمی کنی. خودت رو صرفاً فریب خورده و عقب افتاده نمی بینی. تو بهتر فکر می کنی، پس حتماً بهتر زندگی خواهی کرد. گاهی اوقات با خودت میگی اگه فقط پول بیشتری داشتم. اگه تو همین الان به پول بیشتری برای تحقق سرنوشتت نیازمند بودی و خداوند اون رو از تو دریغ می داشت، او دیگر خداوندی عادل نبود. حقیقت اینه که خداوند تمام افراد مناسب، شرایط مناسب، وضع مالی مناسب، هوش لازم، فرصت‌های خوب و محافظتی رو که تو نیاز داری برات در سرنوشتت از پیش ردیف کرده. او خود هر آنچه که به آن نیاز داری در همون زمانی که به اون نیاز داری به تو خواهد داد. این به این معنیه که اگه تو همین الان چیزی رو نداری، پس همین الان به اون نیاز نداری. پرسش من اینه که آیا به او اعتماد و توکل داری؟ آیا رویکرد مثبت خودت رو ادامه خواهی داد و بهترین خودت خواهی بود؟ با وجود اینکه مشکل هنوز هم برطرف نشده و با وجود اینکه رؤیاهات هنوز محقق نشده، آیا به پروردگارت اعتماد داری؟ اگر در همین جایی که اکنون هستی ایمان خودت رو حفظ کنی و یقین داشته باشی که تو دقیقاً همه اون چی رو که نیاز داری در اختیار داری، خداوند حتماً تو رو به اون جایی که قرار باشی خواهد رسوند. خیلی خیلی بیشتر. در کتاب مقدس داستان مراحل مختلف زندگی پادشاه داوود نبی آمده است. پیامبر ناتان او را تربیت می‌کرد و در خلال آن به داوود نعمت‌هایی را که خداوند از پیش به او عطا فرموده بود یادآوری می‌کرد. داوود در طول سالیان عمرش بارها مورد رحمت، برکت، محافظت، نعمت و شفای الهی قرار گرفته بود. خداوند از طریق ناتان نبی جمله جالب را بیان فرمود. داوود، اگر همه اینها کافی نبود، من به تو خیلی خیلی بیشتر میدادم. به بیان دیگر، داوود، برگرد و به زندگی خودت بنگر. اگر به هوش بیشتر، برکت بیشتر، حفاظت بیشتر یا ثروت بیشتر نیاز داشتی، خداوند آن را به تو داده بود. این به من می‌آموزد که هر چیزی که همین الان دارم دقیقاً همان چیزی است که برای تحقق سرنوشتم به آن نیاز دارم. اگر کمبودی برای تحقق رؤیاهایم داشته باشم، خداوند به من بیشتر عطا خواهد کرد. لحظه‌ای که چیزی تو را از مسیر سرنوشتت جدا کنه یا لحظه‌ای که چیزی نقشه خداوند برای زندگی تو را متوقف کنه، همون لحظه‌ای که خداوند نمایان خواهد شد. همون لحظه‌ای است که او مداخله خواهد فرمود. پس اگر این مداخله الهی هنوز اتفاق نیفتاده است، با فکر اینکه مشکل هرگز رفع نخواهد شد، بی‌انگیزه نشو. اگر هنوز این اتفاق رخ نداده است، به این معناست که هنوز به آن نیاز نداشتی. وقتی که به چیزی نیاز داشته باشی، حتی یه ثانیه هم به تعویق نخواهد افتاد. لحظه‌ای که تو به دوست جدیدی نیاز داشته باشی، لحظه‌ای که تو به یک فرصت مناسب نیاز داشته باشی، لحظه‌ای که تو به یک ایده ناب نیاز داشته باشی، حتما سر و کلش پیدا میشه. خداوند به دقت زندگی تو رو زیر نظر داره. تو با ارزشترین دارایی او هستی. او همان چیزی رو که به داوود نبی فرمود به تو نیز میفرماید. اگر هر زمان چیزی کافی نبود، تو میتوانی روی من حساب کنی.
من همیشه خواهم بود تا به تو بیشتر عطا کنم. هر چیزی که همین الان داری دقیقاً همون چیزیه که برای تحقق سرنوشتت به اون نیاز داری. در سال 1959 پدرم واعظ یک کلیسای مذهبی بزرگ بود. اونها حدود 1000 عضو داشتند و به تازگی یک محراب جدید و زیبا در کلیسا ساخته بودند. در اون هنگام این به خودی خود کاری خیلی بزرگ بود. پدرم آینده روشنی رو پیش روی خود داشت. اما پس از یک سری وقایع روزی فرا رسید که او دیگر میبایستی اون کلیسا رو ترک میکرد و کلیسای لیک وود رو تأسیس مینمود. از نقطه نظر عملی این کار اصلاً با منطق جور در نمیومد. او هیچ ساختمانی از خودش نداشت و هیچ سازمانی نیز از او حمایت نمیکرد. بیشتر دوستاش فکر میکردن که او اشتباه میکنه و به همین دلیل او رو حمایت نکردن. او میتونست لیست بلندی رو از همه چیزهایی که نداره نام ببره و بر روی اونها تمرکز کنه. اگه او روی اونها متمرکز میموند، هرگز نمیتونست اون چالش بزرگ رو پشت سر بگذاره. اما پدرم با ایمان یک قدم برداشت و کلیسای لیکوود رو با تنها 90 نفر عضو در یک فروشگاه قدیمی و متروکه مواد غذایی افتتاح کرد. به جای اینکه با خودش فکر کنه که من فقط همین 90 نفر عضو رو دارم، نگرش او این گونه بود که این 90 نفر همه اون چیزی است که من نیاز دارم. به جای فکر کردن به این که همه چیزی که دارم همین فروشگاه قدیمی به عنوان محل کلیساست، تفکر بهتر او این گونه بود که این فروشگاه قدیمی همه چیزی است که من اکنون به اون نیاز دارم. وقتی که تو متوجه باشی که این خالق هستی است که قدم‌های تو رو هدایت میکنه و هر چیزی رو که نیاز داری به تو میده و هر زمانی که اون چه که داری ناکافی بشه، او قول داده که خود رو نمایان سازه و به تو بیشتر عطا کنه، اون وقت دیگه هرگز بی‌انگیزه نخواهی شد و فکر نخواهی کرد که این عادلانه نیست. چرا پس فرصت مناسبی سر راه من قرار نمیگیرد؟ پس شرایط کی قرار است تغییر کنند؟ در عوض تو تلاش خواهی کرد که همواره بهترین چیزی باشی که میتونی. این همون کاریه که پدرم انجام داد و امروز بیش از 57 سال لیکوود کماکان قدرتمندانه به پیش میره. شاید تو هم به دلیل اون چیزی که میخواستی یا هنوز به اونها دست نیفته‌ای بی‌انگیزه باشی. از خودت میپرسی که پس این شرایط کی تغییر خواهد کرد و اون فرصت مناسب چه زمانی سر راهت قرار خواهد گرفت. نگران بودن در مورد این موضوع رو کنار بگذار. خداوند تو رو در دستان خودش نگه داشته. او نقشه راه کاملی برای زندگی تو طراحی کرده. خداوند میدونه که تو چه چیزی رو و در چه زمانی لازم داری و او میدونه که چطور اون رو به تو برسونه. پس اگه همین الان چیزی رو نداری، نگران نباش. اون رو از دست ندادی، سهم تو ناقص پرداخت نشده. خداوند تو رو فراموش نکرده. در زمان مناسب وقتی کسی رو لازم داشته باشی، افراد مناسب پیدا خواهد شد. وقتی که نیاز به تأمین مالی داشته باشی، خودش به سراغت خواهد اومد. وقتی که به شفا گرفتن نیاز داشته باشی، بهبود و رهایی تو رو در خواهد یافت. اگه اینها هنوز برای تو اتفاق نیفتاده، با تنگ خلقی سر جای خودت نشی. در عوض نگرش تو باید این گونه باشه که من حتما در لحظه حال به اون نیاز ندارم. وقتی که واقعا به اون نیاز داشته باشم، خداوند قول میده که رسیدنش به من حتی 1 ثانیه هم تأخیر نخواهد داشت. شروعهای کوچک را حقیر نشمارید. همونطور که در داستانهای مختلف در کتاب مقدس نقل شده، تمام اونچه که داوود داشت 1 قلاب سنگ و 5 قلوه سنگ بود. به ظاهر خیلی ناچیز و معمولی بود و به وضوح چیز خاصی نبود. اما خداوند بر او دمید و او جالوت را شکست داد و پادشاه شد. تنها چیزی که موسی داشت 1 چوب دستی معمولی بود، چیزی که از روی زمین پیدا کرده بود. اما وقتی آن چوب خشک را برداشت و آن را بالا گرفت، دریای سرخ به شیوه فراتبیعی شکافت. تمام آنچه که پدر من داشت فقط 90 نفر اعضای کلیسا و 1 فروشگاه متروکه و قدیمی بود. با این وجود خداوند بر آنها دمید و کاری خارق‌العاده انجام داد. چیزهایی رو که دارید دست کم نگیرید. ممکنه ناچیز و کوچیک به نظر بیان. در مقایسه با شرایطی که با اونها مواجه هستید، ممکنه که در ظاهر کاملاً به درد نخور باشن. ممکنه همه شرایط علیه شما باشه، اما وقتی که خداوند بر زندگی شما بدمد، شرایط زیر و رو خواهد شد. تو و خداوند همیشه در اکثریت هستید.
خداوند میتواند درهایی را باز کند که به طور طبیعی هرگز امکان باز شدنشون نیست. خداوند میتواند تو را به ورای آنچه که حد استعداد یا تحصیلاتت میخواهند بر تو تحمیل کنند برساند. خداوند میتواند حتی در جایی که تو هیچ راهی نمیبینی راهی را بگشاید. صرف ایمان داشتن به خداوند کافی نیست. البته ایمان مهم هست، اما باید به اونچه که خداوند به تو عطا کرده نیز ایمان داشته باشی. تو هیچ کمبودی نداری. تو سهم خودت رو ناقص دریافت نکردی. تو در وضع نامساعد گیر نیفتادی. خالق جهان بر زندگی تو میدمد. او بر سلامتی تو میدمد، بر شرایط اقتصادی تو میدمد، بر ازدواج تو میدمد. اگر تو بر آنچه که خداوند به تو داده است اطمینان داشته باشی، او میتواند آنچه را که در ظاهر کم است تحویل گرفته و آن را به نتایج بزرگ تبدیل کند. چیزهایی را که دارید دست کم نگیرید. کتاب مقدس حتی میگوید روزهایی را که شروع کوچکی دارند حقیر نشمارید. به عبارت دیگر به آنچه که دارید با حقارت ننگرید که من نمیتوانم هیچ کار بزرگی انجام دهم. من استعداد زیادی ندارم. فقط یه فروشگاه متروک مواد غذایی. خدایا، من به یه ساختمان بزرگ نیاز دارم. فقط یک شغل سطح پایین. خداوندا، من میخواستم که مدیر بشم. چیزی که در همین لحظه خداوند به تو داده است ممکنه به ظاهر کوچیک بیاد، اما اجازه نده که این کوچیکی ظاهری تو رو گول بزنه. وقتی که تو از همون چیزی که داری استفاده میکنی، خداوند اون رو چندین برابر خواهد فرمود. تو انفجاری از الطاف او رو مشاهده خواهی کرد. آنچه را به شما عطا شده است به کار گیرید. یک روز بود که عیسی در حال تعلیم هزاران نفر بود. روز داشت به پایان می رسید و همه گرسنه شده بودند. عیسی رو به حواریون خود کرد و گفت: من از شما می خواهم که به همه این مردم غذا دهید. اما آنها هیچ غذایی در آن بیابان نداشتند. این گونه می نمود که گویا عیسی چیزی را درخواست نموده است که امکان پذیر نیست. اما نکته اینجاست: خداوند هرگز از تو نمی‌خواهد که کاری را انجام دهی و توان انجام آن کار را به تو عطا نکند. من نمی‌توانم از پس تربیت این بچه بر بیایم. او خیلی سرسخت است. اگر خداوند می‌دونست که تو از پس بزرگ کردن اون بچه بر نخواهی اومد، اون فرزند رو به تو نمی‌داد. وقتی سر کارم هستم از دست مردم دیوونه میشم. وقتی که خداوند این شغل رو به تو عطا کرد، قدرت این رو که با اخلاق خوب در اونجا حضور داشته باشی نیز به تو داده بود. من نمیتونم به آرزوی خودم دست یابم. من افراد مناسب برای این کار را نمیشناسم. در همون لحظه که خداوند این رؤیا رو در قلب تو قرار داد، او خودش همه اون چیزی رو که برای محقق شدن اون لازمه نیز به صرف کرد. حواریون به عیسی پاسخ دادند که ما نمیتوانیم این همه مردم را غذا دهیم. این غیر ممکن است. ما هیچ غذایی نداریم. آنها را بفرست که بروند به روستاهای خودشان تا لااقل بتوانند برای خودشان غذایی بخرند. عیسی به همه بهانه‌های آنها گوش فرا داد و نهایتاً خطاب به آنها فرمود: شماها فقط درباره چیزهایی که ندارید به من گفتید. تنها چیزی که من می‌خواهم بدانم این است که شما الان چه چیزی را دارید. آنها گفتند: ما فقط 5 قرص نان و 2 ماهی داریم. اما این برای این همه آدم گرسنه اصلاً به حساب نمی آید. آنها این مقدار غذا را دیده بودند، اما آن را از قلم انداخته بودند چون که ناکافی بود. جل، من باور دارم که اگر یک سری موارد رو داشتم میتونستم کاری بزرگ انجام بدم. اگر استعداد بیشتری داشتم، دوستای بیشتری داشتم و پول بیشتری داشتم. از شر ذهنیت من به اندازه کافی ندارم خلاص بشید. خداوند تمامی جهان رو تحت کنترل داره. این همون تفکر بهتریه که به اون نیاز داری. او امروز همان چیزی رو به تو میفرماید که عیسی به حواریون گفت: همان چیزی را که داری به من بده، بهانه نتراش، یک گوشه ننشین و احساس ترس و کمبود نکن. عیسی آن 5 قرص نان و 2 ماهی را گرفت، بر آنها دعا کرد و به طرزی خارق‌العاده آنها چندین برابر شدند. همان وعده غذایی کوچک در نهایت چیز حدود 15,000 نفر را سیر کرد و تازه چندین سبد پر از غذا نیز باقی ماند که با خود به منزل ببرند.
این همان چیزی است که وقتی شما داشته‌های خود را به خداوند می‌دهید اتفاق می‌افتد. او آنها را چندین برابر خواهد کرد. آیا شما در حال منصرف کردن خودتان از آن چیزی هستید که خداوند در قلبتان قرار داده است؟ من داستان خانم جوانی به نام مری بتون رو مطالعه کردم. او در سال 1875 در کارولینای جنوبی به عنوان 15مین فرزند از یک خانواده با 17 فرزند متولد شد. پدر و مادر سیاه‌پوست او سابقاً برده بودند. علیرغم اینکه تمام شرایط علیه او بود، او توانست که تحصیلات خوبی رو پشت سر بگذاره و حتی به کالج نیز راه پیدا کنه. از زمانی که خودش یک دختر بچه بود، همواره آرزو داشت که به بچه‌ها آموزش بده. او یک دانش آموز ممتاز بود. نمیتونستی یه بانوی جوانی نیکوتر از او رو ببینی. او از کالج فارغ التحصیل شد و درخواست خودش رو برای اینکه یک واعظ مذهبی در آفریقا بشه ارسال کرد. چند ماه بعد او پاسخ تقاضانامه کاریش رو دریافت کرد، مبنی بر اینکه درخواستش رد شده. بنابر برخی دلایل او پذیرفته نشده بود. اما به جای اینکه سر جای خودش بشینه و با خودش فکر کنه که چقدر زندگی با او بد رفتار کرده، او چنین رویکردی داشت که من اون موفقیت کاری رو دریافت نکردم. حتما به اون نیازی نداشتم. اگر اون شغل قرار بود که مرا از سرنوشتم باز دارد، خداوند هرگز اجازه وقوع اون رو نمیداد. نهایتاً مری بتون تصمیم گرفت که مدرسه خودش رو باز کنه. او هیچ پولی یا ساختمانی یا تجهیزات و لوازمی نداشت. او تعدادی جعبه مقوایی پیدا کرد و از اونها به عنوان میز تحریر استفاده کرد. او هر روز توت‌های قرمز رو میچید و آب اونها رو میگرفت تا دانش آموزان از اون به عنوان جوهر قلم‌هاشون استفاده کنند. چند سال بعد یک کالج محلی متوجه شرایط این مدرسه شد و از مری درخواست کرد که با اونها همکاری کنه که نهایتاً منجر به تأسیس کالج بتون کوکمن شد. در سال 1936 رئیس جمهور فرانکلین روزولت او را به سمت رئیس امور سیاه‌پوستان منصوب کرد و همچنین او را به عنوان مشاور رئیس جمهور در خصوص مسائل استخدام، آموزش و حقوق شهروندی سیاه‌پوستان در کابینه خودش تعیین کرد و با این کار او اولین زن سیاه‌پوست آفریقایی آمریکایی شد که به عنوان مشاور رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا منتصب شده است. منظور من از این داستان چیه؟ ممکنه اون چیزی رو که دارید کوچیک ببینید، اما اون رو از یاد نبرید. اگه شما همون چیزایی رو که خداوند به شما داده به کار بگیرید، او اونها رو چندین برابر خواهد فرمود. او نه تنها رؤیاهای شما رو تحقق خواهد بخشید، بلکه بسیار بیشتر از اون چی که بتونید تصور کنید برای شما انجام خواهد داد. اگه تو همون چیزی رو که خداوند به تو داده به کار بگیری، او اون رو چندین برابر خواهد فرمود. او استعداد تو رو چند برابر خواهد کرد، منابع تو رو چند برابر خواهد کرد و نفوذ تو رو چند برابر خواهد کرد. خداوند در کار جمع کردن نیست، خداوند در کار ضرب کردن. چیزی که امروز داری ممکنه در ظاهر کوچک باشه، اما اگه تو به ستایش خداوند ادامه بدی، قطعاً داشتهات کوچک نخواهند ماند. تو با رشد و افزایش فراتبیعی و حمایت الهی و موقعیت‌های مواجه خواهی بود که تا پیش از این هرگز نمونه‌اش رو مشاهده نکرده بودی. تو دقیقاً هر چیزی رو که برای تحقق رؤیاهات لازم داری در اختیار داری. اما نکته اینه که ممکنه تو به اندازه فرد دیگه از فامیل یا یه همکار یا یه دوست دیگه ایت نداشته باشه، اما تو که با اونها در مسابقه نیستی. اگه خداوند اون چرا که اونها دارن به تو میداد، این به تو کمک چندانی نمیکرد، بلکه مانع تو میشد. وقتی که داوود به مبارزه تن به تن با جالوت رفت، شاه ساول تلاش کرد که زره خودش رو به داوود بپوشاند. داوود هیچ وسیله تدافعی نداشت و تنها سلاحش هم سنگ قلابش بود. ساول قصد خیر داشت. او گفت: داوود، حداقل بیا زره من را به تن کن. اگر این گونه به جنگ بروی حتما کشته خواهی شد. اما جثه داوود خیلی کوچکتر از شاه ساول بود و وقتی که زره را به تن کرد برای او خیلی گشاد بود. این زره به او کمکی نمی کرد، بلکه وزن او را خیلی زیادتر و حرکتش را کندتر می کرد. این به خاطر این است که آنچه را که خداوند به افراد دیگر داده است برای تو آنگونه که باید کار نخواهد کرد. تلاش نکن که مثل فرد دیگه ای باشی. ای کاش که من هم استعداد او، قیافه او و شخصیت او را داشتم. اگر شما آن زره را بپوشید، شما در آن احساس راحتی نخواهید داشت. درست همانطور که داوود در زره ساول احساس راحتی نداشت. آن زره حرکت شما را کند خواهد کرد. چرا؟ به دلیل اینکه برای شما طراحی نشده.
تو تک هستی و فقط یک نمونه از تو در کل عالم هستی وجود داره. خداوند زره تو را سفارشی و مخصوص اندام خودت ساخته است. هیچ کس آنچه را که تو داری ندارد. امروز وقتی که از خانه بیرون رفتی با افتخار و صلابت قدم بردار. داوود آن زره را از تن بیرون آورد و گفت نه، خیلی متشکرم. این زره برای من ساخته نشده است. من نمیتوانم با پوشیدن زره فرد دیگر همان کسی باشم که خداوند مرا برای آنگونه بودن خلق فرموده است. من هر آنچه که لازم است دارم. ممکنه که به اندازه دیگری نداشته باشی، ممکنه که استعداد کمتر، منابع کمتر و دوستان کمتر داشته باشی، اما تو در مسیر زندگی و نعمات خودت قدم برمی‌داری. اگه تو همان چیزهایی که خداوند به تو داده رو به کار ببندی، حتما بیشتر از کسانی که استعداد بیشتر و منابع بیشتری از تو دارن در مسیر خودت پیش خواهی رفت. زیرا خداوند بر زندگی تو می‌دمد. این همون اتفاقیه که برای داوود افتاد. او جالوت را با همان تجهیزات کمی که داشت شکست داد. جالوت از سر تا پا مجهز و زره پوش بود و نیزه‌ای بسیار بلند داشت. تنها دارای داوود یک قلاب سنگ بود. تفاوت در اینجا بود که آن قلاب سنگ قسمتی از سرنوشت الهی داوود بود. اگر او به این قلاب سنگ به این گونه نگاه میکرد که این که چیزی نیست، این خیلی کوچک است، این خیلی ناچیز است، من نمیتوانم موفق بشوم، در این صورت از سرنوشت الهی خودش جا میماند. آنچه را که خداوند به تو داده است دست کم نگیر. ممکن است به اندازه آنچه که فرد دیگری دارد چشمگیر نباشد. ممکن است که تو استعداد، چهره، شخصیت، درآمد یا نفوذ فرد دیگری رو نداشته باشی، اما یادت باشه که اونچه که خداوند به تو داده به طور انحصاری برای تو خلق شده. او نعمت‌های تو را انحصاراً ویژه تو آماده کرده است. استعدادهایت را، چهره‌ات را، شخصیتت را، اینها یک فرایند اتفاقی نبوده است. این گونه نبوده است که خداوند بگوید بیا همین را بگیر، کارت را راه میاندازد. نه، خداوند نعمت‌هایت را برای دنیای تو کاملا تطبیق داده. او دقیقاً همان چیزی را که برای تحقق نقشه زندگیت نیاز داری در تو قرار داده است. تو باید به چیزی که خداوند تو را آنگونه ساخته است دلگرم و مطمئن باشی. تو خیلی کوتاه نیستی، تو خیلی بلند نیستی، تو دقیقاً به اندازه درست هستی. تو شخصیت درست رو داری، تو ملیت درست رو داری، تو توسط خالق جهان به طور سفارشی ساخته شده ای. سینت رو جلو بنداز و سرت رو بالا بگیر. تو هیچ کمبودی نداری، سهم تو ناقص پرداخت نشده، تو در نقطه ضعف نیستی، تو دقیقاً همون چیزی رو که به اون نیازمندی در اختیار داری. هر روز صبح برخیز و به خودت یادآوری کن که من قدرت، استعداد، دوستان، منابع و صلاحیت رو که برای امروز نیاز دارم دارا هستم. اگه این کار رو انجام بدی به خاطر توکلی که به پروردگار کرده ای، من باور دارم و اعلام میکنم که تو هرگز با کمبود هیچ چیز مواجه نخواهی شد. خداوند داشته های کم تو را میگیرد و آن را به زیاد تبدیل میکند. او داشته های تو را چندین برابر خواهد کرد و تو را به جایگاهی که حتی در رؤیاهایت نیز نمیتوانستی ببینی خواهد رساند. وقتی که خداوند روح خودش رو در تو دمید، او تاجی بر سر تو نهاد. در کتاب مقدس از آن به عنوان تاج شکوه و احترام یاد شده. این تاج نماینده اعتبار توست. این تاج نمایانگر لطف و رحمت خداوند بر زندگی توست. یادآور این است که تو معمولی نیستی، تو متوسط نیستی. وقتی که تو تاج خود را بر سر نهی، با خود میاندیشی این حق من است که مورد رحمت واقع شوم. این حق من است که پیروزمند زندگی کنم. این حق من است که بر این چالش ها فائق آیم. نه صرفاً به این دلیل که من خیلی بزرگ، خیلی قوی یا خیلی باهوش هستم، بلکه به دلیل اینکه من تاج شکوهی را که خالقم به من عطا فرموده است بر سر دارم. تصور تو از خودت تعیین میکنه چگونه زندگیت رو سپری خواهی کرد. اگه در مورد خودت به عنوان فردی متوسط فکر میکنی، اگه به خاطر حرفایی که فردی دیگه در مورد تو زده حس کوچیک بودن داری، اگه به دلیل اینکه در گذشته خطاهایی رو مرتکب شدی در عذاب وجدان و سرزنش زندگی میکنی، اینها استعدادهای بالقوه تو رو محدود خواهند کرد. در کتاب مقدس آمده است که عیسی فرمود آنچه را داری محکم نگه دار تا کسی تاجت را نرباید. در طول زندگی همواره کسی یا چیزی خواهد بود که بخواهد تاج تو را برباید.
مردم پشت سر تو صحبت خواهند کرد تا اینکه تو را بد جلوه دهند، تا اینکه تو را پایین بکشند. کاری که آنها در حقیقت انجام می‌دهند این است که تلاش می‌کنند که تاج تو را بستانند. به خودت لطفی بکن، اجازه نده که تاجت رو بردارند. النور روزولت گفت هیچ کس نمی‌تواند به تو احساس حقارت بدهد مگر اینکه خودت اجازه این کار را به او بدهی. هیچ کس نمی‌تواند که تاج تو را از سرت بردارد. تو بایستی حرف‌هایی را که در مورد تو زده شده یا کارهایی را که علیه تو انجام شده است نادیده بگیری و رها کنی. ممکن است کسی به تو بگوید تو آنقدرها هم با استعداد نیستی، تو هرگز موفق نخواهی شد، تو نمی‌توانی کسب و کار خودت را به راه اندازی. ما در این شرایط با خودمان می‌اندیشیم که بله، تو درست میگویی، من واقعاً صلاحیت و شرایط لازم برای این کار رو ندارم. ببین که تا همین الان هم چقدر طول کشیده و هنوز به موفقیت نرسیدم. من به اندازه فلان خویشاوندم باهوش نیستم. با این فکرها فقط چه اتفاقی میفته؟ تو در حال رها کردن تاج سروری خودت هستی. هنگامی که این افکار به تو میگن که تو به اندازه کافی جذاب نیستی، فقط فکر بهتری رو انتخاب کن و بگو نه. از اظهار نظرت ممنونم. من میدونم که خارق‌العاده خلق شدم. من میدونم که در کل هستی منحصر به فرد هستم. تو هرگز از زیر بار قرض بیرون نخواهی آمد. تو هرگز نخواهی تونست فرزندانت رو به دانشگاه بفرستی. نه، کور خوندی. من نه تنها قرض نخواهم کرد بلکه به دیگران نیز قرض خواهم داد. من به هر چیزی که دست بزنم با سعادت و موفقیت مواجه خواهم شد. افکار منفی میگن یه نگاه به شرایط زندگیت بنداز. تو باید از خودت خجالت بکشی. ببین چقدر اشتباهات زیادی مرتکب شدی. تا به حال چند دفعه در زندگی شکست خوردی. نه، به شما افکار منفی اجازه بردن تاج سروریم رو نمیدم. ممکنه که زمین خورده باشم، اما الان به من نگاه کنید. من در اوضاع بد باقی نموندم. من دوباره روی پای خودم ایستادم. من اشتباهاتی رو مرتکب شدم، اما من هنوز هم بنده خداوند متعال هستم. اگه شما بخواید که تاج سروری خودتون رو بر سر نگه دارید، بایستی مصمم شوید و بگید من اجازه نخواهم داد حرفی که کسی در مورد من زده است، یا اینکه کسی مرا ترک کرده است، یا اینکه چیزی آنطور که من انتظارش را داشتم پیش نرفته است، بتواند حس ارزشمند بودن مرا از من بدزدد. وقتی که کسی تلاش میکنه به تو حس حقارت القا کنه، در مورد تو با عبارات توهین‌آمیز صحبت میکنه. به جای اینکه ناراحت بشی و به چیزهایی که اونها نسبت میدن باور داشته باشی، کافیه دستت رو بالای سرت ببری و تاج خودت رو روی سرت صاف کنی. اونها نمیتونن کسی که تو واقعا هستی رو تغییر بدن، مگر اینکه تو این اجازه رو به اونها بدی. اونها سرنوشت تو رو کنترل نمیکنن، اونها ارزش تو رو تعیین نمیکنن. اونها نبودن که حیات رو در تو دمیدن، بلکه این کار خداوند بود. او تو را شاهکار خلقت میدونه. او میگوید که تو یک پادشاه هستی، یک ملکه هستی. تو باید بر زندگی حکمرانی کنی. به همین دلیله که او این تاج سروری رو بر سر تو نهاده است. اشتباهی که اغلب ما خیلی وقتا مرتکب اون میشیم اینه که دروغ‌ها رو باور میکنیم. کسی میگه تو اون قدرها هم با استعداد نیستی. به جای اینکه بگیم نه، اظهار نظرت برای خودت معمولا میگیم که بله، حق با توست. من فکر میکردم که با استعداد هستم، اما اینطور نیست. ابزار اصلی اهریمن فریب و نیرنگ زدنه. او از هیچ چیز بیشتر از این خوشحال نمیشه که تو بدون اینکه تاج خودت رو بر سرت گذاشته باشی، زندگی خودت رو ادامه بدی و به مردم و شرایط اجازه بدی که به تو بقبولونن که تو لایق سعادتمند بودن نیستی. تو صلاحیت لازم رو نداری. تو شرایط خیلی بدی رو پشت سر گذاشتی. حس تو در مورد خودت هرگز بهتر نخواهد شد. تو حق نداری که تاجت رو کنار بذاری. این تاج توسط خالق بر سر تو نهاده شده. این هیچ ارتباطی به این که تو چه حالی داری، چه قیافه‌ای داری یا دیگران در مورد تو چی میگن نداره. این فقط و فقط بر مبنای این حقیقته که تو بنده خداوند قادر مطلق هستی. او تاج افتخار و سروری رو بر سر تو نهاده است. من مرد جوانی رو میشناسم که عاشق بازی بیسبال بود. از کودکی شیفته اون بود، اما وقتی که تلاش کرد که وارد تیم بیسبال مدرسه بشه، مربی به او هیچ فرصتی نداد. او گفت متاسفم پسرم، تو حتی در امتحان ورودی هم نباید شرکت کنی. جسه تو خیلی کوچیکه، تو هرگز نمیتونی وارد این تیم بشی. اون مربی قصد بدی نداشت. او تنها به قضیه از دیدگاه طبیعی نگاه میکرد.
اما اینکه یک فرد دیگری به قابلیت‌های تو باور نداره به این معنا نیست که بتونه تو رو قانع کنه که از رویاهای خودت دست برداری. دلیل اینکه مردم همیشه تو رو مورد تشویق و ترغیب قرار نمیدن اینه که اونها نمیتونن اون چیزی رو که تو احساس میکنی احساس کنن. خداوند به اونها رؤیاهایی رو که در قلب توست نداده. او اون رؤیا رو فقط در قلب تو جای نهاده است. نگذار که سخنان دل سرد کننده اونها شور و هیجان رو از تو بدزده. تاجت رو روی سرت حفظ کن. به باور داشتن ادامه بده، به امید داشتن ادامه بده. از دنبال کردن رؤیات دست نکش. تو نیازی نداره که هیچ کس طرف تو باشه. تو و خداوند یک اکثریت قاطع هستید. وقتی که تو تاج سروریت رو بر سر داری، خداوند درهایی را خواهد گشود که هیچ انسانی نمیتونه اونها رو ببنده. او تو را یاری خواهد کرد که چیزهایی رو به دست آوری که هرگز خودت به تنهایی توان به دست آوردن اونها رو نمیتونستی داشته باشی. او آن رؤیا رو در قلب تو قرار نمیداد اگر او از پیش راه محقق شدن اون رو مقدر نفرموده بود. این مرد جوان اون روز با ناامیدی تمام از مدرسه به خانه برگشت. قلبش عاشق بازی بیسبال بود، اما به جای اینکه شکست خورده و ناامید یک گوشه بنشینه و با خودش فکر کنه که برای رسیدن به آرزوش به اندازه کافی خوب نبوده، او تاجش رو روی سرش نگه داشت. رویکرد او اینگونه بود که ممکنه مربی بگه که من خیلی کوچیک هستم، اما من میدونم که یک مخلوق اشتباهی نیستم. من دقیقاً به اندازه درست هستم. من همه اون چرا که برای تحقق سرنوشتم لازم هست دارم. یکی دو هفته بعد مدرسه اعلام کرد به دلیل اینکه تعداد ثبت نام کنندگان برای تیم بیسبال خیلی زیاد بوده، اونها تصمیم گرفتن که یک تیم دوم رو هم تشکیل بدن. او دوباره تلاش کرد که به عضویت اون تیم در بیاد و موفق هم شد. او واقعا از اینکه فرصت بازی کردن رو داشت هیجان زده بود. با وجود اینکه میدونست او در تیم کم استعدادترها تیم دوم مدرسه حضور داشت، اون دو تیم به عنوان نماینده های مدرسه با 10 تیم از مدارس دیگه منطقه مسابقه میدادن. در نهایت این دو تیم در بازی فینال به همدیگه برخورد کردند. این مرد جوان به عنوان پرتاب کننده توپ در تیم کم استعدادترها بود. با وجود اینکه به او گفته شده بود که جسه کوچیکی داره، نتونستن توپی رو که او پرتاب میکنه با چوب بیسبال بزنن. در نهایت اونها تونستن که تیم پر استعدادترها رو شکست بدن و قهرمان منطقه بشن. نکته‌ای که میخوام بگم چیه؟ اینه که این مردم نیستن که سرنوشت تو رو تعیین میکنن. اونها نمیدونن که چه چیزی در وجود تو نهفته است. تو نباید تاج خودت رو از سرت برداری. به این دلیل که کسی با توجه به چیزی که خودش در ظاهر دیده بود تو رو قضاوت کرده. کسی به تو گفته که تو به اندازه کافی استعداد نداری، تو به اندازه کافی جذاب نیستی، تو به اندازه کافی قد بلند نیستی، تو به اندازه کافی باهوش نیستی. تو به اونها برای تشویق کردن خودت هیچ نیازی نداری. تاجت رو بر سر خودت نگه دار. بهترین خودت باقی بمون. به ستایش خداوند ادامه بده و او تو را به آن جایی که باید باشی خواهد رساند. مسیح به منتقدانش فرمود تایید یا عدم تایید شما برای من هیچ ارزشی نداره. این شیوهی بسیار مقتدرانه برای زندگی کردن است. او در حقیقت داشت میگفت که من میدانم چه کسی هستم. شما میتوانید مرا تجلیل کنید یا اینکه میتوانید مرا مصلوب کنید، چون در هر صورت برای من فرقی ندارد و من تاج خودم را بر سرم نگاه خواهم داشت. مردم دمدمی مزاج هستن. ممکنه لحظه‌ای تو رو تشویق کنن و لحظه دیگه تو رو زیر پا بذارن و بخوان جلوه تو رو تخریب کنن. زمانی عیسی سوار بر الاغ وارد شهر شد، در حالی که مردم شاخه‌های درخت نخل رو در دست گرفته و به نشانه خوش آمدگویی برایش تکان می‌دادند، از او استقبالی می‌کردند که گویا پادشاهشان به شهر وارد می‌شود. چند روز بعد همان مردم فریاد می‌زدند که به صلیب بکشیدش. او حق زنده بودن ندارد. اگر تو پوشیدن تاج خودت رو بر مبنای اینکه مردم تو رو دوست دارن یا ندارن، اینکه مردم به تو باور دارن یا ندارن قرار بدی، در تمام طول زندگیت مدام در حال گذاشتن تاجت بر سر تو، برداشتن اون از سرت خواهی بود. زیرا مردم مرتبا نظرشون رو در مورد تو تغییر خواهند داد. تو به تایید دیگران نیاز نداری. تو تایید خداوند قادر رو داری. رویکرد ما باید این گونه باشه که شما میتونید موافق یا مخالف من باشید. شما میتونید از من قدردانی کنید یا مرا نقد کنید. اما یک چیز هرگز تغییر نخواهد کرد. من تاج خودم را به شما نخواهم داد.
من میدانم که چه کسی هستم. من از خاندان سلطنتی هستم. من پذیرفته شده توسط خداوند هستم. من تایید شده توسط خداوند هستم. من ارزشمند هستم. این نکته رو همواره به یاد داشته باشی. تو به تایید دیگران هیچ نیازی نداری. تو باید با اقتدار بایستی و بگی من اجازه نخواهم داد که دیگران مرا از رؤیاهایم منصرف سازند. من اجازه نخواهم داد که همکارم به من احساس حقارت بدهد و طوری رفتار کند که گویا من به اندازه کافی خوب نیستم. من اجازه نخواهم داد که یک مربی، یک معلم یا یک مشاور بخواهد مرا به یک زندگی متوسط معمولی راضی نماید. تو بذر عظمت را در وجود خودت داری. سرنوشت تو این است که تأثیر عظیم خود را بر نسل‌های آینده بگذاری. اجازه نده که کسی برکت و نعمت را از تو بستاند. افکار منفی از کجا می‌آیند؟ چه کسی به تو گفته که در تو مشکلی است؟ چه کسی به تو گفته که تو متوسط هستی، که تو نمیتونی رؤیاهات رو محقق کنی، که تو خیلی کوچیک هستی، که تو در خانواده اشتباه به دنیا آمدی، که تو به اندازه کافی خوب نیستی؟ من میتونم به شما اطمینان بدم افکار منفی از جانب پروردگار ما نیومده. تو باید تاج خودت رو دوباره بر سرت بگذاری. ممکنه که گذاشته باشی یک نفر یا یک اتفاق اون رو از سر تو برداشته باشه. خبر خوش اینه که تو میتونی اون رو باز پس بگیری. خیلی دیر نشده. تو بر تاج خودت تسلط و کنترل داری. این در تفکر تو آغاز میشه. دیگه هرگز نگو من فقط یک دانش آموز متوسط هستم، من معمولی هستم، بلکه بگو من یک دانش آموز ممتاز هستم، من پر از دانش هستم، من در مدرسه پیش خواهم تاخت. وقتی که تو بهتر فکر کنی بهتر نیز زندگی خواهی کرد. یه گوشه نشین و زانوی غم بغل نگیر. تاجت رو دوباره بر سرت بگذار. دیگه هرگز نگو من در خانواده اشتباه به دنیا آمدم، من هیچ چیز خاصی ندارم، بلکه بگو من مخلوق خداوند قادر مطلق هستم. من یک شاهکارم. فقط یک نمونه از من در کل خلقت وجود دارد. من یک دارایی ارزشمند برای خالق هستم. خب جل، من هرگز نمیتونم هیچ کار بزرگی در زندگی انجام بدم. همه شرایط علیه منه. نه، دوباره تاج خودت رو بر سرت بگذار و اینطور بگو برکات و نعمات خداوند با من است. من تجهیز شده قدرتمند شده هستم. اگر میخوای به بالاترین قابلیت‌هات برسی باید همواره تاجت رو بر سرت نگه داری. این به طور خودکار اتفاق نمیافته. به همین دلیله که کتاب مقدس میگه که اون چرا که دارید محکم بگیرید تا احدی نتواند که اون رو از شما بستاند. آیا تو به کسی یا چیزی اجازه دادی که تاجت رو از تو بگیره؟ آیا یک ناامیدی، یک اتفاق بد یا یک طلاق باعث شده که تو شور زندگیت رو از دست بدی؟ آیا یک اشتباه، یک شکست یا یک ورشکستی تو رو متقاعد کرده که به متوسط بودن قانع بشی؟ تو باید دوباره تاج خودت رو برداری. اگه خداوند هیچ موفقیت دیگری رو پیش روی تو تقدیر نکرده بود، الان دیگه زنده نبود. همین زنده بودن اکنون تو اثبات اینه که خداوند موفقیت‌های دیگه‌ای رو در آینده تو مقدر کرده. دوباره شروع به رویا پردازی کن. باور داشتن رو از سر بگیر. باز هم امیدوار بودن رو آغاز کن. اخیراً در لابی کلیسا با یک خانم جوان صحبت کردم. او خیلی ناامید بود زیرا ازدواجش دوام نیاورده بود. شوهرشون رو به خاطر یه زن دیگه ترک کرده. او خودش زنی زیبا بود، اما حالا قانع شده بود که به اندازه کافی جذاب، با استعداد یا باهوش نیست. او تاجش رو از دست داده بود. او به من همه کارهایی رو که میبایست بهتر انجام میداده است توضیح داد. اگر من فقط این کار را کرده بودم، اگر من فقط آن کار را کرده بودم، در ذهن او همه چیز تقصیر او بود. اما وقتی که کسی از زندگی تو بیرون میره، این لزوماً به معنای این نیست که تو مشکلی داری. ممکنه که مشکل از طرف مقابل باشه. آیا هرگز تا حالا با خودت فکر کردی که شاید او هم مشکلاتی داشته؟ اگه اونها تو رو ترک کردن، نفر بعدی رو هم ترک خواهند کرد. اما نفس سرزنشگر همیشه تلاش خواهد کرد تو رو قانع کنه که تو کافی نیستی، تو ارزشمند نیستی و هیچ چیز خاصی در مورد تو وجود نداره. او تلاش میکنه تا تاج تو رو بگیره. کتاب مقدس میگوید که خداوند هرگز ما را رها یا فراموش نخواهد کرد. اگر آنها تو را ترک کردند و تو واقعاً به آنها نیاز داشتی، این بدان معنا می بود که خداوند تو را فراموش کرده است. پس می توانی نتیجه بگیری که اگر آنها تو را ترک کردند، تو دیگر به آنها نیاز نداشتی. اگر آنها رفتند، حتما به این دلیل بوده است که بخشی از سرنوشت تو نبودند.
اشعیا نبی گفت که خداوند در مقابل ناعدالتی هایی که بر تو رفته است به تو دوچندان عطا خواهد کرد. ممکن است که الان متوجه نباشی، اما اونها با رفتارشون در واقع به تو لطف کردن. اونها تو رو آماده دریافت اون چیزی کردن که خداوند واقعا میخواد که انجام بدی. او فردی شگفت انگیز رو در آینده تو قرار داده، کسی که با تو مانند یک پادشاه یا یک ملکه رفتار خواهد کرد. یعنی همان پادشاه و ملکه‌ای که تو از اول هم قرار بوده است که باشی. اما تو هم باید سهم خودت را انجام بدی و تاجت را دوباره بر سر بگذاری. اما این کار با اینکه یک گوشه بنشینی و منفی و ناامید و با احساس جذاب نبودن باقی بمونی اتفاق نمیافته. اگه تو در درون خودت احساس جذاب بودن نداری، در بیرون نیز جذاب نخواهی بود. تو خودت را به همان سمتی خواهی برد که احساس تو نسبت به خودت آنگونه است. من بانوانی را مشاهده کردم که شاید زیبایی طبیعی زیادی ندارن، اما در درونشون همه چیز مرتبه و در درونشون هیچ مشکلی با ظاهرشون ندارن. وقتی که تو تاجت رو بر سر داری، مطمئن هستی و احساس امنیت میکنی. تو میدونی که یک شاهکار هستی، هیچ نمونه دیگه ای نداری، یک دارای ارزشمند هستی. تو مشغول نخواهی شد به اون همه گفتگوهای ذهنی منفی که چه چیزی نیستی، چه چیزی نداری، یا دیگران در مورد تو چه چیزهایی میگویند. تو روزت رو با لبخندی زیبا و گامهای استوار خواهی گذراند. تو میدونی که از خاندان سلطنتی هستی که تو با افتخار و احترام تاج گذاری شدی. وقتی که تو این گونه میاندیشی، همین گونه هم زندگی خواهی کرد و به روابطی الهی متصل خواهی شد. نیازی نیست که تو به دنبال اون رابطه ها بری. خداوند کاری خواهد کرد که افراد مناسب خودشون به دنبال تو بیفتن. شاید در حال دست و پنجه نرم کردن با یه ناامیدی، فقدان یا چیزی که درست از آب در نمیاد باشید. برای شما خیلی ساده خواهد بود که احساس کنید که جذاب یا ارزشمند نیستید و دیگه شور زندگی نداشته باشید. تاجتون رو دوباره بر سر بگذارید. اون تاج هست که نعمت‌ها و برکات رو به شما میده. اون تاج باعث میشه که شما برجسته باشید. هیچ اتفاقی نمیتونه اندکی از ارزش شما بکاهه. شما هنوز هم همون دارای ارزشمند و نور چشم خداوند هستید. اجازه ندید که یک ناامیدی یا فقدان برکات شما را با خودش ببره. این پایان ماجرا نیست، بلکه این یک شروع تازه است. در کتاب مقدس در مورد بانویی به نام نائومی روایت شده است. او ابتدا همسر خودش را از دست داد. سپس هر دو پسرش فوت کردند. نائومی به قدری افسرده شده بود که فکر می‌کرد دیگر توان ادامه زندگی را ندارد. او تاج خود را از سر برداشت. او زنی شاداب، پر از سرزندگی و شیرینی و خوشمشرب بود. اما حالا او کاملا تلخ شده بود. او با خود میاندیشید کار من تمام شد. من دیگر هرگز شاداب نخواهم بود. او حتی نام خودش را از نائومی که به معنای شادی من هست به مارا که به معنای تلخ هست تغییر داد. وقتی که مردم او را نائومی صدا می‌زدند، او به قدری دل شکسته بود که به آنها میگفت لطفاً مرا با این نام صدا نزنید. من بیش از حد افسرده‌ام. مرا مارا بخوانید. او در حقیقت میگفت که به من بگویید تلخ. مشکل اینجاست که وقتی که شما تاج خود رو برمی‌دارید، برکت، احترام و شکوه خود رو نیز کنار می‌گذارید. در زمان سختی‌ها بیش از هر زمان دیگه‌ای باید به خودتون یادآوری کنید که من فرزند خداوند متعال هستم. من بی اندازه ارزشمند هستم. تمام مصیبت‌ها و مشکلاتی که از سر گذراندم 2 برابر جبران خواهد شد. نائومی فکر می‌کرد که دیگر زندگیش به پایان رسیده است. او به شهر زادگاهش بازگشت و قصد داشت که زندگی جدیدی را آغاز کند. اما زمانی که او با چند تن از دوستان قدیمیش ملاقات کرد و خواست آنها را ترغیب کند که زین پس او را مارا صدا بزنند، آنها گفتند نائومی، اصلا معلوم هست چه میگویی؟ این کسی نیست که تو هستی. تو تلخ نیستی. ما کماکان به تو شادی من خواهیم گفت. هر بار که آنها او را نائومی صدا می‌زدند، در حقیقت آینده او را پیشگویی می‌کردند. او تلاش می‌کرد که در شکست باقی بماند، اما آنها می‌گفتند نه، تو به پیروزی نزدیکتر می‌شوی. او مدام تاجش را از سرش برمی‌داشت و آنها هم مرتباً آن را دوباره بر سر او می‌گذاشتند. هدف من از بیان این ماجرا چیست؟ تو به افرادی در اطراف خودت نیاز داری که به تو یادآوری کنن که چه کسی هستی. نه افرادی که با تلخی تو تلخ میشن و با شکست و متوسط بودن تو موافقت میکنن. با افرادی رابطه نزدیک خودت رو حفظ کن که تو رو مبارک و سعادتمند میخونن.
تو رو پیروزمند و شاهزاده میخونن. تو به افرادی در زندگیت نیاز داری که به تو یادآوری میکنن که بهترین روزهای تو تازه پیش روی تو هستند و روزهای آینده تو بهتر از گذشتت خواهد بود. افرادی که یادآوری میکنن که از همون چیزی که ظاهراً به تو آسیب زده است، خداوند در جهت نفع رساندن به تو استفاده خواهد کرد. افرادی که به تو کمک میکنن که تاج خودت رو بر سر نگاه داری. به همین دلیله که من هر هفته به شنوندگان سخنرانی ها میگم که شما برکت داده شده، سعادتمند، رها، بخشوده، با استعداد، مطمئن، قوی، ارزشمند و یک شاهکار هستید. من از گفتن این سخنان چه منظوری دارم؟ اینکه اطمینان حاصل کنم که اونها تاج خودشون رو بر سرشون نگه میدارن. اهریمن تلاش میکنه که اون رو از ایشان بستاند. هدف من اینه که به اونها کمک کنم اون رو نگاه دارن. وقتی که نعومی به شهر زادگاه خودش بازگشت، عروس بیوه‌اش رود نیز با او آمد. رود با مردی به نام بوعز آشنا شد و آنها ازدواج کردند. پس از مدتی صاحب پسری کوچک شدند. در این هنگام نعومی دیگر واقعاً سال خورده شده بود و به ظاهر هیچ انگیزه‌ای برای ادامه حیات در او وجود نداشت. اما وقتی که او آن پسر بچه را دید، چیزی در درون او جوانه زد. کتاب مقدس میگوید زنان شهر به نعومی گفتند خداوند را سپاس باد. او به تو نوه‌ای عطا فرموده که زندگی تازه‌ای به تو بخشد و در پیری محافظ تو خواهد بود. او از نو حس میکرد که هدفی برای زندگی کردن داره. او از آن کودک طوری مراقبت میکرد که گویا نوه خودش است. نعومی فکر میکرد که دیگر هرگز خوشحال نخواهد بود، اما اکنون بیش از هر زمان دیگری رضایت قلبی داشت. این بازپرداخت خداوند برای ناکامی‌هایی بود که برای او اتفاق افتاده بود. او دوباره تاج خود را بر سر گذاشت. آیا امروز تو تاجت را بر سر داری یا اینکه اجازه دادی که یک ناامیدی، یک فقدان یا یک شکست تو را متقاعد کنند که آن را از سر برداری؟ هیچ اتفاقی که برای تو افتاده نمیتونه نقشه‌ای رو که خداوند برات کشیده متوقف کنه. تو هم مثل نعومی ممکنه که تاج خودت رو از سر برداشته باشی و فکر کنی که بهترین روزهای زندگی تو دیگه گذشتن. اما الان باید آماده بشی. باقی مانده زندگیت قراره که بهتر از گذشته اون باشه. خداوند هنوز هم هدفی برات در نظر گرفته که باید اون رو نیز محقق کنی. او هنوز هم چیزی شگفت‌انگیز در آینده تو قرار داده است. تاجت را دوباره بر سرت بگذار. خود حقیقیت را دوباره کشف کن. من نسخه‌ای رو از افسانه هلن تروایی که از اساطیر یونانی است شنیدم. او ملکه‌ای بسیار زیبا بود. بانوی جوان که در خاندان سلطنتی متولد شده بود و همواره مورد توجه و محبت تمامی اطرافیان بود. اما روزی او ربوده شد و به کشوری دور منتقل شد. از شدت شوکی که بر او وارد شده بود، او دچار فراموشی شد. او نه نامش را به خاطر می آورد، نه اینکه اهل کجاست. او به یک خیابانگرد بی خانمان تبدیل شد که مورد سوء استفاده دیگران قرار می گرفت. با وجود اینکه او از خاندان سلطنتی بود و در دیار خودش یک ملکه مورد احترام بود، هیچ کس نمیدانست که او کجاست و او نیز خودش نمیدانست که کیست. اما در کشور خودش دوستان و خانواده‌اش هرگز او را فراموش نکردند و دست از جستجو برای او برنداشتند. حتی با اینکه سالیان سال سپری میشد، آنها باور داشتند که او هنوز زنده است. سپس مردی که او را واقعا دوست داشت و از کودکی از او مراقبت میکرد تصمیم گرفت که به هر طریقی که شده است او را بیابد. زمانی که او در حال جستجوی خیابان‌های یک کشور دوردست بود، او زنی با شرایط رقتبار را دید که کنار آب نشسته بود. لباسهایش مندرس بود، موهایش شوریده بود و صورتش مضروب و کبود. مرد میخواست که بدون توجه به آن زن عبور کند، اما چیزی در مورد آن زن به طرز عجیبی برایش آشنا می‌آمد. مرد از آن زن نامش را پرسید. او زیر لب چیزی گفت که قابل فهمیدن نبود. مرد با دقت بیشتری به او نگریست و حتی از قبل نیز بیشتر جذب آن زن شد. مرد از آن زن پرسید که آیا میتواند به دستانش نگاهی بیاندازد. وقتی که زن دستانش را به مرد نشان داد، او شگفت زده شد. نمیتوانست باور کند. او به آرامی گفت هلن. زن با تعجب به او نگاه کرد. مرد گفت تو هلن تروایی هستی، تو ملکه هستی. هلن، آیا به خاطر نمیآوری؟ به یک باره گویا چراغی در ذهن هلن روشن شد و چهرهش روشن شد.
غبار از جلوی چشمانش کنار رفت. او دوباره به خاطر آورد که حقیقتاً چه کسی بوده و دوستش را در آغوش کشید. آنها به کشور خودشان سفر کردند و او باز هم همان ملکی که قرار بود باشد شد. امروز هم درست مثل هلن بسیاری از مردم از فراموشی معنوی رنج میبرند. آنها خلق شدند تا بر زندگی حکم فرمایی کنند. خداوند آنها را با افتخار و شکوه تاجگذاری فرموده است، اما آنها به هر دلیلی فراموش کردند که واقعاً چه کسی هستند. به دلیل اتفاقهای بد، ناامیدی‌ها و اشتباهاتی که مرتکب شدند، آنها حس می‌کنند که توسط زندگی شکسته شدند و بسیار پایین‌تر از شأن سلطنتی خود زندگی می‌کنند و با خود می‌اندیشند که متوسط هستند. همونطور که آن مرد در مورد هلن عمل کرد، من نیز تلاش می‌کنم که خود واقعی تو را به یاد بیاورم. تو بنده خداوند متعال هستی. خون پادشاهی در رگ‌های تو جاری است. ذهن تو ممکن است مه‌آلود باشد، اما من باور دارم که با شنیدن این یادآوری‌های من در درون قلبت چیزی در حال زنده شدن است. تو مشروط یا معمولی نیستی، تو سلطنتی هستی، یک پادشاه، یک ملکه. حالا تو هم سهم خودت را انجام بده و دوباره تاج سروریت را بر سر بگذار. وقتی که افکار منفی تلاش میکنن که تو رو قانع کنن که به یک زندگی معمولی و شکست خورده تن بدی، بگو نه، هرگز. من میدانم که بنده خداوند متعال هستم. من از شما درخواست میکنم که همواره تاج خود را بر سرتان نگاه دارید. ممکن است که با ناامیدی و فقدان دست و پنجه نرم کنید. زندگی تلاش خواهد کرد که تاجتان را از شما بستاند. شما باید به آن چیزی که خداوند به شما عطا فرموده است محکم بچسبید. اجازه ندید که هیچ چیز یا هیچ کس برکت و نعمت شما را برباید. اگه این تصمیم رو با من بگیرید که همواره تاج خود رو بر سرتون نگاه خواهید داشت، من باور دارم و اعلام میکنم که شما همواره بر زندگی حکم فرمایی خواهید کرد. به درجات بالا صعود میکنید، رؤیاهاتون رو محقق میسازید و به نهایت کامل سرنوشتتون دست خواهید یافت. وقتی که به گذشته خودت نگاه میکنی، میتونی چیزهایی رو به خاطر بیاری که با اونها مواجه بودی و هرگز فکر نمی کردی که بتونی از پس اونها بر بیای. موانع خیلی بزرگ بر سر راهت قرار داشت. شکست عشقی مهلکی خورده بودی. گزارش پزشکی خیلی بدی دریافت کرده بودی. تو هیچ راهی برای نجات از اون موقعیت پیش روی خودت نمیدیدی. اما خداوند شرایط تو رو تغییر داد. او زمانی که فکر کردی دیگه نمیتونی ادامه بدی، به تو قدرت عطا کرد. وقتی که فکر میکردی برای همیشه تنها خواهی ماند، او فرد مناسب رو بر سر راه تو قرار داد. زمانی که نیاز به یک فرصت مناسب داشتی، او تو را بالا برد و همه چیز سر جای خودش قرار گرفت. اکنون تو از آنچه که در گذشته حتی فکرش رو هم نمی کردی پیشتر رفتی. این فقط صرف شانس نبوده، این فقط یه اتفاق نبوده، این دست خداوند بوده. اگه خداوند در زمانی که تو هیچ راهی رو پیش روی خودت نمیدیدی، راهی برات نمیگشود، اکنون در میان مشکلات گیر افتاده بودی، معتاد، ورشکسته، افسرده یا تنها بودی. تو حتی میتونی همون چیزی رو که من گفتم بگی: من خودم به تنهایی به این جایی که اکنون هستم نرسیدم. این خوششانسی من نبوده است، تلاش زیاد من نبوده است و حتی استعداد زیاد من هم نبوده است. این لطف خداوند بوده است و بس. او چیزهایی را ممکن کرد که من هرگز به تنهایی قادر به انجام آنها نمی بودم. اما هیچ یک از ما مشکلات رو دوست نداره. اگه ما حق انتخاب داشته باشیم، هرگز دست و پنجه نرم کردن با اونها رو انتخاب نمی کنیم. اما اون چالش ها نه تنها تو رو برای آیندت آماده کردن، بلکه تو اکنون یک تجربه از حضور مستقیم خداوند در زندگیت داری. وقتی که در شرایط سخت به سر میبری و هیچ راه فراری نمیبینی، به جای اینکه منفی و ناامید باشی، میتونی به گذشته و به خاطراتی که از حضور مستقیم خداوند در زندگیت داشتی بازگردی و به یاد بیاری که خداوند چگونه شرایط جسمی تو رو بهبود بخشید. به یاد بیاری که او چطور فرزندی را که متخصصان میگفتند هرگز از خودت نخواهی داشت به تو عطا کرد. بیاد بیاور آن وقتی که او تو را از آن مشکلاتی که خودت آن را به وجود آورده بودی نجات داد. وقتی که به خاطر بیاری که خداوند در گذشته چگونه از تو محافظت کرده بود، تو را بالا برده بود، شفایت داده بود و زخمهایت را مرمت کرده بود، قلبت مملو از ایمان خواهد شد. به جای اینکه فکر کنی من هرگز از شر این مسئله خلاص نخواهم شد، با اطمینان خواهی گفت
خداوند یک بار مشکل مرا حل کرد. او حتما بار دیگر نیز همین کار را خواهد کرد. او در گذشته برای من راهی گشود. من می‌دانم که در آینده نیز او باز راهی پیش پایم قرار خواهد داد. در مورد مشکل نق نزنید. این مشکل اتفاقی نیست. شما به این چالش نیاز دارید تا رشد و پیشرفت کنید و برای آینده آماده بشید. خداوند شما را از یک پیروزی به پیروزی دیگر منتقل می‌کند. وقتی که این چالش رو با پیروزی پشت سر بگذاری، این پیروزی نیروی محرکی خواهد بود که تو به مرحله بعدی از شکوه خودت برسی. این چیزیه که برای قوم بنی اسرائیل در کتاب مقدس اتفاق افتاد. اونها بایستی با ارتش‌های عظیم و ملت‌هایی که بسیار قوی‌تر از آنها بودند و تجهیزات جنگی بیشتری داشتند و جنگاورتر بودند روبرو می‌شدند. قوم بنی اسرائیل تازه از بند اسارت و بردگی برای فرعون رها شده بود. آنها آموزش نظامی ندیده بودند و سلاحی هم نداشتند. آنها تنها تلاش می‌کردند که در بیابان جان سالم به در ببرند. آنها به سمت سرزمین موعود در حال حرکت بودند، اما در طول مسیر بایستی بر دشمنی پس از دشمن دیگر فائق می‌آمدند. آنها خیلی ناامید بودند. آنها نمی‌دانستند که چطور ممکن است از پس این کار بر بیایند. خداوند در کتاب مقدس به آنها فرمود: شاید در دلتان بگویید که این قوم‌ها از ما بیشترند. چگونه می‌توانیم آنان را اخراج کنیم؟ از آنها نترسید. فقط آنچه را که خدایتان در حق فرعون و مردم مصر کرد به خاطر آورید. بلاهای وحشتناکی را که بر سر آنها آورد و نشانه‌ها و شگفتی‌هایی را که نشان داد به چشم خود مشاهده کردید و دیدید که چگونه دست توانای او شما را از سرزمین مصر بیرون آورد. خداوند به آنها می گفت: وقتی که شرایط به ظاهر غیر ممکن به نظر می رسد، وقتی که تو هیچ راهی برای برون رفت از بحران نمی بینی، راه درست برای حفظ انگیزه و امیدت این است که به خاطر بیاوری که خداوند قبلا چه الطافی نسبت به تو داشته است. ما هم در زمان سختی ها به چشمان خودمان دیده ایم که خداوند راههایی را پیش روی ما قرار داده است. تو فکر می‌کردی که کاملا گیر افتاده ای، اما خداوند دری را پیش رویت گشود. او باعث شد که فردی به تو نیکی کند. تو عزیزی را از دست دادی و با خودت فکر می‌کردی که دیگر هرگز خوشحال نخواهی بود، اما خداوند تو را از اندوه بیرون آورد. او عزای تو را به پایکوبی تبدیل کرد. وقتی که با مشکلاتت روبرو میشی و رؤیاهات به ظاهر غیر ممکن میان و هر صدایی که میشنوی به تو میگن که رؤیاهات هرگز محقق نخواهد شد، فقط به یاد بیاور، به خاطراتت برگرد و پیروزی‌هایت را بازبینی کن. زمانهایی رو که خداوند برایت راهی گشود مجدداً در ذهنت زندگی کن. به خاطر بیاور که او چگونه تو را در زمان مناسب در مکان مناسب قرار داد و تو عشق زندگیت را ملاقات کردی. به یاد آور که او چگونه زندگی تو را در آن تصادف نجات داد. به یاد بیاور که زمانی را که پزشکان تو را جواب کردند و گفتند که هیچ راهی برای بهبودی بیماریت نیست، قوی و تندرست هستی. اگر می‌خواهی بر مشکلاتت فایق‌آیی، اگر می‌خواهی که به بالاترین حد قابلیت‌ها و توانایی‌های خودت برسی، باید یادآوری الطاف خداوند را بیاموزی. وقتی که دائما به فضل خداوند در زندگیت فکر میکنی، اینکه او چطور تو را محافظت کرده، از تو حمایت کرده و تو را بالا برده است، نه تنها ایمان در قلبت رشد خواهد کرد، بلکه همین نگرش به خداوند اجازه میدهد کارهای بزرگ را باز هم در زندگی تو تکرار نماید. ما باید به طور منظم پیروزی و دستاوردهای بزرگ را در زندگیمون مرور کنیم. بیاور زمانی را که فرزندت به دنیا آمد، آن یک معجزه عظیم بود. زمانی را که خداوند آن شغل را به تو عطا کرد به یاد بیاور. زمانی که فرد مناسبت را ملاقات کردی به یاد بیاور. این عادت را در خودتون به وجود آورید که کارهایی را که خداوند برایتان انجام داده است همیشه به خودتان یادآوری کنید. اینها افکار بهتری هستند که شما را در آینده به جلو خواهند راند. به خاطر دارم که 20 و چند ساله بودم که وارد یک جواهر فروشی شدم تا برای ساعتم یه باتری بخرم. سرم مشغول کار خودم بود که ناگهان زیباترین دختری که در زندگیم دیده بودم وارد شد.
ما پس از آن ماجرا برای مدت 1.5 سال با هم در ارتباط نزدیک بودیم و او اصلا نمیتوانست که از من دست بکشد و به همین دلیل ما با هم ازدواج کردیم. حداقل ماجرا در ذهن و خاطرات من اینجوری ثبته. من متوجه هستم که اون ملاقات صرفاً یک اتفاق نبوده، یک اتفاق شانسی نبوده. اون خداوند بوده که قدم‌های مرا کارگردانی می‌کرد و مرا در زمان مناسب در مکان مناسب قرار داد و او از یک باتری برای انجام آن آشنایی من با همسرم استفاده فرمود. وقتی که به این موضوع فکر می‌کنم به من یادآوری می‌کند که چطور خداوند زندگی مرا تحت کنترل خود داشت. اگر او در آن زمان قدم‌های مرا کارگردانی می‌کرد، من می‌دانم که همکنون نیز او در حال کارگردانی و هدایت قدم‌های من است. رحمت‌های الهی. وقتی که سنت پولس در مورد رحمت‌های الهی در کتاب مقدس صحبت کرده، او واژه مفرد رحمت رو استفاده نکرده، بلکه از عبارت جمع رحمت‌ها یا رحمات استفاده کرده است. هر کسی از ما برخی از این رحمت‌های الهی رو تجربه کرده. هر کسی از ما برخی از این رحمت‌های الهی رو تجربه کرده. برای من رفتم به اون جواهر فروشی در اون روز یکی از هزاران رحمت الهی در زندگیم. یک بار در اوایل ازدواجم در حال رانندگی در یک بزرگراه در هوای طوفانی بودم و کنترل ماشین رو از دست دادم. ماشین شروع کرد به چرخیدن به دور خودش و از چندین لاین بزرگراه رد شد. وقتی که نگاه کردم یک کامیون 18 چرخ رو دیدم که مستقیما داره به سمت من میاد. توی اون لحظه من در جهت مخالف جاده حرکت میکردم. به قدری نزدیک بود که انگار میتونستم سپر جلوی اون کامیون رو لمس کنم و در همون لحظه با خودم گفتم خب دیگه این آخر داستانه. کار من دیگه تموم شد. تنها چیزی که فرصت داشتم بگم این بود که فریاد بزنم خدایا. وقتی که در چنین شرایطی گیر میافتید نیاز ندارید که خیلی طولانی دعا کنید. اون کامیون بزرگ طوری با فاصله خیلی کم از کنار من رد شد و راننده کامیون ماشینش رو کنار بزرگراه متوقف کرد. از کابین بیرون اومد و به سمت ماشین من دوید. وقتی که از درون پنجره داخل ماشین رو نگاه کرد و منو دید که هنوز زندم، چشمش از تعجب گرد شده بود. او گفت باورم نمیشه که واقعا از روی ماشینت رد نشدم. اما درست در لحظه آخر وزش یک تندباد قوی کامیونم رو به لاین دیگه هل داد. او گفت که تندباد بوده است که کامیونش رو از مسیر ماشین من منحرف کرده. اما من میدونم که این رحمت الهی بوده. وقتی که پسرمون جاناتان کمتر از 1 سال داشت، ما با چند نفر از دوستانمون به قایق سواری رفته بودیم. او هم در یک گهواره نوزادی بود و ما روی نیمکت درون قایق نشسته بودیم. همینطور که به سفرمون در قایق ادامه میدادیم، چیزی به ویکتوریا الهام کرد که برو پسرت رو بگیر. او رفت و گهواره او را به دست گرفت. حدود 30 ثانیه بعد موج بزرگی به قایق خورد و هر چیزی که بسته نشده بود به داخل آب پرتاب شد. اگر رحمت خداوند نبود، حتما جاناتان هم به داخل آب پرتاب شده بود. بسیاری از شما میتونید با من هم نظر بشید که شما نیز زنده نبودید اگر رحمت‌های خداوند در زندگیتون جاری نشده بود. برخی چیزهایی که انجام دادید، رفقایی که با اونها نشست و برخاست میکردید، مخدرها، الکل، رانندگی‌های بی‌ملاحظه میتونستن که به قیمت زندگی شما تموم بشن، اما خداوند بخشی از رحمت‌های خودش رو به شما نشون داد. نه فقط یک بار، بلکه بارها و بارها. شاید این مقام رو که در محل کار دارید نمی داشتید و در پست پایین تری مشغول به کار می شدید. شما با صلاحیت ترین فرد نبودید، اما الطاف الهی اون شغل رو به شما عطا کرد. یا شاید اون بیماری کار شما رو می ساخت، اما رحمت‌های الهی گفتند هنوز موعد مرگ تو فرا نرسیده است. وقتی اون چیزهایی رو که خداوند انجام داده است تصدیق میکنید که در سرتاسر زندگیتون این دست او بوده است که شما رو به همین جایی که هستید رسانیده است، آنگاه خیلی راحت خواهد بود که حمد و ستایش خداوند را به جای آورید. خیلی ساده خواهد بود که سپاسگزار و شاکر باشید. خیلی ساده خواهد بود که به دیگران خدمت کنیم، ببخشیم و یاری برسانیم، چون تو متوجه هستی که جایی که اکنون در زندگی هستی مرهون رحمت‌های خود است. تو میدانی که ماشینی که سوار میشوی رحمت الهی به توست. تو در خانه‌ای زندگی میکنی که رحمت الهی به توست. تو شغلی داری که رحمت الهی به توست. تو فقط با حساب و کتاب‌های عقل خودت ازدواج نکردی، بلکه ازدواج تو از رحمت الهی بود.
شاید برات پیش اومده باشه که حس کردی ممکنه به حد فروپاشی عصبی برسی، اما رحمت خداوند در زندگیت نمایان شد. شاید بایستی در افسردگی به سر می بردی، اما رحمت الهی شرایط تو رو بهبود بخشید. ممکن بود در زندان باشی، اما رحمت الهی تو را بیرون نگاه داشت. شاید حتی تلاش کرده باشی که زندگی خودت رو پایان بخشی و خودکشی کنی، اما رحمت خداوند بود که تو را نجات داد. رحمت الهی آن فرزند را به تو عطا کرد. رحمت الهی به تو آن ایده خاص را داد. رحمت الهی آن در را برای تو گشود. آن را بدیهی نگیر. همیشه آن لطف و رحمت را از جانب خداوند به یاد بیاور. تو صرفاً خوششانس نیستی، تو همینطور بی دلیل به نفس کشیدن ادامه نمیدی. این رحمت‌های الهی است. در حقیقت دلیل اینکه هنوز در این دنیا هستی، دلیل اینکه اون کامیون از روی تو رد نشد، دلیل اون که مواد مخدر نتونستن تو رو به هلاکت بکشونن، دلیل اینکه اون بیماری جان تو رو نگرفت، اینه که خداوند برای تو سرنوشتی قرار داده تا اون رو محقق کنی. او تو را موظف فرموده که رسالتی را که برایت تعیین فرموده است به انجام برسانی. هرچه زودتر خواست خودت را تسلیم اراده او کنی، شرایطت بهتر خواهد گشت. تو هیچ چیزی را با این کار از دست نخواهی داد، بلکه در مسیر درست سرنوشت قرار میگیری. زندگی که او برایت طراحی کرده، زندگی که بیش از حد تصورت سرشار از نعمات است. تو عاشق او هستی، چون او اول عاشق تو بوده است. مرد جوانی یک بار به من گفت که چطور سالیان سال به طور جدی با مشکل مواد مخدر دست و پنجه نرم می‌کرده. روزی او با چند تن از دوستانش میهمانی گرفته بود و به طور اتفاقی چند نوع ماده مخدر مختلف رو با هم مصرف کرد. او به قدری زیاده روی کرد که دوستانش نگران او شدند. اونها با خودشون گمان کرده بودند که او حتما از هوش خواهد رفت و با مشکلات جدی مواجه خواهد شد، اما آن مواد هیچ اثری روی او نگذاشتند. گویا آنها همه قدرتشان را نسبت به او از دست داده بودند. من امروز به کلیسا آمدم چون مرد خیلی خوششانسی هستم که از آن ماجرا جان سالم به در بردم. من به او همون چیزی رو گفتم که به شما هم میگویم. این خیلی بیشتر از شانسه. این لطف و رحمت خداست. گاهی اوقات تو حتی برای اینکه هنوز هم زنده هستی باید شاکر خداوند باشی. سرطان نتونست تو رو از پای در بیاره. اون طلاق، مشکلات حقوقی، ورشکستی نتونستن کار تو رو بسازن. شاید کسی بوده که سعی داشته زیراب تو رو بزنه اما موفق نشده. دشمنان، منتقدین، مخالفان تلاش کردن که تو رو به پایین بکشن تا میتونستن کوشیدن که تو رو بد جلوه بدن، اما حتی نهایت تلاش اونها هم برای زمین زدن تو کافی نبود. تو هنوز هم پا بر جا هستی، هنوز قدرتمندی، هنوز هم لبخندت رو بر لب داری. اونها نتونستن تو رو از پای در بیارن. تو زمین خوردی اما دوباره برخاستی. تو از شکست عاطفی گذر کردی اما تلخ نشدی و رو به جلو حرکت کردی. وقتی که پدرم پسر کوچکی بود در یک آتش بزرگ افتاد. اون آتش بایستی جان او را می گرفت، اما آتش نتوانست او را نابود کنه. وقتی که پدرم پسر کوچکی بود در یک آتش بزرگ افتاد. اون آتش بایستی جان او را می گرفت، اما اون آتش نتونست او را نابود کنه. او در زمان رکود بزرگ اقتصادی آمریکا بزرگ شد، تقریباً بدون هیچ دارایی، اما فقر هم نتونست او را از پای در بیاره. وقتی که مرد جوانی بود، ازدواج اولش با شکست مواجه شد. به او گفته شد که از این پس هرگز نخواهد تونست که به عنوان کشیش موفقی در کلیسا فعالیت کنه. اما طلاق هم نتونست او رو نابود کنه. سالها بعد برخی از دوستانش علیه او جمع شدند و از او درخواست کردند که کلیسایش را ترک کنه، اما خیانت نیز نتونست او را نابود کنه. او در بیشتر طول زندگیش دچار فشار خون بالا بود، اما اون نیز نتونست او را نابود کنه. او مجبور بود که برادرم پاول رو در شرایط بسیار سختی بزرگ کنه، اما اون سختی‌ها نتونستن او رو از پای در بیارن. منظور من از این گفته ها چیه؟ این خداونده که کلام نهایی رو جاری میسازه. مردم نمیتونن کار تو رو بسازن. یک شکست بد، خیانت، طرد شدن یا بیماری توان این کار رو نداره. در کتاب مقدس آمده است که آن زمان که دشمن همانند سیل بر تو جاری می شود، خداوند سد محکمی بر سر راهشان بنا می کند. خداوند نقطه پایانی بر آن می نهد. نیروهایی که به سود تو در کارند عظیمتر از نیروهایی هستند که علیه تو اند. ممکنه که الان در شرایط سختی به سر ببری، ناامید نشو.
فقط به خاطر بیار که خداوند در گذشته تو را از شرایط زیانبار بیرون کشید. او آن دری را که اگر وارد آن می شدی خطایی بزرگ مرتکب می شدی به رویت بست. او تو را با شغلی که در ظاهر لایق آن نبودی برکت داد. تو تجربه های بسیاری از حضور مستقیم خداوند در زندگیت داری. تو رحمت های او را دیده ای، نه یک بار بلکه بارها و بارها که در زندگیت نمایان شدند. تو بایستی به اون سرطان خطاب کنی که تو نمیتونی مرا از پای در بیاری. خدایی که جهان را از عدم پدید آورده است از روح خودش در من دمیده است. او هست که شمار روزهای زندگی مرا کنترل میکند. به اون افسردگی، ترس، اضطراب اعلام کن که تو هرگز نخواهی تونست که مرا نابود کنی. خداوند به من قول داده است که دوره حیات خودم را با لذت به انتها خواهم رسانید. به دلیل اینکه کسی در دفتر کار سعی میکنه که زیرا به تو رو بزنه تا تو رو بد جلوه بده، بی‌انگیزه نشو. اونها سرنوشت تو رو کنترل نمیکنن. اونها نمیتونن نقشه خداوند برای زندگی تو رو متوقف کنن. وقتی که افکار منفی به سراغت میان، به تو میگن که این مشکل دیگه آخر خطه. فقط پاسخ بده شما نمیفهمید که با چه کسی طرف هستید. من بنده خداوند متعال هستم. خداوند در حقیقت نویسنده و پایان بخش کتاب زندگی ماست. آنچه که او در زندگی تو شروع فرموده است، خود او نیز به پایان خواهد رساند. خداست که پایان بخش است و لاغر. چیزهای درست را به یاد آور. جل، این حرفات خیلی الهام بخشه، اما من واقعا شرایط وخیمی داشتم و ناکامی‌های زیادی رو تجربه کردم. من اون ترفیع شغلی رو که خودم رو براش کشتم نگرفتم. فلان فرد از زندگی من بیرون رفت و منو ترک کرد. مشکل اینجاست که تو فقط چیزهای اشتباه رو به یاد میاری. من در سر کتاب مقدس هرگز ندیدم که به ما گفته شده باشه که شکست هامون رو به خاطر بسپاریم، ناکامی هامون رو به یاد بیاریم یا پیشامدهای ناگوار رو مرور کنیم. خب 27 سال پیش شرکتی که در اون کار میکردم منو اخراج کردن. این اصلا عادلانه نبود. میتونم خیلی محترمانه چیزی به شما بگم. دیگه زمان اون رسیده که این اتفاق رو پشت سر بگذاری و از اون بگذری. دست از فکر کردن به اون بردار، دست از صحبت کردن در مورد اون بردار، دست از زندگی کردن مجدد بردار. این کاری که میکنی هیچ سودی نداره مگر اینکه تو رو افسرده میکنه. آیا خداوند هیچ اتفاق خوبی رو تو این 27 سال گذشته برات پیش نیاورده؟ آیا یک ترفیع، یک شفا یافتن، یک نشانه لطف او رو در این مدت مشاهده نکردی؟ شروع کن به یادآوری پیروزی‌هات. زمانهایی رو که خداوند به تو شفا عطا کرد، زمانهایی رو که او تو رو ارتقا داد، زمانهایی رو که او حادثه هایی رو از تو رفع کرد، زمانهایی رو که او مشکلات رو برات حل و فصل نمود. وقتی که تو چیزهای درست رو بیاد میاری، در ایمانت به پیش خواهی رفت. تو حتما الطاف بیشتر خداوند را دریافت خواهی کرد. داوود نبی میفرماید باشد که افسرده دلان بشنوند و شادمان گردند. او ادامه میدهد و به ما میگوید که چگونه این کار را انجام دهید. در آیه بعد میفرماید بیایید عظمت خداوند را اعلام کنیم و نام او را ستایش نماییم. به حضور خداوند دعا کردم، او دعایم را مستجاب فرمود و مرا از جمیع ترسهایم رهانید. او در حقیقت می گفت وقتی که تو ناامید و افسرده دل هستی، وقتی که هیچ راه خروجی نمی بینی، بیا تا صحبت کنی. نه در مورد مشکلاتمان، نه در مورد آنچه که درست پیش نرفته است، نه. بیا تا صحبت کنیم در مورد عظمت خدایمان. بیا تا در مورد دعاهای مستجاب شده‌ات صحبت کنیم. آن چیزهایی که در زمان دشواری‌ها بر زبان و اندیشه جاری می‌سازید، تعیین می‌کند که موفق خواهید شد یا شکست خواهید خورد. اگر مرتباً هر کجا که نشستید بگویید من هرگز از شر این مشکل خلاص نخواهم شد، حتماً گیر خواهید افتاد. جمله را برگردانید و اینطور بیان کنید که خداوندا، من می‌خواهم از تو سپاسگزاری کنم به خاطر حضور عظمت تو در زندگیم. شکر تو را به جای می آورم. این شغل را برای من فراهم می کنی؟ پروردگارا، از تو متشکرم که مرا از بند این اعتیاد می رهانی. وقتی که تو همواره از عظمت خداوند سخن می گویی، هرگز ناامید و افسرده نخواهی بود. قدمهایت را با جهش برمی داری و همواره لبخند بر لب داری. تو خواهی دانست که همان کاری را که خداوند برای تو در گذشته انجام داده است، خود او باز در آینده هم انجام خواهد.
یکی از دوستان من یک ماهیگیر قهار است. او در خانه‌اش چندین گونه از ماهی‌های خشک شده را روی دیوار نصب کرده است. یک شمشیر ماهی بزرگ روی شومینه نصب شده و یک نیزه ماهی زیبای آبی هم روی دیوار کنار تلویزیونش آویزان است. در اتاق نشیمن یک کوسه سرچکشی به طول حدوداً 3 متر روی دیوار قرار دارد. اولین باری که من به خانه او وارد شدم بیش از 1 ساعت را فقط از یک اتاق به اتاق دیگر می رفتم. او در مورد اینکه هر کدام از ماهی‌ها را کجا شکار کرده است، چطور آن را گرفته و چه طعمه‌ای برای شکار استفاده کرده توضیح می‌داد. نیزه ماهی آبی برای 2 ساعت تمام با او مبارزه و مقاومت کرده تا اینکه بالاخره او توانسته بود با قرقره او را کاملا داخل قایق بکشونه. نکته جالب اینه که در طول سالیان زیاد که ماهیگیری میکنه او تعداد خیلی زیادی از انواع ماهی‌های کوچیک رو هم گرفته. قزلالا، کفشک ماهی و خارماهی، اما هیچ یک از اونها رو روی دیوار نصب نکرده بود. او تنها ماهی‌های بزرگ رو نصب کرده بود. ماهی‌های کوچک هم خوب بودن، ارزشمند بودن و قابل خوردن بودند، اما ارزش نصب شدن رو نداشتن. به همین ترتیب خداوند کارهای بسیاری برای ما انجام میده. او نیازهای روزمره ما را فراهم می کند و به ما قدرت، هوش و امنیت عطا می کند. ما برای همه آنها شاکر هستیم. ما قدردان الطاف او هستیم. اما خداوند می خواهد که در زندگی تو کارهایی را نیز انجام دهد که قابل نصب باشند. چیزهایی که به قدری بزرگ و به قدری تأثیرگذار هستند که تو حتما بخواهی به قول معروف آنها را روی دیوار نصب کنی. وقتی که مردم نزد تو میآیند، وقتی که تو را میبینند، تو چیزی برای نشان دادن به آنها داری. مادر من دچار سرطان بدخیم شده بود و پزشکا تشخیص دادن که او بیش از تنها چند هفته زنده نخواهد. امروز 35 سال بعد از اون ماجرا او هنوز زنده، سالم و قویه. و هر کجا که میره چیزی برای صحبت کردن داره، چیزی چشمگیر، چیزی خارق‌العاده، یک یادگاری از الطاف. تو میتونی به گذشتت نگاه کنی و زمانهایی رو ببینی که خداوند کاری غیر معمول رو در زندگیت انجام داده. شاید تو امروز در خانه‌ای که اکنون هستی نمیباید زندگی میکردی. تو پول اون رو نداشتی، اما شرایط دست به دست هم داد تا تو به خانه‌ت برسی. تو میدونی که این دست خداوند بود. شاید تو درگیر اعتیاد بودی، تو از مسیر منحرف شده بودی، اما امروز تو سالم هستی، تو پاک هستی، تو رها هستی. تو برای دیگران یه الگو برکت هستی. همونطور که برای مادر من صادق بود، تو هم یه شاهد زنده از حضور خداوند در زندگی ما هستی. تو نیاز نداری که به جایی بری یا به دنبال معجزه بگردی. تو خودت همون معجزه هستی. وقتی که تو نیاز به روحیه داری، فقط برو در آینه به خودت نگاه کن. شاید تو هنوز هم در حال دست و پنجه نرم کردن با اعتیاد، عصبانیت، افسردگی و تنهایی می بودی، اما خداوند با لطف خودش در زندگیت پیدا شد. او به تو چیزی عطا فرموده که در موردش صحبت کنی. تو یک یادگاری از فضل الهی هستی. حال نکته اینجاست، نگذار چیزی که روزی یک معجزه بوده است حالا برایت عادی بشود. بزرگی کاری را که خداوند برایت انجام داده از یاد مبر. سعی کن مانند دوست من باشی. وقتی که من به خانه او رفتم، او نمیتوانست صبر کند تا همه ماهیای خاصی رو که شکار کرده بود به من نشون بده. تو هم به هر کجا که میری در مورد الطاف خداوند صحبت کن. نه اینکه بخوای به خودت مباهات کنی، بلکه به اون کاری که خداوند کرده از مباهات کن. فکر کنم این رو از پدرم هزاران بار شنیده باشم که چطور شد که او زندگیش رو وقف مسیح کرد. داستان برمیگشت به زمانی که او 17 ساله بود. او در 75 سالگی هنوز هم اون ماجرا رو طوری تعریف میکرد که گویا همین دیروز اتفاق افتاده. هرگز شور و هیجان اون واقعه در نظر او کمرنگ نشده بود. وقتی که تو مرتباً به اون چیزی که خداوند برات انجام داده فکر میکنی، وقتی که معجزه هایت رو با فکر کردن به اونها بارها زندگی میکنی، وقتی که همواره از الطاف خداوند به خودت در شگفت هستی، تو خودت رو در موقعیتی قرار میدی که او کارهای حتی شگفت انگیزتری برات انجام دهد. خداوند میخواهد که به تو چیزهای جدیدی برای نصب کردن بدهد. برای آن فرصت، نفوذ و ارتقا آماده شو. او چیزی خارق‌العاده برایت مهیا کرده است، چیزی شگفت انگیز، سطحی تازه از همه چیز بر سر راه تو قرار خواهد داد. در کتاب مقدس آمده است که زمانی حواریون مسیح بر یک قایق سوار بودند.
تنها چند ساعت پیش از آنها دیده بودند که عیسی 5 قرص نان و 2 ماهی را گرفت. بر آن دعا خواند و حدود 15,000 نفر را به وسیله همانها غذا داد. در پایان آن روز عیسی به حواریونش گفت که باقی مانده غذا را جمع آوری کنید. سوار قایق شوید و به آن سوی دریاچه بروید. حال نیمه شب رسیده بود. ناگهان بادهای تند بر روی دریاچه شروع به وزیدن کرد و موجهای بسیار بزرگی بر دریاچه تشکیل شد. وقتی که در همان حال حواریون عیسی را دیدند که روی آب راه می‌روند، نگران جان خودشان شدند و ترسیدند. در ابتدا در آن تاریکی مطلق شب آنها گمان کرده بودند که او یک روح است. سپس او را شناختند و از او دعوت کردند که وارد قایق آنها بشود. وقتی که او سوار قایق شد، فوراً بادها و موجها فرو نشستند. خیال حواریون راحت شد که دیگر خطری تهدیدشان نمی‌کند. اما کتاب مقدس به ما میگوید که چرا حواریون اینقدر نگران شده بودند. در کتاب مقدس آمده است آنها معجزه قرص‌های نان را در نظر نگرفتند و فراموش کردند. آنها به قدری از آن طوفان و امواج سهمگین و تاریک شب مضطرب شده بودند که فراموش کردند چطور در همان روز و چند ساعت پیش آنها به چشم خود یکی از بزرگترین معجزات ثبت شده را مشاهده کرده بودند. اگر آنها تنها کاری را که خداوند از طریق عیسی انجام داده بود به خاطر داشتند، اگر آن معجزه را به یاد می آوردند، با ایمان باقی می ماندند. آرامش خود را حفظ می کردند، زیرا می دانستند که علی‌رغم موجهای بزرگ همه چیز درست خواهد شد. نکته جالب اینه که اونها اصلاً به دلیل اینکه فرمان عیسی را عمل کرده بودند در دریاچه حرکت می کردند. اونها همان کاری را که عیسی خواسته بود انجام دادند. آنها ایمان داشتند. چیزی که آنها در آن دچار کوتاهی شدند عدم یادآوری معجزه خداوند بود. آیا تو هم همان کاری را انجام می‌دهی که آنها کردند؟ آیا اجازه می‌دهی که شرایط حال حاضرت، یک گزارش پزشکی یا شرایط مالی باعث بشه که تو با نگرانی و استرس زندگی کنی؟ چرا معجزه‌هایی رو که در زندگیت اتفاق افتاده به یاد نمیاری؟ برگرد و به زندگیت نگاه کن. زمانهایی رو که خداوند خودش رو به یک باره نشان داد و شرایط زندگی تو رو کاملا متحول کرد و به خاطر بیاور. چرا شروع به در نظر گرفتن معجزه‌های زندگی خودت نمی‌کنی؟ تو چطور می‌خوای که فرعون زندگیت رو شکست بدی؟ تو چطور می‌خوای که بر مشکلات بزرگ فائق بیای؟ خداوند به تو می‌فرماید فقط به خاطر بیاوری. هر پیروزی که او به تو هدیه فرموده بود فقط برای همان زمان نبوده است، بلکه تو همواره میتوانی به عقب بازگردی و از آن به عنوان سوخت برای افروختن ایمانت استفاده کنی. اگر اکنون ایمانت کم نور شده، بایستی برگردی و کمی سوخت از گذشته برای ایمانت بیاوری. آن سوخت در پیروزی های گذشته‌ات هست. در مورد مشکلاتت صحبت نکن، در مورد عظمت خداوند سخن بگو. این خداوند است که نهایت همه چیز در دستان اوست. اگر تو این به خاطر داشتن را به یک عادت تبدیل کنی، من باور دارم و اعلام می‌کنم که خداوند به زودی در زندگی تو نمایان خواهد شد. همینطور که به بهتر فکر کردن ادامه می‌دهی، بهتر نیز زندگی خواهی کرد. او چیزی جدید برای نصب کردن به تو عطا خواهد فرمود. تو به مدارج بالا خواهی رسید. رؤیاهایت را محقق خواهی کرد و به مکانهایی که حتی فکرش را نیز نمی کردی خواهی رسید. همین شخص میتونه در زندگی ما تغییر کلان بیاره. باید بخندی تا گل بتابه، موفقیت یه انتخابه، بدون رفتن سفر خیاله، از جات بلند شو،